диққат! шумо ба ҳеҷ ваҷҳ дар наворҳо чизеро аз олами ғайб нахоҳед дид. танҳо барои дарк ва наздик ба тасаввур ва тафаккур кардан аз ин наворҳо истифода кардаем. аммо ҳеҷ як неъматҳои ҷаннатро наметавонем тасаввур кунем ва ҳеҷ як зарра азоби дузахро қодир ба бардошт бошем ва наметавонем тасаввур кунем. инчунин агар дар хондан ё тарҷумаи маънои қуръон хатогие карда бошем, аллоҳ моро бубахшад. сураи воқеа яъне қиёмат дар Макка нозил шудааст ва аз 96 оят иборат аст. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ба номи аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. إذا وقعت الواقعة ҳангоме ки воқеа барпо шавад, яъне қиёмат воқеъ шавад, ليس لوقعتها كاذبة ки воқеъ шудани онро ягон касе дурӯғгӯянда нест. خافضة رافعة қиёмат душманони Аллоҳро дар дӯзах паст кунанда аст ва дӯстони Аллоҳро дар ҷаннат баланд кунанда. إذا رجت الأرض رجا он гоҳ ки замин ба сахтӣ биларзад وبست الجبال بسا ва кӯҳҳо ба пуррагӣ реза реза карда шаванд, فكانت هباء منبثا ва чун ғуборе дар ҳаво пароканда гарданд. وكنتم أزواجا ثلاثة ва шумо эй мардум се гурӯҳ хоҳед шуд. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة пас гурӯҳи рост соҳиби ҷойҳои олиянд. чӣ хуб аст ҷойгоҳашон. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة ва гурӯҳи чап соҳиби ҷойҳои пастанд. чӣ бад аст ҳолашон. والسابقون السابقون ва пешсафон сӯи хубиҳо дар дунё, онҳо пешсафон сӯи дараҷаҳо дар охират мебошанд. касоне ки дар дунё дар анҷом додани корҳои хуб пешсафанд, дар охират пеш аз ҳама вориди ҷаннат мешаванд. أولئك المقربون инҳо муқаррабони даргоҳи илоҳӣ ҳастанд, наздик карда шудагонанд дар назди Аллоҳ. في جنات النعيم дар биҳиштҳои пурнозу неъмат хоҳанд буд. ثلة من الأولين дохил мешавад ба ҷаннат гурӯҳе аз пешиниёни ин уммат ва умматони дигар. وقليل من الآخرين ва шумораи андаке аз пасомадагон ҳастанд. على سرر موضونة бар тахтҳои гавҳар нишон хоҳанд нишаст. متكئين عليها متقابلين такя зада рӯ ба рӯи якдигар нишаста бошанд. يطوف عليهم ولدان مخلدون бар гирди онҳо мегарданд. барои хидмати онҳо писарони ҳамеша ҷавон ки пир намешаванд ва намемиранд. بأكواب وأباريق وكأس من معين бо қадаҳҳову кӯзаҳо ва ҷомҳое аз шаробе ки дар ҷаннат ҷорист. لا يصدعون عنها ولا ينزفون
که از نوشیدن آن سردرد نشوند و نه از هوش می روند. وفاكهة مما يتخيرون و این خادمان برای جنتی ها بیارند هر نوع میوه را که می خواهند. ولحم طير مما يشتهون و گوشت پرنده از هر نوعی که پیسندشان باشد. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون و برای آنهاست حورانی زنان شهلا چشم مانندی مرواریدهای در صدف پنهان کرده شده. جزاء بما كانوا يعملون این همه نعمت‌هایی که برایشان داده می شود مکافات عمل‌های نیک است که در دنیا می کردند. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما در جنت نه سخنی بیهوده می شنوند و نه حرفی که گفتن آن گناه باشد. إلا قيلا سلاما سلاما جو سخنی که سالم از این عیب‌ها باشد و به یکدیگر سلام گویند. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين و اهل سعادت چی بزرگ است مکان و پاداش آنها. في سدر مخضود وطلح منضود در زیر درختان سیدری بخار و درختان موز یعنی بنان که میوه هایشان بر یک دیگر چیده شده اند. وظل ممدود وماء مسكوب و سایه دائمی و آبی جاری وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة و در میان میوه های فراوان هستند که نه تمام می شود و نه منع می گردد. وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا و بسترهای بلند ما بیافریدیم زنهای اهل جنت را غیر آفرینشی که در دنیا بودند، یعنی آفرینش کاملی که نابود نمی شوند، و آنان را دوشیزه یعنی بیکر گردانیدیم نزد شوهران دوست دارنده همسن و سال. لأصحاب اليمين ثلة من الأولين همه این نعمت ها برای اهل سعادت است، گروه بسیاری از پیشینیانند. وثلة من الآخرين و گروه زیاد از پس آمدگانند. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال و اهل شقاوت آن بدبختان چی حالی بده دارند. في سموم وحميم در باد گرم جهنم و آب جوشانند. وظل من يحموم لا بارد ولا كريم در سایه دود سیاه که این سایه نه خنک باشد و نه با عزت. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين
همانا اهل دوزخ پیش از این در دنیا در ناز و نعمت حرام بودند و سرکشی میکردند از آن چیزی که پیامبران برای آنها آورده بودند. وكانوا يصرون على الحنث العظيم و همیشه بر گناه بزرگ یعنی شرک دوامت میکردند و نیت توبه نداشتند از شرک و گناه. وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون و می گفتند آن منکران روز قیامت: آیا زمانی که ما مردیم و خاک و استخوان شدیم آیا باز ما زنده می شویم؟ یعنی به زنده شدن دوباره باوری نداشتند. أو آباؤنا الأولون آیا پدران نخستین ما نیز زنده می شوند؟ قل إن الأولين والآخرين بگو ای پیامبر، البته همه را اولین و آخرین فرزندان آدم لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم بیگمان در وعدگاه آن روز معین یعنی روز قیامت جمع کرده شوند. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون سپس شما ای گمراهان راه هدایت، دروغ شمارندگان وعده و عذاب الله، لآكلون من شجر من زقوم حتما از درخت زقوم خواهد خورد، یعنی بدترین درخت. فمالئون منها البطون و شکمهای خود را از آن پر خواهد کرد. فشاربون عليه من الحمیم و بر بالای آن آب جوشانه که تشنگی را نمی شکند خواهد نوشید. فشاربون شرب الهیم و مانند شتران مبتلا به بیماری تشنگی می نوشد. هذا نزلهم یوم الدین آن چیزی را که دوچار می شوند از عذاب ضیافت است که تیار کرده شده است برای آنها در روز قیامت. نحن خلقناكم فلولا تصدقون ما شما را ای آدمان از نیستی به هستی آفریدیم، پس چرا از نو زنده شدن را باور نمی کنید؟ افرأیتم ما تمنون آیا شما می بینید آنچه آب منی را که می ریزانید در بچه‌دان زن؟ أأنتم تخلقونه ام نحن الخالقون آیا شما آن آب منی را به صورت انسان می آفرینید یا ما آفریده ایم؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين ما معین کردیم در میان شما مرگ را و هرگز عاجز کرده شده نیستیم على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون از اینکه تغییر دهیم خلقیت شما را در روز قیامت و شما را به صورتی که از آن بخبرید از نو بیافرینیم. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون و همانا شما خوب دانستید
که الله تعالی نخستین بار شما را از نیستی آفرید، پس چرا قدرت الله را به یاد نمی آورید بر آن که او قادر است شما را دوباره خلق می کند؟ أفرأيتم ما تحرثون در آن چیزی کیشت می کنید اندیشیده اید؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون آیا شما می رایانیدش از زمین یا ما رایانیده ایم؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون اگر می خواستیم هر آینه آن زراعت را گیاهی خشک و در هم شکسته می گردانیدیم که از آن فایده نمی دیدید، پس در این حال تعجب کنان می گوید إنا لمغرمون البته ما زیان کرده و عذاب کردگانیم، بل نحن محرومون بلکه ما از رزق و روزی بی نصیب ماندگانیم. أفرأيتم الماء الذي تشربون آیا در آبی که می نوشید اندیشیده اید؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون آیا شما آن را از ابر فرو آورده اید سوی زمین یا ما فرود آرندگانیم؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون اگر می خواستیم این آب را شور می گردانیدیم که از آن فایده نمی دیدید، پس چرا شکر پروردگارتان را بر فرود این آب شیرین نمی گویید؟ أفرأيتم النار التي تورون آیا در آتشی که از شاخهای درخت می افروزید اندیشیده اید؟ أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون آیا درختش را شما آفریده اید یا ما آفریننده ایم؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين ما آن آتشی را که می افروزید خوشدار از دوزخ برای منفعت مسافران راه گذر متاع ساختیم. فسبح باسم ربك العظيم پس با پاکی یاد کن ای پیامبر نام پروردگاری بزرگت را. فلا أقسم بمواقع النجوم سوگند، یعنی الله سوگند یاد کرده می گوید سوگند با جایگاهی فرو رفتنی ستاره ها در غروبگاه آسمان. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم و این هر آینه خیلی سوگندی بزرگ است اگر بدانید. إنه لقرآن كريم البته این قرآنه که به محمد صلی الله علیه و سلم نازل شده است، قرآنی بزرگ و گرامی قدر و فایده آور است. في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون در کتاب نگه داشته شده است که از چشم خلق پوشیده است، یعنی و این کتاب پنهان لوح محفوظ است که در نزد الله و فرشتگان منزلت بزرگ دارد. دست نمی رساند به قرآن مگر فرشتگان گرامی قدری که الله تعالی آنها را از آفت و گناهان پاک گردانیده است. یعنی و این چنین دست نمی رساند قرآن را مگر کسانی که
پاک هستند از شرک، جنابت و بی‌طهارتی. تنزیل من رب العالمین. این قرآن کریم نازل شده است از جانب پروردگار جهانیان، یعنی پس آن حق است. افبهذا الحدیث انتم مدهنون وتجعلون رزقكم انکم تکذبون. آیا نسبت این کلام سستی و بی‌پروایی میکنید و به جای شکر نعمت‌هایی که الله به شما داده است شمایان آن را دروغ میبرید و کافر میشوید؟ یعنی در این آیت این کار است برای آنهایی که بی‌پروایی میکنند به امرهای قرآن و اعتبار نمیدهند به دعوت آن. فلولا اذا بلغت الحلقوم. پس چرا هنگامی که جان به حلقوم میرسد توانایی بازگردانیدن آن را ندارد؟ وانتم حینئذ تنظرون. و شما در این هنگام حاضر هستید و می‌نگرید، البته نمیتوانید. ونحن اقرب الیه منکم ولکن لا تبصرون. و ما از شما به او نزدیکتریم ولی شما نمیبینید. فلولا ان کنتم غیر مدینین. پس اگر میتوانید این که در برابر اعمالتان جزا داده نمی شود، ترجعونها ان کنتم صادقین. اگر راست میگویید آن روح را بازگردانید. هرگز نمیتوانید. فاما ان كان من المقربین. پس چون مرده از مقربان درگاه الهی باشد، یعنی از نزدیک شدگان درگاه الهی باشد، فروح و ریحان و جنت نعیم. پس برای اوست هنگام مرگش رحمت و آسایش و گل خوشبوی و بهشتی پرنعمت در آخرت. و اما این کان من اصحاب الیمین. و اما اگر مرده از یاران راست، یعنی اهل سعادت باشد، فسلام لك من اصحاب الیمین. پس گفته می شود به او سلام و امان باد به تو از جانب یاران راست، یعنی اهل سعادت. و اما این کان من المکذبین الضالین فنزل من حمیم. و اما اگر مرده از دروغ شمارندگانی بحث و گمراهان راه هدایت باشد، پس او را به آب گرم و جوشان دوزخ مهمانی کنند. و تصلیت جحیم. و سرانجام او در افتادن به دوزخ است. این هذا لهو حق الیقین فسبح باسم ربک العظیم. البته این خبرهایی که ای پیامبر به تو ذکر کردیم همه راست و درست است. پس به نام پروردگار بزرگت تسبیح گوی و او را پاک شمار از آنچه ظالمان میگویند. شما ترجمه معنای سوره واقعه یعنی قیامت را شنیدید. در مکه نازل شده است و از 96 آیت عبارت است و این از قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیری میسر به زبان تاجیکی گرفته شده است.
کجای اگر ترجمان و یا ما به خطا راه داده باشیم طلب دعا میکنیم که الله تعالی ما را بیامرزد. امین. سوره مجادله یعنی جدال کردن در مدینه نازل شده است و از 22 آیت عبارت است. این ترجمه از قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیر میسر به زبان تاجیکی گرفته شده است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. به تحقیق الله سخنی حوله بنت ثعلبه را که درباره شوهرش اوس بن سامید آن چیزی که از او صادر شد، یعنی اوس بن سامید زنش را گفت پشت تو همچون پشت مادرم هست، یعنی زنش را بر خودش حرام گرداند. با تو گفتگو میکرد و به الله شکایت میکرد شنید و الله گفتگوی شما را بیگمان میشنود. الله شنوای و بینا به همه چیز است، هیچ چیز از او پوشیده نمیماند. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. از میان شما کسانی که زنشان را زهار می کنند همانا پیش الله گناهکارند و مخالفت شریعت کردند، بدانند که زنانشان مادرانشان نشوند بلکه همسرانشان هستند. مادرانشان فقط زنانی هستند که آنها را زاییده اند. البته این اشخاص زهار کننده سخنی دروغ و ناپسند میگویند که حقیقت ندارد و هر آینه الله از بعض گناهان صادر شده در گذرنده و آمرزنده است و آن آمرزش به توبه نصوح است. زهار در جاهلیت مرد زنش را می گفت تو برای من همچون مادرم هستی، یا می گفت پشت تو همچون پشت مادرم هست و این در جاهلیت همچون طلاق به حساب می رفت. الله تعالی بیان کرد که هیچگاه زن در برابر مادر به حساب نمی رود و این حکم زهار را بیکار کرد. از تفسیر طبری 23 صفحه 228. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبیر. و آنان که به زنان خود زهار می کنند سپس از آن چی گفتند باز می کردند، پس آزاد کردن غلام پیش از آن که زن و مرد با یکدیگر همخوابگی کنند واجب است. این درس و پنده است که به شما داده می شود و الله به آن چی می کنید آگاه است. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من
قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرین عذاب علیم. پس هر کسی که غلام را برای آزاد کردن نیابد واجب است بر وی 2 ماه پی در پی یعنی بی فاصله پیش از همخوابگی روزه بدارد. پس هر کی روزه داشتن را و عذر شرعی نتواند پس باید 60 مسکین را به سری طعام دهد. این حکم های زیهاری که برای شما بیان کردیم و آن سبب است که به الله و پیامبرش ایمان بیاورید و کارهای دوره جاهلیت را ترک نماید و این احکام بیان شده حد قانونی مقرر کرده الله است. پس آن را تجاوز نکنید و برای منکران این حکم عذابی دردناک است. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرین عذاب مهین. هر آینه کسانی که با الله و پیامبرش مخالفت یعنی ضدیت مقابله می‌ورزند خوار و ذلیل می‌شوند، همچنان که امتان پیشینه خوار شدند و همانا ما آیت‌های واضح و روشن نازل کردیم که دلالت می‌کند بر این که شریعت الله حق است و منکران این آیت ها را عذابی خار کننده است در جهنم. یوم یبعثهم الله جمیعا فینبئهم بما عملوا احصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهید. به یاد آر ای پیامبر روز قیامت را، روزی که الله همه مردگان را زنده می کند و اولین و آخرین را در یک زمین جمع می آورد. پس خبر می دهد به آنها آن عملهای بد و نیکی را که انجام داده بودند. یاد داشت و حفظ کرد آنها را الله در لوح محفوظ و نوشت آنها را در نامه های اعمالشان و همانا آنها آن را فراموش کردند و الله بر همه چیز شاهد است. چیزی از او مخفی نمیماند. الم تر ان الله یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. آیا ندانسته ای که الله هر چی را که در آسمان ها و زمین است می داند؟ 3 کس با هم نجوا یعنی راست سخنی بدی مخفی کنند، الله با علمش 4مین آنهاست و 5 کس باشند الله 6مین آنهاست و کمتر از این هر جا که باشند و بیشتر از این الله با علمش در کجای باشند با آنهاست. چیزی از او مخفی نمی ماند. سپس همه را در روز قیامت
به کارهای بد و نیکی که کرده‌اند آگاه می کند و جزایشان می دهد. هر آینه الله بر همه چیز آگاه است. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. آیا ننگریسته ای پیامبر به یهودیان که از نجوا یعنی راز سخنی مخفی سخنانی بدی را که در میان هم به سرگوشی و رازگویی پرداخته و با چشم و ابرو اشاره نموده و به غیبت و آزار دادن مؤمنان سعی و کوشش می کنند. این در نظر است، یعنی معنای نجوا، که در نفس مؤمنان شک و شبهه را می آورد. من شده بودند، باز هم به گناه نجوا می کنند و با یکدیگر پنهانی سخن می گویند، سخنی که در آن گناه و دشمنی و نافرمانی از پیامبر است. و چون ای پیامبر آن یهودیان نزد تو برای کار می آیند، به طوری تو را سلام می گویند که الله تو را به آن طور سلام نگفته است و در بین خود می گویند چرا الله ما را به آنچه به محمد می گوییم عذاب نمی کند اگر او پیامبری بر حق باشد. جهنم برایشان کافی است، به آن داخل می شوند و این بد سرانجام است. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. ای کسانی که به الله و رسولش ایمان آورده اید، اگر با یکدیگر راز سخنی مخفی یعنی نجوا میکنید، در باب گناه و دشمنی و نافرمانی از پیامبر نجوا مگویید، بلکه در باب نیکی و پرهیزگاری نجوا کنید و از الله بترسید با به جای آوردن امرهایش و به پرهیز کردن از من کرده هایش. پس همگان یعنی به عملها و سخنهایتان به سوی او باز می گردید و زود است که موافق آن شما را جزا می دهد. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. هر آینه نجوا یعنی راز گفتنی بد از وسوسه شیطان است، یعنی آن را زینت می دهد و برمی انگیزد که می خواهد مؤمنان را غمگین کند و حال آن که هیچ زیان جز به فرمان و خواهش الله به آنها نمی رساند و مؤمنان باید که بر الله یگانه توکل کنند. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبیر. ای کسانی که با الله و رسولش ایمان آورده اید، چون شما را گویند در مجلس ها جای وسع کنید، پس جای وسع کنید تا الله در دنیا و آخرت برای شما وسع کند، یعنی در کارهایتان گشایش دهد. و چون گویند که برخیزید برخیزید، الله آنهایی را که ایمان آوردند و کسانی را که اهل علم می باشند به درجه های بلند ثواب و مرتبه های رضوان بردارد و الله تعالی به کارهایی که می کند آگاه است، از او چیز مخفی نمی ماند و موافق آن شما را جزا می دهد. در این آیت بلند بودن مرتبه اهل علم اشاره شده است. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. ای کسانی که با الله و رسولش ایمان آورده اید، چون بخواهید که با پیامبر صلی الله علیه و سلم نجوا کنید، یعنی پنهانی سخن گویید، پیش از نجوا کردنتان صدقه بدهید به حاجتمندان. این برای شما از جهت ثواب بهتر و بر دلهایتان پاکیزه تر است. و اگر برای صدقه چیزی نیافتید باکی نیست، پس همانا الله آمرزنده و مهربان است. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبیر بما تعملون. آیا ترسیدید از صدقه دادن پیش از راز پنهانی گفتن با پیامبر، این که کم بغل می شوید؟ پس چون نکردید، یعنی صدقه ندادید و الله شما را بخشید و رخصت داد شما را به صدقه ندادن، پس نماز بگزارید و زکات بدهید و الله و پیامبرش را اطاعت کنید که الله به کارهای میکند آگاه است و شما را موافق آن جزا میدهد. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. آیا ندیده آن منافقان را که با مردمی که الله بر آنها خشم گرفته بود، یعنی یهودیان، دوستی کرده اند؟ اینها منافقان نه از شمایند و نه از یهودیانند و قسمی بر دروغ میخورند که آنها مسلمانند و تو فرستاده الله هستی و خود میدانند که بر دروغ سوگند میخورند. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. الله برای آن منافقان عذاب سخت آماده کرده است، زیرا کارهایی که میکنند از نفاق و قسم بر دروغ خیلی هم ناپسندند. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. سپر گرفتند منافقان،
سوگندهای دروغین خود را. پس به این فریب و نیرنگی خود باز داشتند خود را و دیگران را از راه الله یعنی اسلام. پس برای آنهاست عذاب خار کننده در دوزخ به سبب تکبرشان از ایمانی به الله و رسولش. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اموال و فرزندانشان برایشان در برابر عذاب الله فایده نکند. آنها اهل جهنمند و در آن جاویدانند، از آنجا خارج نمی شوند. یعنی این جزای هر کسی است که از راه الله دیگران را باز می دارد. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. روزی که الله همه منافقان را از قبرهایشان زنده می کند، پس همچنان که در دنیا برای شما قسم می خوردند، برای او هم قسم خواهند خورد که مؤمنان بودند و می پندارند که این قسم در نزد الله فایده اشان می دهد، چنانه که در دنیا نزد مؤمنان فایده اشان می داد. آگاه باشید که هر آینه آنها خیلی دروغگویانند. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. شیطان بر آنها غالب شده است، حتی این که امرهای الله و عمل به طاعت وی را ترک کردند. آنها خود حزب شیطانند. آگاه باش که حزب شیطان در دنیا و آخرت زیانکارانند. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. هر آینه کسانی که به امرهای الله و پیامبرش مخالفت می‌ورزند، اینها از گروه خار شدگان و مغلوب شدگانند در دنیا و آخرت. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. الله مقرر کرده است که من و پیامبرانم پیروز می شویم. بیگمان پروردگار توانای و پیروزمند است، هیچ چیز او را عاجز آورده نمی تواند. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن
حزب الله هم المفلحون. گروهی را که به الله و روز قیامت ایمان می آورند نخواهی یافت که دوستی کنند با کسانی که با الله و پیامبر او مخالفت ورزیدند، اگر چه آنها پدرانشان یا فرزندانشان یا برادرانشان یا دیگر خویشاوندانشان باشند هم. اینها هستند که الله در دلهایشان ایمان را انداخته است و آنها را با فیضی از طرف خود توانا گردانیده است و آنها را به جنت‌های می درآورد که از زیر قصرها و درختان اینها دریاها روان است و جاویدانه در آنجا میمانند. پروردگار از آنها خوشنود است و آنها نیز از او خوشنود هستند. اینها لشکران و دوستان الله‌اند. آگاه باش که لشکران الله هر آینه در دنیا و آخرت نجات یافتگانند. سوره مجادله یعنی جدال کردن در مدینه نازل شده است و از 22 آیت عبارت است. این ترجمه از قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیر میسر به زبان تاجیکی گرفته شده است. اگر ترجمان و یا ما در کجای به خطا راه داده باشیم، الله تعالی ما را بیامرزد. سوره قصص یعنی داستان در مکه نازل شده است و از 88 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. طاسیم میم. تا سین میم. تلك آیات الكتاب المبین. این آیت های کتاب روشن است، یعنی قرآن مجید بیان می کند حق را از باطل و نمودار می سازد، راه راست را از کج و راه سعادت دنیا و آخرت را برای انسان ها نشان می دهد. نتلو علیک من نبأ موسی و فرعون بالحق لقوم یؤمنون. برای آنهایی که به این قرآن ایمان می آورند داستان راستین موسی و فرعون را بر تو می خوانیم. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. فرعون در آن سرزمین مصر برتری جست و مردمش را گروه گروه ساخت. گروه را یعنی بنی اسرائیل خار می داشت و پسرانشان را می کشت و زنانشان را زنده می گذاشت که هر آینه او از فسادکاران بود. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. و می خواهیم بر آنان که در زمین ضعیف و ناتوان قرار داده شدند منت نهیم و آنان را در خوبی ها پیشوا سازیم و بعد هلاک فرعون و قومش آنان را وارث زمین سازیم. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. و آنها را در آن سرزمین یعنی مصر و شام آبرو و قدرت بخشیدیم و به فرعون و هامان یعنی وزیر فرعون و لشکریانشان چیزی را که از آن می ترسیدند نشان دهیم، یعنی می ترسیدند از رفتن ملکشان و بدر شدنشان
از دیارشان به سبب تولد موسی علیه السلام. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. و به مادر موسی وحی کردیم که او را شیر بده و اگر بر او ترسیدی به دریای نیل بیانداز و مترس و غمگین مشو. او را به تو حتما باز میگردانیم و او را از پیامبران قرار میدهیم. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. پس هنگامی که مادر موسی او را در صندوق نهاد و به دریا افکند، یاردمچی های فرعون او را از آب برگرفتند تا سرانجام دشمنی آنان و مایه اندوهشان گردد. هر آینه فرعون و هامان و لشکریانشان خطاکار یعنی مشرک بودند. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. و زن فرعون یعنی آسیا برای فرعون گفت این طفل مایه شادمانی من و توست، او را مکشید. شاید به ما نفع برساند یا او را به فرزندی گیریم. و آنها حقیقت حال را نمیدانستند که هلاکیشان از دست آن طفل است. و اصبح فؤاد ام موسی فارغا ان كادت لتبدي به لولا ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. و دل مادر موسی از همه چیزهای دنیا خالی گشت بجز غم موسی. و اگر دلش را قوی نکرده بودیم که از مؤمنان باشد، نزدیک بود که آنچه در دل داشت آن را آشکار کند. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. و هنگامی که مادر موسی را به دریا افکند، به خواهر او گفت از پی او برو. و خواهرش او را از دور میدید، حال آن که آنها یعنی قوم فرعون نمیدانستند که او خواهرش می باشد. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. و پیستان همه زنانی شیرده را پیش از برگشتنش به سوی مادرش بر او حرام کرده بودیم. خواهرش گفت آیا می خواهید شما را به خانواده راهنمایی کنم که او را برایتان شیر دهد و نیکو تربیه کند و آنها برای او نیک خواه باشند؟ فرددناه الى امه کی تقر عینها ولا تحزن ولتعلم ان وعد الله حق ولكن اکثرهم لا يعلمون. پس موسی را نزد مادرش برگردانیدیم تا چشمان آن زن از دیدار طفلش روشن گردد و غمگین نباشد و بداند که البته وعده الله حق است که فرزندش را به او باز میگرداند و به پیامبریش میخواند. ولی بیشتری مردم حق بودن وعده الله را
نمیدانند. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. و چون موسی به کمال رشدی خود رسید، یعنی از نظر قدرت و عقل و خیرت به حد کمال رسید و برومند شد، او را حکمت و دانش دادیم و نیکوکاران را چنین پاداش میدهیم. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. بیخبر از مردم شهر به شهر داخل شد. ناگهان دو تن را دید که با هم می جنگیدند. یکی از آنها از پیروان او بود و دیگری از دشمنانش. پس آن که از پیروانش بود بر ضد آن دیگر که از دشمنانش بود از او یاری خواست. پس موسی مشتی محکم بر او زد و او را کشت. گفت این کار شیطان بود، هر آینه او دشمنی گمراه کننده آشکار است. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. موسی گفت ای پروردگارم، هر آینه من به خود ستم کردم، مرا بیامرز. پس الله او را ببخشید. البته او آمرزنده گناه ها و با بندگانش مهربان است. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. موسی گفت ای پروردگار من، به شکرانه نعمتی که بر من عطا کردی، پس هرگز پشتیبان گناهکاران نخواهم شد. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. پس موسی در شهر ترسان و چشم براهی حادثه شب را صبح نمود. ناگهان دید که مرد که دیروز از او مدد خواسته بود باز هم او را فریاد میزند و کمک میخواهد. موسی به او گفت هر آینه تو گمراهی آشکار هستی. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. پس هنگامی که موسی خواست به کسی که دشمنی هر دوی آنها بود حمله برد و بزند، او فریاد زد و گفت ای موسی، آیا میخواهی همچنان که دیروز یکی را کشتی مرا نیز بکشی؟ تو میخواهی که در این سرزمین ظالم باشی و نمیخواهی که از صالحان باشی؟ وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. مرد از دوردست شهر دوان آمد و گفت ای موسی، سرداران قوم فرعون درباره تو مشورت میکند تا تو را بکشند.
از این شهر بیرون برو، من هر آینه خیرخواهی تو هستم. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. و از ترسان و نگران از شهر بیرون شد. گفت ای پروردگار من، مرا از قوم ستمکاران نجات بده. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. وقتی که موسی قصد به سوی شهر مدین کرد، بیرون از وطن فرعون شده گفت امید است که پروردگار من مرا به راه راست رهبری کند. شهر مدین در جنوب فلسطین قرار دارد. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. چون به آب چاه شهر مدین رسید، گروهی از مردم را دید که چارپایان خود را آب می دهند و در کنار آنها دو زن را دید که گوسفندان خود را باز می دارند و به چاه نزدیک نمی شوند. موسی گفت شما چی می کنید؟ چرا گوسفندان خود را آب نمی دهید؟ گفتند ما آنها را آب نمی دهیم تا آنگاه که چوپانها باز گردند و بروند، که پدر ما پیری کهنسال است و توانایی این کار را ندارد. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. پس موسی برای گوسفندان آن دو زن آب داد، سپس به سایه درخت بازگشت و گفت ای پروردگارم، من به تحقیق به آن نعمتی که برایم میفرستی محتاجم. یعنی موسی آن زمان در گرسنگی سخت گرفتار شده بود. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. پس یکی از آن دو زن که شرمیده راه می رفت نزد موسی آمد و گفت هر آینه پدرم تو را دعوت می کند تا مزد آب دادن گوسفندان را بدهد. چون موسی نزد پدر او آمد و قصه سرگذشت خود را برایش حکایت کرد، پدر او گفت مترس که تو از مردم ستمکار یعنی فرعون و قومش نجات یافته ای. قالت احداهما یا ابت استأجره ان خیر من استأجرت القوی الامین. یکی از آن دو زن برای پدرش گفت ای پدر، او را مردی کار بگیر. بیگمان بهترین کسی را که میتوانی مردی کار بگیری کسی است که نیرومندی امین باشد و او چنین است. قال اینی اريد ان انكحك احدى ابنتي هاتين على ان تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. پدر دختر شعیب نام داشت. گفت
هر آینه می خواهم یکی از این دو دخترم را زنی تو کنم به شرط آن که 8 سال مردی کاری من باشی و اگر آن را تا 10 سال تمام کنی پس لطف و محبت به سوی توست و من نمی خواهم بر تو سخت گیری کنم انشاءالله مرا از صالحان خواهی یافت. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. موسی گفت این قرارداد میان من و تو باشد که هر کدام از این دو مدت را انجام دادم بر من ستم نخواهد بود و الله تعالی بر آنچه میگویم گواه است. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. پس چون موسی آن مدت معین را به پایان رسانید و آن 10 سال کامل بود و با زنش به سوی مصر روان شد. از سوی کوه طور آتش دید و اهل خود گفت اینجا ایستید همانا من آتش دیدم شاید از آن خبر یا پاره آتش بیاورم تا گرم شویم. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. چون موسی نزد آتش آمد از کناره راستی وادی در آن سرزمین مبارک از میان یک درخت ندا داده شد که ای موسی البته من الله برحق و پروردگار جهانیم. وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. از سایت را بیانداز. چون دیدش که مانند مار می جنبد ترسید و گریزان بازگشت و به عقیب ننگریست. الله گفت ای موسی پیش آی و مترس هر آینه تو از همه ناخوشی ها در امان هستی. اسلک یدک فی جیبک تخرج بیضاء من غیر سوء واضمم الیک جناحک من الرهب فذلك برهانان من ربك الى فرعون وملئه انهم كانوا قوما فاسقین. دستت را در گریبان خود فرو کن تا سفید و درخشنده بیرون آید به هیچ آسیب و تا از وحشت بیارامی دستی خود در بغل کن. این دو معجزه عصا و دست درخشان از جانب پروردگارت برهان روشن برای فرعون و اشراف قوم است. بیگمان آنان مردم سرکشند. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. موسی گفت ای پروردگارم من یک تن از آنها را کشتم پس می ترسم که مرا بکشند. و اخی هارون هو افصح منی لسانا فارسله معی رد ان یصدقنی اینی اخاف ان یکذبون.
و برادرم هارون به زبان از من فصیح تر است، پس او را به مدد من بفرست تا مرا تصدیق کند. هر آینه بیم آن دارم که دروغگویم می شمارند. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. الله تعالی گفت تو را با برادرت قوی و نیرومند خواهیم کرد و برایتان حجت قرار می دهیم. پس به سبب نشانه هایی که شما را داده ایم به شما دست نخواهند یافت. شما و پیروانتان پیروز خواهید بود. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. چون موسی آیتی روشنی ما را نزدشان یعنی نزد فرعون و قوم آورد، گفتند این جادوی است برخاسته، ما از نیاگانمان چنین چیزهای نشنیده ایم. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. و موسی به فرعون گفت پروردگار من به حال آن کسی که از جانب او به هدایت آمده است و عاقبت پسندیده در آن سرای دیگر از آن اوست آگاه تر است. البته ستمکاران نجات نمی‌یابند. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. فرعون گفت ای جماعت، من برای شما معبود جز خود نمی شناسم. ای هامان برای من خشت ببست و بلند مناره بساز، شاید که از الله موسی با خبر شوم. هر آینه من دروغگویش میپندارم. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فرعون و لشکرهایش به ناحق در زمین مصر سرکشی کردند و پنداشتند که بعد مرگشان آنها به نزد ما بازگردانیده نمی شوند. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. پس ما فرعون و لشکرهایش را گرفتیم و به بحر انداختیم. پس بینگر که عاقبت کار ستمگاران چگونه بود. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. و آنان را از آن گونه پیشوایان ساختیم که مردم را به آتش جهنم دعوت می کنند و در روز قیامت کسی یاریشان نمی کند. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. در این دنیا از پیشان لعنت یعنی خواری و غضب را روانه ساختیم و در روز قیامت از زشت رویانند و از رحمت الله تعالی محرومند.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. پس از آن مردمی روزگاری پیشین را هلاک ساختیم، یعنی مانند قوم نوح، عاد، ثمود و قوم لوط و اصحاب مدین. به موسی کتاب تورات دادیم که برای مردم بنی اسرائیل عبرت و هدایت و رحمت باشد، شاید آنها از این نعمتهای پروردگار پند گیرند. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. آنگاه که به موسی فرمان امری پیغمبری را وحی کردیم، تو ای رسول نه در جانب غربی کوه طور بودی و نه در آنجا حاضر بودی تا گفته شود از آن طریق این خبر به او رسیده است. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. ولی ما از آن پس، یعنی بعد موسی، نسل‌های را بیافریدیم که عمری دراز یافتند. پس عهد الله را فراموش کردند و امرش را ترک نمودند و تو در میان مردم مدین مقیم نبودی که آیات ما را بر آنها بخوانی، ولی ما بودیم که به سوی تو آن را وحی گفتیم و برای مردم تو را به پیامبری فرستادیم. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. ای رسول، تو در کنار کوه طور نبودی آنگاه که موسی را ندا دادیم، ولی این رحمت است از جانب پروردگارت تا مردم را که پیش از تو بیم دهنده نداشتند بیم دهی، باشد که آنها پند پذیر شوند و هر خوبی را بجا آرند و از هر بدی دوری گیرند. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. و چون به سبب اعمالی که کردند مصیبت به آنها رسد میگویند ای پروردگار ما، چرا پیامبر بر ما نفرستادی تا از آیات تو پیروی کنیم و از مؤمنان باشیم؟ فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. چون پیامبر راستگوی محمد صلی الله علیه و سلم از جانب ما بر آنان مبعوث شد، کافران قریش گفتند چرا آنچه به موسی از معجزه ها داده شد به او داده نشده است؟ بگو ای رسول برایشان، آیا اینها یعنی یهودی ها پیش از این به آنچه به موسی داده شده بود کافر نشده بودند و گفتند که این هر دو یعنی تورات و قرآن جادویند
و پشتیبان یکدیگرند و گفتند ما به هر کدام از آنها ایمان نمی آوریم. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. بگو ای رسول اگر راست میگوید از جانب الله کتاب بیاورید که از این دو یعنی تورات و قرآن بهتر راه بنماید تا من هم از آن پیروی کنم. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. پس اگر این سخنی تو را اجابت نکردند بدان که از پی هوای نفس خویش می روند و کیست گمراهتر از کسی که به راهنمایی از سوی الله از پی هوای نفس خود می رود. هر آینه الله مردم ستمکار را که مخالفت امر او کردند و از حدودش بیرون رفتند هدایت نمی کند. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. برایشان سخن در سخن پیوستیم، یعنی پی در پی آیات قرآن را نازل کردیم باشد که پند پذیر کردند. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. کسانی که پیش از این کتاب یعنی قرآن کتابشان داده بودیم، یعنی یهود و نصارایی که کتاب الله را تبدیل نداده بودند یعنی تغییر نداده بودند، با آن قرآن و محمد صلی الله علیه و سلم ایمان می آوردند. و اذا یتلی علیهم قالوا آمنا به انه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمین. و چون بر آنها قرآن تلاوت کرده شد گفتند با آن ایمان آوردیم، بیگمان این از جانب پروردگار ما است و حقیقتا ما پیش از نزول آن هم مسلمان بودیم. اولئك يؤتون اجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. آنها کسانی اند که به سبب صبری که کرده اند دو بار به آنها پاداش داده می شود، زیرا آنها ایمان به کتاب خودشان دارند و نیز ایمان به قرآن دارند. اینها بدی را به نیکی دور می کنند و نیز از آنچه روزیشان داده ایم صدقه می کنند. و اذا سمعوا اللغو اعرضوا عنه وقالوا لنا اعمالنا ولكم اعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. و چون سخن بیهوده بشنوند از آن روی گردانی می کنند و می گویند کردارهای ما از آن ما و کردارهای شما از آن شما به سلامت بماند، ما خواستار جاهلان نیستیم. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. آراینا تو ای رسول هر کس را که دوست داری نمیتوانی هدایت کنی، ولی الله تعالی هر کی را بخواهد هدایت میکند و او هدایت یافتگان را بهتر میشناسد. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء
يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. مشرکان گفتند اگر از دین تو پیروی کنیم ما را از سرزمینمان برمیکنند. آیا آنها را در حرم امن جای نداده ایم که همه گونه میوه ها در آن فراهم می شود و این رزق است از جانب ما، ولی اکثر مشرکان قدر این نعمت ها را نمی دانند تا شکر الله را بجا آورند. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. چی بسا مردم شهر را هلاک ساختیم که در زندگی خود مست و مغرور شده و سرکشی کرده بودند و این خانه های آنهاست که بعد از آنها جز اندک کسی در آنها سکونت نکرد و ما وارث آنها بودیم و آنها را میرانیم و به سوی ما باز میگردند، پس آنها را موافق عملهایشان جزا خواهیم داد. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. ای رسول، در زمان تو هرگز پروردگاری تو مردم شهرها را که گرد و اطراف مکه بودند هلاک نکرد تا آنگاه که از خودشان در مکه پیامبر بر آنها فرستاد و او آیات ما را بر آنها بخواند و ما شهرها را نابود نکرده ایم مگر آنکه مردمش ستمکار بودند. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. ای مردم، چیزهایی که به شما داده شده است از مال و فرزند برخورداری و آرایش این زندگی دنیوی است، حال آن که برای پرهیزگاران آنچه نزد الله است بهتر و پایدارتر است. چرا نمی اندیشید؟ افمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. آیا آن کس که او را وعده های نیک داده ایم پس او به آن وعده ها خواهد رسید؟ همانند کسی است که او را از مال این جهانی بهره‌مند کرده ایم سپس در روز قیامت از حاضر شدگان در عذاب خواهد بود. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. و روزی که الله تعالی آنان را ندا می دهد و می گوید شریکانی را که برای من می پنداشته اید کجایند؟ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. آنان که حکم عذاب درباره‌شان تحقیق شده است میگویند ای پروردگار ما، اینها کسانی هستند که ما گمراهشان کردیم، از آن رو گمراهشان کردیم که خود گمراه بودیم، از آنها بیزاری می جوییم و به تو
میگرویم. اینها ما را نمی پرستیدند بلکه شیطان ها را می پرستیدند. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. و برای مشرکان گفته شود اکنون معبودان خود را که شریک الله می پنداشتید فریاد کنید تا شما را یاری کنند. پس آنها را می خوانند ولی به آنها جواب نمی دهند و چون عذاب را با چشم خود ببینند آرزو می کنند که کاش از هدایت یافتگان می بودند. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين. و روزی که الله مشرکان را ندا کند و گوید دعوت پیامبران را چگونه قبول کردید؟ فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. در این روز خبرها بر آنها پوشیده شود و از یکدیگر نیز نتوانند پرسید. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. اما آن کس که توبه کرد از مشرکان و ایمان آورد و عمل صالح به جای آورد پس امید است که از رستگاران باشد. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. پروردگار تو هر چی را که بخواهد می آفریند و اختیار می کند ولی آنها را هیچ توانی اختیار نیست. پاک است الله و از هر چی برایش شریک می سازند برتر است. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. و پروردگار تو هر چی را که در دل پنهان داشتند یا آشکار کردند میداند. اوست الله یکتا، هیچ معبود بر حق غیر آن نیست. ستایش خاص اوست، چی در این جهان و چی در جهان دیگر، و فرمان فرمانی اوست و همه شما به سوی او بازگردانیده می شود. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. بگو ای رسول خبر دهید مرا ای مردم، چی تصور میکنید اگر الله شبتان را تا روز قیامت طولانی سازد؟ جز او کدام الله هست که شما را روشنی ارزانی دارد مگر نمیشنوید؟ قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. بگو برایشان خبر دهید مرا، چی تصور میکنید اگر الله روزتان را تا روز قیامت طولانی سازد؟ جز او کدام معبود است که برای شما شب آورد که در آن بیاسایید؟ مگر نشانه ها و آیات الله را نمی بینید؟ ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. و از رحمت او
آن که برای شما ای مردم شب و روز را پدید آورد تا در آن شب آرام بگیرید و در آن روز به طلب روزی برخیزید باشد که شکر گویید. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. و روزی که الله آن مشرکان را ندا دهد و برایشان بگوید شریکانی که برای من در دنیا میپنداشتید کجایند؟ ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. و از هر ملت شاهد بیاوریم و گوییم دلیل خویش بیاورید پس آنگاه بدانند که حق از آن الله است و غایب شود از نظرشان آن بهتانی را که به دروغ میخوانند. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. هر قارون از قوم موسی بود که برای آنها ستم کرد و به او چنان گنج‌های دادیم که بیشک حمل کلیدهایش بر گروهی از مردم نیرومند دشوار می نمود. آنگاه که قومش به او گفتند به خاطر این همه مالت مغرورانه شادی مکن، به درستی که الله تعالی کسانی را که شادی می کنند و مغرور می شوند و شکر الله نمی کنند دوست نمی دارد. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. در آنچه الله به تو ارزانی داشته است سرای آخرتت را بجوی و بهره خویش را از دنیا فراموش مکن و همچنان که الله به تو نیکی کرده است با دیگران نیکی کن و در زمین از پی فساد مرو که هر آینه الله تعالی فساد کنندگان را دوست نمی دارد. قال انما اوتیته على علم عندي اولم يعلم ان الله قد اهلك من قبله من القرون من هو اشد منه قوة واكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. قارون در جواب نصیحت قومش گفت همانا آنچه به من داده شده است از این گنجها به سبب دانش من بود. آیا قارون ندانسته است که به تحقیق الله پیش از او نسل‌های را هلاک کرده که قوتشان از او افزونتر و شمارهشان بیشتر بوده است و این گناهکاران را که گناههایشان معین است از گناهشان نمی پرسند بلکه حالت آنها را می دانند و آنها را عذاب می دهد. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. پس روز قارون با آرایش و زینت خویش بر قومش بیرون آمد. کسانی که خواهان زندگی دنیا بودند گفتند ای کاش آنچه که به قارون داده شده ما را نیز می بود
به درستی که او از بهره بزرگ برخوردار است. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. و کسانی که به آنها دانش یعنی علم شریعت داده شده بود گفتند وای بر شما، از الله بترسید و او را اطاعت کنید که ثواب الله برای کسی که ایمان آورد و کاری شایسته انجام دهد بهتر است از آنچه به قارون داده شده است و این نصیحت را بجز صبر کنندگان کسی دیگر نمیپذیرند. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. پس قارون و خانه‌اش را در زمین فرو بردیم و در برابر الله هیچ گروه نداشت که یاریش کند و نیز خود یاری کردن خویش نمیتوانست. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. و کسانی که دیروز آرزو میکردند که به جای او باشند میگفتند عجبا که الله روزی هر کس را که خواهد فراوان کند یا تنگ سازد. اگر انعام و فضل الله بر ما نمی بود البته ما را هم زمین مثل قارون فرو می برد. عجبا که کافران نه در دنیا و نه در آخرت نجات نمی یابند. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. این سرای آخرت را از آن کسانی ساخته ایم که در این جهان نه خواهان برتری جویی هستند و نه خواهان فساد و سرانجام نیک که جنت است از آن پرهیزگاران است. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. هر کس که کاری نیکی بجای آورد پاداش بهتری از آن دارد و هر کی گناه کند پس بداند کسانی که مرتکب گناه می شوند جز به اندازه عملشان جزا داده نمی شوند. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. با درستی که آن الله که قرآن را بر تو نازل و فرض کرده است رسانیدن آن را تو را به جایگاهت یعنی مکه باز می‌گرداند. بگو ای رسول برای مشرکان پروردگار من بهتر می‌داند که چی کسی بر راه راست و چی کسی در گمراهی آشکار است. و ما كنت ترجو ان يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. اگر رحمت پروردگارت نمی بود امید آن را نداشتی که این کتاب بر تو داده می شود پس شکر الله را بجا آر بر آن نعمتی که به تو ارزانی نموده است
پس هرگز نباید پشتیبان کافران باشی. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. پس از آن که آیات الله بر تو نازل شد تو را کافران از آن بیراه نکنند. مردم را به سوی پروردگارت بخوان و هرگز از مشرکان مباش. ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. با الله یکتا معبود دیگری را مخوان. هیچ الله بر حق جز او نیست. هر چیز نابود شدنی است غیر روی ذات او. فرمان اوست و همه به سوی او بازگردانیده می شود و حساب و کتاب گفتار و کردارتان را بازرسی می کند و در میانتان عادلانه داوری خواهد کرد. شما سوره قصص یعنی داستان را شنیدید. از قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیری میسر به زبان تاجیکی. این ترجمه معنای پره و کامل قرآن را نمی‌دهد. این تنها ترجمه معنا است و هر جای اگر مؤلف کتاب و یا ما به خطا راه داده باشیم الله ما را ببخشد. آمین. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان سوره عبسه معنایش روی ترش کردن در مکه نازل شده است و از 42 آیت عبارت است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. عبس و تولی. روی را ترش کرد و سر برگردانید. ان جاءه الاعمى. چون آن نابینا به نزدش آمد. و ما یدریک لعله یزکی. و تو چی دانی شاید که او پاکیزه شود. او یذکر فتنفعه الذکرى. یا پند گیرد و پند تو فایده اش کند. اما من استغنى. اما آن که او توانگر است. فانت له تصدى. تو روی خود به او میکنی. و ما علیک الا یزکی. و اگر هم پاک نگردد چیز بر زیان تو نیست. و اما من جاءک یسعی. و اما آن که شتابان به نزد تو می آید و هو یخشی. و می ترسد یعنی از الله. فانت عنه تلهی. تو از او به دیگری روی می آری. کلا انها تذکره. آره این قرآن پند است. فمن شاء ذکره. پس هر کی خواهد از آن پند گیرد. فی صحف مکرمه. در صحیفه های گرامی. مرفوعة مطهرة. بلند قدر و پاکیزه. بأيدي سفرة. به دست کاتبان
كرام بررة بزرگوار و نیکوکار. قتل الإنسان ما أكفره مرگ بر آدمی باد که چی ناسپاس یعنی ناشکر است. من أي شيء خلقه او را از چی آفریده است؟ من نطفة خلقه فقدره از نطفه آفرید و به اندازه معین کرد. ثم السبيل يسره سپس راهش را آسان ساخت. ثم أماته فأقبره آنگاه بمیراندش و در گور کرد. ثم إذا شاء أنشره و آنگاه که خواهد زندهش سازد. كلا لما يقض ما أمره نه که هنوز آنچه را به او فرمان داده بود به جای نیاورده است. فلينظر الإنسان إلى طعامه پس آدمی به طعام خود بنگرد. أنا صببنا الماء صبا ما باران را فرو بریدیم باریدنی. ثم شققنا الأرض شقا و زمین را شکافتیم شکافتنی. فأنبتنا فيها حبا و در آن دانه ها را یانیدیم وعنبا وقضبا و تاک و سبزوات وزيتونا ونخلا و زیتون و نخل یعنی درخت خرما وحدائق غلبا و باغ‌های پر درخت وفاكهة وأبا و میوه و علف متاعا لكم ولأنعامكم تا شما و چارپایانتان بهره برید. فإذا جاءت الصاخة چون بانگ قیامت براید يوم يفر المرء من أخيه روزی که آدمی از برادرش می گریزد وأمه وأبيه و از مادرش و پدرش وصاحبته وبنيه و از زنش و فرزندانش. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه هر کس را در روز کار است که به خود مشغولش دارد. وجوه يومئذ مسفرة چهره های در آن روز درخشانند. ضاحكة مستبشرة خندانند و شادانند. ووجوه يومئذ عليها غبرة و چهره های در آن روز غبار آلودند. ترهقها قترة در سیاهی فرو رفتند. أولئك هم الكفرة الفجرة اینها کافران و فاجرانند یعنی بدکاران. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم.
به نام الله بخشاینده مهربان. الف لام میم. الف لام میم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. نازل شدن این کتاب در آن هیچ شک نیست، از جانب پروردگار جهانیان است. ام یقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. آیا می گویند دروغ است که خود به هم بافته؟ نه، سخن است بر حق از جانب پروردگارت تا مردمی را که پیش از تو بیم دهنده نداشتند ترسانی، شاید برای هدایت افتند. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع افلا تتذكرون. الله است که آسمان ها و زمین را و آنچه میان آنهاست در 6 روز بیافرید و آنگاه بر عرش مستوی شد. شما را جز او کارساز و شفیع نیست. آیا پند نمیگیرد؟ یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج الیه فی یوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. کار را از آسمان تا زمین سامان می دهد، سپس در روزی که مقدار آن 1000 سال است چنان که می شمارد به سوی او بالا می رود. ذلك عالم الغیب والشهادة العزیز الرحیم. اوست که دانایی نهان و آشکار است، پیروزمند و مهربان است. الذي احسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الانسان من طین. آن که هر چی را آفرید به نیکوترین وجه آفرید و خلقت انسان را از گیل آغاز کرد. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهین. سپس نسل او را از عصاره یعنی شیره آب بیقدر یعنی نطفه پدید آورد. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. آنگاه اعضای او راست کرد و از روح خود در آن بدمید و برایتان گوش و چشمها و دلها آفرید،
چی اندک شکر میگوید. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. و گفتند آیا وقتی که در زمین ناپدید شویم آفرینشی تازه خواهیم یافت؟ آره، آنها بدیدار با پروردگارشان ایمان ندارند. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. بگو فرشته مرگ که موکل یعنی گماشته بر شماست شما را میراند، سپس به سوی پروردگارتان بازگردانیده می شود. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. و تو را عجب است آنگاه که گناهکاران را در نزد پروردگارشان سرافکنده بینی که گویند ای پروردگاری ما دیدیم و شنیدیم، اکنون ما را بازگردان تا کار شایسته کنیم که اینک به یقین رسیده ایم. ولو شئنا لآتینا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. اگر می خواستیم هدایت هر کس را البته به او ارزانی می داشتیم، ولی وعده من که هر آینه جهنم را از همه جینیان و آدمیان پر می کنم حق است. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. با جزای آن که دیداری چونین روز را فراموش کرده بودید اکنون عذاب را بچشید. هر آینه ما نیز شما را از یاد برده ایم، به سزای کارهایی که می کردید عذاب جاوید را بچشید. انما يؤمن بآياتنا الذين اذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تنها کسانی به آیات ما ایمان آوردند که چون آیات ما را بشنوند به سجده بیفتند و پروردگارشان را به پاکی بستایند و آنها تکبر نمی کنند. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. از بستر خواب پهلویشان دور می ماند، پروردگارشان را با بیم و امید التجا می کنند و از آنچه به آنها داده ایم صدقه می کنند. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرة اعین جزاء بما كانوا يعملون.
و هیچ کس از آن مکافات از خوشی و خرسندی خبر ندارد که به پاداش کارهایی که می کرده برایشان پنهان کرده شده است. افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون. آیا آن کس که ایمان آورده مانند کسی است که فسق می‌ورزد؟ برابر نیستند. اما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. اما آنان که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند به جزای نیک اعمالی که می کردند برایشان منزلگاه در باغ‌های بهشت می باشد. و اما الذین فسقوا فمأواهم النار كلما ارادوا ان يخرجوا منها اعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. و اما فاسقان منزلگاهشان آتش است. هرگاه که بخواهند از آن بیرون آیند بار دیگر آنها را به درون آتش بازگردانند و بگویندشان بچشید عذاب آتش را که دروغش میپنداشتید. ولنذیقنهم من العذاب الادنی دون العذاب الاکبر لعلهم یرجعون. و البته بچشانیم آنها را از عذاب نزدیک یعنی در دنیا پیش از عذاب بزرگ یعنی در آخرت شاید آنها برمیگردند، یعنی به سبب مصیبت ها و ناکامی ها و بیماری ها که بندگان با آنها آزموده می شوند تا که توبه کنند. و من اظلم ممن ذکر بآیات ربه ثم اعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. کیست ستمکارتر از آن کسی که او را به آیات پروردگارش پند دهند ولی روی گرداند؟ ما هر آینه از گناهکاران انتقام میگیریم. ولقد آتینا موسی الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني اسرائیل. حقیقتاً به موسی کتاب دادیم، از دیدار او در شبهه مباش و آن را رهنمایی بنی اسرائیل قرار دادیم. و جعلنا منهم ائمة یهدون بأمرنا لما صبروا و كانوا بآیاتنا یوقنون. از میان آن قوم پیشوایان پدید آوردیم که چون صبر پیشه کردند و به آیات ما یقین داشتند با فرمان ما به هدایت مردم پرداختند. این ربک هو یفصل بینهم یوم القیامة فیما كانوا فیه یختلفون. البته پروردگاری تو در روز قیامت در آنچه اختلاف میکردند میانشان داوری خواهد کرد. اولم یهد لهم کم اهلکنا من
قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. آیا این همه مردمی را که پیش از آنها هلاک کردیم و اکنون اینها در خانه هایشان راه می روند سبب هدایتشان نشد؟ البته در این هر آینه عبرت هاست، چرا نمی شنوند؟ یعنی دیدن دیار خیش از استقامتگاه جباران گذشته. اولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. آیا نمی بینند؟ هر آینه ما آب را به زمین خشک و بگیاه روانه می سازیم تا کشتزارها برویانیم و چهار پایان به خودشان از آن آب بخورند. چرا نمی بینند؟ و یقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقین. می گویند اگر راست می گوید پیروزی چی وقت خواهد بود؟ قل یوم الفتح لا ينفع الذین كفروا ایمانهم ولا هم ینظرون. بگو در روز پیروزی ایمان آوردن کافران سودشان ندهد و مهلتشان ندهند. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. پس از آنها روی گردان و منتظر باش که آنها نیز در انتظارند. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. چون منافقان نزد تو آیند گویند شهادت یعنی گواهی می دهم که تو پیامبر الله هستی. الله می داند که تو پیامبرش هستی و الله شاهدی می دهد که منافقان دروغ گویند. اتخذوا ایمانهم جنة فصدوا عن سبیل الله انهم ساء ما كانوا يعملون. از سوگندهای خود سپر ساختند و از راه الله باز داشتند و به حقیقت آنچه میکنند ناپسند است. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. این به آن سبب است که ایمان آوردند سپس کافر شدند. الله نیز بر دلهاشان مهر نهاد و آنان در نمیابند.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنا يؤفكون. چون آنها را ببینی تو را از ظاهرشان خوش می آید و چون سخن بگویند به سخنشان گوش می دهی گویا که چوب هایی هستند به دیوار تکیه داده هر آوازه را به زیان خود می پندارند. آنها دشمنانند از آنها حذر کن خدایشان بکشد به کجا کجرو می شوند. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. چون به آنها گفته شود که بیاید تا پیامبر الله برایتان بخشایش بخواهد سر می پیچند می بینی که روی گردانی و تکبری می کنند. سواء عليهم استغفرت لهم ام لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. فرق نکند چی برایشان بخشایش بخواهی چی بخشایش نخواهی الله نخواهد بخشید و خدا مردمی نافرمان را هدایت نمی کند. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. اینها همانهایند که میگویند بر اینها که گرد پیامبری الله چیز ندهد تا از گردش پراکنده شوند و حال آن که خزینه های آسمان ها و زمین از آن الله است ولی منافقان نمیفهمند. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. میگویند چون به مدینه باز کردیم صاحبان عزت خوار و ذلیل ها را از آنجا بیرون خواهند کرد. عزت از آن الله و پیامبرش و مؤمنان است ولی منافقان نمیدانند. یا ایها الذین آمنوا لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. ای کسانی که ایمان آورده اید مالها و اولادتان شما را از ذکر الله به خود مشغول ندارد که هر کی چونین کند زیان کار است. و انفقوا مما رزقناكم من قبل ان یأتی احدكم الموت
فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. از آنچه روزیتان داده‌ایم در راه الله صدقه کنید پیش از آن که یکی از شما را مرگ فرا رسد و بگوید ای پروردگار من، چرا مرگ مرا اندک بدیرتر نینداختی تا صدقه دهم و از شایستگان باشم. ولن يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبیر بما تعملون. چون کسی اجلش فرا رسد الله مرگ او را به تأخیر یعنی دیرتر نمیگذارد و الله به کارهایی که میکند آگاه است. به نام الله بخشاینده و مهربان. باز یک روزی ماه شریف رمضان. الله تعالی را دعا میکنیم که هر یکی ما را استوار در راه حق گرداند و هر یکی ما را به راه راست هدایت فرماید. ما و شما چون همیشگی امروز نیست در مورد ماه شریف رمضان حدیث ها را و گفته های الله سبحانه و تعالی را نقل میکنیم. الله تعالی می فرماید ای آنان که ایمان آورده اید بر شما واجب شد روزه همان گونه که بر کسانی که پیش از شما بودند فرض شده بود تا فرموده او تعالی ماه رمضان که در آن فرو آوردیم قرآن را راهنمای برای مردم و سخنان روشن از هدایت و جدا کردن حق از باطل. پس هر کی از شما دریابد آن ماه را باید روزه گیرد آن را و هر کی بیمار باشد یا مسافر بر وی لازم است که به شمار روزهای فوت شده از روزهای دیگر. سوره بقره آیه 183 تا 185. از ابو هریره الله از وی راضی باشد روایت شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود الله تعالی می فرماید هر عمل فرزند آدم برای خود اوست غیر از روزه که آن برای من است و من پاداش آن را می دهم و روزه سپر است یعنی در مقابل دوزخ یا گناهان و چون روزه یکی از شما باشد باید ناسزا نگوید و فریاد نکشد و با کسی درگیر نشود و اگر کسی او را دشنام داد یا با او جنگ کرد باید بگوید من روزه دارم و سوگند به ذاتی که جان محمد صلی الله علیه و سلم در دست اوست همانا بوی دهان روزدار در نزد الله از بوی مشک نیکوتر است و برای روزدار دو شادی است که بدان شاد می شود یکی چون افطار کند شاد می گردد و دیگری چون پروردگارش را ملاقات کند به روزه اش شاد می گردد. این از کتاب بخاری است. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس
للناس وبينات من الهدى والفرقان. به نام الله بخشاینده و مهربان. در سوره بقره آیه 183 چنین آمده است: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ای کسانی که ایمان آورده اید، بر شما روزه داشتن را فرض گردانیده شد، چنانه که فرض گردانیده شده بود بر کسانی که پیش از شما بودند، شاید که شما پرهیزگار شوید. الله تعالی ضمن آیت مذکور مؤمنان را با محبت خود سزاوار دیده، آنها را روحاً بیدار ساخته با ندا خطاب می کند: ای کسانی که ایمان آورده اید، همچنانی که بر امتهای پیغمبران گذشته از زمان آدم علیه السلام تا اکنون روزه داشتن فرض شده بود، بر شما نیز روزه داشتن فرض گردانیده شد. الله مهربان پیش از آن که روزه را بر بندگان خود فرض گرداند، از آنها طلب دارد که با ایمان باشند. شخصانی که ایمان می آورند و همچو امر الهی روزه را می دارند، متقی و نکوکار بوده از کارهای ناشایسته پرهیز می کنند. روزه‌ای که امت مسلمان می دارد شرعاً چنین است: انسان مسلمان پیش از صبح با نیت روزه داشتن سحرخوری می کند، بعد غروب آفتاب روزه خود را می کشاید. در این بین از تمام آنچه که روزه را می شکند، یعنی از خوردن، آشامیدن، جیما و غیره پرهیز می کند، یعنی علاقه جنسی کردن. الله تعالی انسان مؤمن را که روزه می دارد تقوادار نام نهاده است. در مردمی که امت محمد صلی الله علیه و سلم و پیرو قرآن نیستند، تغییر دادن مهلت و طرز روزه‌داری دیده می شود. از مضمون آیت کریمه معلوم است که روزه داشتن کاری نو نبوده، بلکه برای دیگر امتها مثل یهود و نصارا نیز فرض بوده است. لیکن یهودیان آن را تغییر داده یک ماه را به یک روز آورده رسانیدند. به گمانشان آن یک روز هم روز غرق شدن فرعون ملعون است. اما نصرانی ها باشند به گروه و مذهب ها جدا شده در خصوص روزه داشتن اختلاف دارند. بعضیشان از محصولات حیوانی نمی خورند، یعنی خودداری می کنند و خود را روزه دار می حسابند. آن هم 40 روز است. خلاصه بر روایت حسن اختلاف آنها بعدی بر امت مسلمان فرض شدن رمضان پیدا شده است. گروه دیگری نصرانی ها باشند بعد چند سال روزه داشتن تصادفاً به گرمی هوا روبرو آمدند و رمضان را به وقت سلقینی به عقیب راندند. وقتا هوا معتدل شد، با اختیار خود گویا کمبودی کرده باشند، برای اصلاح 30 روز نی و 40 روز یعنی 10 روز دیگر علاوه کردند به جبران روزه اضافه می یعنی به جبران آن روزه اضافه می داشتند. چند مدت گذشت.
پادشاه محبوبشان بیمار شد. برای شفای آن 7 روز روزه داشتن را بر خودشان نظر نمودند. این را هم به رمضانشان ضم نمودند و رمضان آنها به این طریق به 47 روز رسید. بعد گذشتن پادشاهشان پادشاه دیگری آمد. گفت 3 روز دیگر چه زیان دارد؟ اطاعت او را نموده این 3 روز را به آن 47 روز ضم نمودند و 50 روز شد. حالا 50 روز با نخوردن گوشت و تخم و دیگر چیزهایی که به خودشان معلوم روزه می دارند، یعنی تغییر دادند. این عمل یهودان و نصارا با نشانداد شریعت اصلیشان خلاف است. باز امت‌های بودند که تمام سال را یا نیم سال را روزه می داشتند. در حقیقت الله تعالی چند روز را برای رمضان معین کرده است. ما در آیت 184 سوره بقره می فهمیم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. از ابو هریره الله از وی راضی باشد روایت شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: الله تعالی می فرماید هر عمل فرزند آدم برای خود اوست غیر از روزه که آن برای من است و من پاداش آن را می دهم و روزه سپر است، یعنی در مقابل دوزخ یا گناهان. و چون روزه یکی از شما باشد باید ناسزا نگوید و فریاد نکشد و با کسی درگیر نشود و اگر کسی او را دشنام داد یا با او جنگ کرد باید بگوید من روزه دارم و سوگند به ذاتی که جان محمد صلی الله علیه و سلم در دست اوست، همانا بوی دهان روزه‌دار در نزد الله از بوی مشک نیکوتر است و برای روزه‌دار دو شادی است که بدان شاد می شود. یکی چون افطار کند شاد می گردد و دیگری چون پروردگارش را ملاقات کند به روزه اش شاد می گردد. این از کتاب بخاری است و در روایت از آمده که روزه‌دار طعام آشامیدنی و شهوت خود را از جهت من ترک می کند. روزه از برای من است و من بدان پاداش می دهم و حسنه به 10 برابرش. در روایات از مسلم آمده که هر عمل فرزند آدم چند برابر می شود. نیکی به 10 برابرش تا 700 برابر. الله تعالی فرمود مگر روزه که همانا از برای من است و من بدان پاداش می دهم. شهوت و طعام خود را به دستور من می گذارد و برای روزه‌دار دو شادی است، یک شادی در وقت افطارش و یک شادی در وقت ملاقات با پروردگارش. و بوی دهان روزه‌دار در نزد الله متعال از بوی مشک بهتر است. کتاب باقی نکاکاران حدیث سری رقم 1215. همچنان از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود آن که یک جفت در راه الله صرف کند از دروازه های بهشت آواز داده می شود که ای بنده الله این بهتر است.
پس کسی از اهل نماز باشد از دروازه نماز خوانده می شود و کسی که از اهل جهاد باشد از دروازه جهاد خوانده می شود و کسی که از اهل روزه باشد از دروازه ریان خوانده می شود و کسی که از اهل صدقه باشد از دروازه صدقه خوانده می شود. ابوبکر رضی الله عنه گفت پدر و مادرم فدایت باد یا رسول الله، به کسی که از یک دروازه از آن دروازه ها خوانده شود ضرر نیست و آیا کسی هست که از تمام آن دروازه ها خوانده شود؟ فرمود بله و امیدوارم که تو از آنها باشی، یعنی یک جفت، مثلا 2 اسب یا 2 شتر یا هر صدقه ای که 2 چند داده شود. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. سوره ابراهیم در مکه نازل شد، 52 آیت و 7 رکوع است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. الف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الیف لام را، این کتابی است که آن را به سوی تو فرو فرستادیم تا مردم را به حکم پروردگارشان از تاریکی ها به سوی روشنی، به سوی راه خدای غالب ستوده بیرون آری. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شدید. به سوی راه خدایی که آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن او است و وای بر کافران از عذاب سخت. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. آنان که زندگانی دنیا را بر آخرت اختیار می کنند و مردم را از راه خدا باز می دارند و در آن کجی می طلبند، یعنی به شبهه ها ثابت می کنند که کج است، آنها در گمراهی دورند. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. و هیچ پیغمبری را نفرستادیم مگر به زبان قوم او تا حقیقت را برایشان بیان کند. پس خدا هر کی را خواهد گمراه سازد و هر کی را خواهد راه نماید و او غالبی با حکمت است. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. همانا ما موسی را
با نشانه های خود فرستادیم. گفتیم که قوم خود را از تاریکی ها به سوی روشنی بیرون آر و آنها را به روزهای خدا، یعنی روزهایی که خدای تعالی کافران پیش گذشته را عذاب کرد و یا روزهایی که بنی اسرائیل به دست فرعونیان گرفتار شدند، پند ده. به درستی که در این برای هر شکیبایی شکرگزار نشانه هاست. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ أَنْجَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. و یاد کن آن وقت که موسی به قوم خود گفت نعمت خدا را برخیش یاد کنید که چون شما را از کسان فرعون نجات داد، آنها به شما عذاب سخت می رسانیدند و پسران شما را می کشتند و زنان شما را زنده می گذاشتند و در این حال آزمایش بزرگ از پروردگار شما بود. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. وَقَالَ مُوسَى إِن تَكْفُرُوا أَنْتُمْ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا فَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ حَمِيدٌ. و آن وقت که پروردگار شما خبردار ساخت که اگر شکر کنید به شما زیاده دهم و اگر ناسپاسی کنید هر آینه عذاب من سخت است. و موسی گفت اگر شما و همه کسانی که در زمین هستند یک جا کافر شوید، پس همانا خدا توانگری ستوده شده است. أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ قَوْمِ نُوحٍ وَعَادٍ وَثَمُودَ وَالَّذِينَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا اللَّهُ جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. آیا به شما خبری کسانی نآمده است که پیش از شما بودند؟ قوم نوح و عاد و ثمود و کسانی که بعد از آنها آمدند. آنها را یعنی عدد و صفت آنها را بجز خدا کسی نمیداند. پیغمبرانشان با معجزه ها به آنها آمدند، پس دستهایشان را بر دهان خود باز آوردند و گفتند، یعنی از نهایت تعجب و انکار، همانا ما به آنچه فرستاده شدید منکریم و همانا ما از آنچه ما را به آن میخوانید سخت در شبهه ایم. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. پیغمبرانشان گفتند
آیا در خدا آفریننده آسمان ها و زمین شبهه هست؟ او شما را میخواند تا گناهانتان را برای شما بیامرزد و شما را تا مدت معین موقوف دارد. گفتند شما بجز آدمی مثل ما کسی دیگر نیستید. میخواهید که ما را از آنچه باز دارید که پدرانمان عبادت میکردند؟ پس پیش ما حجت آشکار بیارید. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فلیتوکل المؤمنون. پیغمبرانشان به آنها گفتند ما به جز آدمی مانند شما کسی دیگر نیستیم، ولیکن خدا از بندگان خود به هر کی خواهد نعمت فراوان می دهد و ما را ممکن نیست که جز به حکم خدا حجت بیاریم و مؤمنان باید که بر خدا توکل کنند. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. و ما را چیست که بر خدا توکل نکنیم و حال آن که راه های ما را به ما نموده است و بر آزار رسانیدن شما البته صبر خواهیم کرد و توکل کنندگان باید که بر خدا توکل کنند. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. و کافران به پیغمبران خویش گفتند البته شما را از زمین خود بیرون کنیم یا شما در دین ما باز آید. پس پروردگارشان به آنها وحی فرستاد که ستمگران را هلاک خواهیم کرد. ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامی و خاف وعید. و بعد از آنها شما را در زمین ساکن خواهیم ساخت. این وعده برای کسی است که از ایستادن به حضور من و از بیم کردن من بترسد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنید. و پیغمبران طلب فتح کردند و هر گردنکش ستیزنده زیانکار شد. من ورائه جهنم و یسقا من ماء صدید. پیش روی وی دوزخ است و از جنس زرداب آب نشانیده شود. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غلیظ. آن را جرعه فرو کشد و نمیتواند که آن را به آسانی درکشد و مرگ از هر جانب به سویش بیاید، یعنی اسباب مرگ به او بیاید و او مرده نبود و از پس آن عذابی سخت است. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعید. مثل آنان که با پروردگار خویش کافر شدند این است: اعمال آنها مانندی خاکستر بود در روزی که تند باد دارد، باد در آن سخت ورزیده است
بر هیچ چیز از آنچه به دست آوردند قدرت ندارند، یعنی اعمال آنها برباد رود و از چیز از آن نفع نگیرند. این گمراهی بزرگ است. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد. آیا ندیدی که خدا آسمان ها و زمین را به تدبیر محکم آفرید؟ اگر خواهد شما را ببرد و آفرینش نو بیارد. وما ذلك على الله بعزيز. و این بر خدا دشوار نیست. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. و همه یک جا پیش خدا حاضر شوند. پس ناتوانان به گردنکشان گویند، یعنی تابعان به پیشروان، به درستی که ما تابع شما بودیم. پس آیا شما پاره از عذاب خدا را از ما دفع کننده هستید؟ گویند اگر خدا به ما راه می نمود شما را راهنمایی می کردیم. چی بی‌طاقتی کنیم؟ چی شکیبایی یا صبر برای ما برابر است. ما را هیچ راهی خلاصی نیست. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وقتی که کار یکسو کرده شود، یعنی وقتی که بهشتیان به بهشت و دوزخیان به دوزخ درآیند، شیطان گوید به درستی که خدا به شما وعده راست داد و من به شما وعده دادم، پس من با شما خلاف وعده کردم و مرا بر شما هیچ فرمان روایی نبود، لیکن آن بود که شما را بخواندم. پس شما سخن مرا قبول کردید، پس مرا ملامت مکنید و خود را ملامت کنید. من فریادرسی شما نیستم و شما فریادرسی من نیستید. همانا من از آن که پیش از این مرا شریک مقرر کردید بیزار شدم. به درستی که برای ستمگران عذابی درددهنده است. و ادخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها بإذن ربهم تحیتهم فیها سلام. و آنان که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند به حکم پروردگار خیش به بهشت های درآورده شوند که زیر آن جایها روان است. در آنجا جاویدانند. آنجا دعای خیرشان با یکدیگر سلام است. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة
طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. оё надидӣ чӣ гуна худо масале задааст? сухани покизаро ба дарахти покиза монанд кард ки бехаш устувор бошад ва шохаш дар осмон аст. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. меваҳои худро ба ҳукми парвардигори хеш ҳар фасле медиҳад. худо ин масалҳоро барои мардум мезанад то бувад ки пандпазир шаванд. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. ва ҳоли сухани нопок монанди дарахти нопок аст ки аз болои замин барканда бошад, онро ҳеҷ саботе нест. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ва худо муъминонро дар зиндагонии дунё ва дар охират ба сухани дуруст устувор медорад ва худо ситамкаронро гумроҳ месозад ва худо он чӣ хоҳад мекунад. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. оё касонеро надидӣ ки неъмати худоро ба носипосӣ бадал карданд, яъне носипосӣ карданд ва ба шумии он неъмат аз даст рафт. пас гӯё неъмат доданд ва куфр хариданд ва қавми худро барои сарои ҳалокат фуруд оварданд. جهنم يصلونها وبئس القرار. ки дӯзах аст, ба он ҷо дароянд ва он бад қароргоҳе аст. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. ва барои худо ҳамтоён муқаррар карданд то оламро аз роҳи ӯ гумроҳ кунанд. бигӯ баҳраманд шавед, ҳамоно бозгашти шумо ба сӯи оташ аст. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. ба он бандагони ман ки имон овардаанд бигӯ то намозро барпо доранд ва аз он чӣ мо ба онҳо рӯзӣ додем пинҳону ошкоро харҷ кунанд, пеш аз он ки рӯзе биёяд ки дар он на хариду фурӯши бошад ва на бо якдигар дӯстие. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. худо он аст ки осмонҳову заминро офарид ва аз осмон обро фурӯ фиристод. пас ба он об аз меваҳо рӯзӣ барои шумо берун овард ва киштиро барои шумо ром сохт то ба ҳукми ӯ дарьё равон шавад ва ҷойҳоро барои шумо ром сохт. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين
غائبين وسخر لكم الليل والنهار ва офтобу моҳро ки ҳамеша равонанд барои шумо ром сохт ва шабу рӯзро барои шумо ром сохт. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. ва ҳар чӣ хостед барои шумо дод ва агар неъмати худоро бишуморед онро шумор карда натавонед. ҳамоно инсон ситамгари носипос аст. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. ва ёд кун чун иброҳим гуфт эй парвардигори ман ин шаҳрро ҷойи амн бигардон ва марову фарзандони маро аз ибодати бутон дур дор. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ای پروردگار من این بوتان بسیاری از مردم را گمراه کردند و هر کی پیروی من کند پس همانا او از آن من است و هر کی مرا نافرمانی کند پس به درستی که تو آمرزنده مهربان هستی. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ای پروردگار ما همانا من بعضی اولاد خود را به وادی بکشت نزد خانه محترم تو ساکن ساختم. ای پروردگار ما تا نماز را برپا دارند پس دلهای چند از مردم را به سوی آنها گرایش ده و به آنها از میوه ها روزی ده تا بود که سپاسداری کنند. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ای پروردگار ما به درستی تو آنچه را میدانی که پنهان می‌داریم و آنچه را که آشکار میکنیم و هیچ چیزی در زمین و در آسمان بر خدا پوشیده نمی شود. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. سپاس آن خدای راست که به من با وجود کلانسالی اسماعیل و اسحاق را عطا کرد. همانا پروردگار من شنوای دعا است. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ای پروردگار من مرا و اولاد مرا نیز برپا دارنده نماز بکن و ای پروردگار ما دعای مرا بپذیر. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ای پروردگار ما روزی که حساب قایم شود مرا و مادر و پدر مرا و مؤمنان را بیامرز. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. و خدا را از آنچه ستمگران میکنند بخبر مپندار، جز این نیست که آنها را برای روز موقوف می‌دارد که در آن چشمها خیره شوند. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. در حالی که مردم شتاب کنندگان سرهای خود به بالا بردارندگان بوده چشم به هم زدن نتوانند و دلهایشان از دریافتن چیز خالی است. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. و مردم را از روز بیترسان که به آنها عذاب بیاید. پس ظالمان گویند ای پروردگار ما را چندان مهلت ده تا دعوت تو را بپذیریم و رسولان را پیروی کنیم. به آنها گفته شود آیا پیش از این سوگند نمیخوردید که شما را هیچ زوال نباشد؟ وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. و در منزل‌های آنان که بر خویش ستم کردند ساکن شدید و برای شما آشکار گردید که به آنها چی کردیم و برای شما مثالها آوردیم. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. و به درستی که به بدسگالی خویش بد سگالیدند و علم بدسگالی آنها نزد خدا است و بدسگالی آنها آن نیست که به سبب آن کوهها از جای روند، یعنی مکر آنها ضعیف است. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. پس مپندار که خدا وعده خود را با رسولانش خلاف کند، به درستی که خدا غالب صاحب انتقام است. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. روزی که این زمین به غیر آن زمین و آسمان ها نیز بدل کرده شوند و همه به حضور خدای یگانه غالب آشکار شوند. سرابیلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. و آن روز تو گناهگاران را ببینی که دست و پا در زنجیرها به هم بسته اند. لیجزی الله كل نفس ما كسبت إن الله سریع الحساب. لباسشان از قطران باشد، یعنی قطران ماده سیاه بدبوی است. آتش در آن زود در میگیرد و روی آنها را آتش بپوشد. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد
واحد وليذكر أولو الألباب. تا خدا هر کسی را به آنچه کرده است جزا دهد، همانا خدا زود حساب کننده است. این قرآن خبر رسانیدن برای مردم است، یعنی برای تبلیغ نازل کرده شده است تا به آن بیم کرده شوند و تا بدانند جز این نیست که وی خدای یگانه است و تا صاحب خردان پندپذیر شوند. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. به نام الله بخشاینده و مهربان. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. در آیت 184 سوره بقره چنین آمده است: روزهایی به شمار باید روزه دارد، پس هر کی از شما بیمار یا مسافر باشد روزه داشتنش از روزهای دیگر است و بر آنانی که می توانند روزه بدارند لیکن با مشقت روزه می دارند فدیه طعام مسکین را بدهند. پس شخصی کار خیر را یعنی زیاده از این بجا آورد این برای او بهتر است. و اگر باشد که بدانید برای شما بهتر آن است که روزه بدارد. از مضمون این آیت معلوم می گردد که مهلت روزه داشتن 1 سال و نیم سال، 40 روز یا 50 روز یا 1 هفته یا 1 روز نیست، بلکه یک چند روزی با شمار است که الله تعالی بر امت اسلام همچو رحمت از رحمتهای خود انعام نموده است. البته روزه داشتن موافق به خود مشکلی ها نیز دارد. از برای همین الله سبحانه و تعالی مهربانی خود را برای بندگان خود ظاهر نموده فرموده است که اگر شما در ایام رمضان بیمار شدید یا به سفر برآمدید برایتان نداشتن روزه اجازت است. اگر بیمار صحت یابد یا مسافر به خانه اش یا به جای به مشقت رسد قضای چند روز روزه نداشته اش را می دارد. نزد علمای معتبر اینچنین زنهای حامله یا شیرده اگر به خودشان یا به فرزند شیرخوارشان خوف زیان برند روزهشان را کشایند. بعد این حالتها را گذرانیدن آن روزهای نداشتهشان را روزه بدارند. آنان که می توانند روزه بدارند اما به مشقت مثل شخصان پیر و فرتود یا ضعیف یا گرفتار بیماری که دوا ندارد امید صحت شدن ندارد در سری وقت به جای روزه داشتن می توانند به عوض هر یک روز با یک درویش در کدام مکان زندگی کنند 2 وقت طعام میانه آنجا را دهند یعنی فدیه دهند. در فدیه دادن
با خواهش خود اگر به درویش خیر بیشتری کند من نیست بلکه خوب حسابیده شده است. یا به عوضی یک روزه چند درویش را طعام دهد این خوبتر است. الله تعالی در آخر آیت فرموده است که شخصانی که طاقت روزه داشتن دارند اگر ثواب روزه داشتن و مکافات آن را می‌دانستند از خوردن و فدیه دادن روزه داشتن برای آنها بهتر بود. معاذ رضی الله عنه و همچنین امام بخاری رضی الله عنه از سلامت ابن اکوع روایت کردند که در اول اسلام روزه داشتن اختیاری بود. کسی خواهد روزه می داشت، کسی خواهد نه. لیکن برای شخصانی که روزه نمی داشتند به درویشان فدیه دادن واجب بود. بعداً این عمل با جزء آیت بعدی برای شخصانی که طاقت روزه داشتن دارند منسوخ، یعنی از عمل من اعلان شد. اما حکم آیت چنانه که از ابن عباس روایت شده است در حق شخصان پیر خواه مرد باشد خواه زن به اصل خود باقی مانده است، یعنی در حالت ناتوانی، در حالت بیماری یا در حالت حامله‌داری روزه خودشان را میخورند و از روزهای دیگر روزه میدارند. زیرا روزه داشتن حس تقواداری را در انسان بیدار میسازد. روزه برای صاحبش از آتش دوزخ سپر است. روزه سبب درآمدن به بهشت است. روزه برای از حال مسکینان و بینوایان باخبر شدن و زیاد نمودن رحم و شفقت بین مردم است. روزه خصوصاً سلامتی را درست می‌گرداند و باز سبب بسیار فایده های می شود که ما اکثرش را نمی‌دانیم. لیکن در جزء آیت مذکور آمده که این تطوع خیراً. بعضی از مفسران این را اشاره به روزهای نفلی داشتند، یعنی نه اینکه روزه فرضی بلکه روزه نفلی هم داشتن خوب است. الله داناتر است. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. تنها به خاطر آن که ما و شما یک غذای معنوی گیریم و امروز درباره ترجمه معنای آیات‌های قرآن کریم کمی با شما صحبت میکنیم. ترجمه یعنی برگردانیدن سخن از زبان به زبان دیگر است. ترجمه از کمبودی و مشکلی ها خالی نیست. زیرا معنای لغوی ترجمه یکی از تشکیل کننده های جمله می باشد و گاه ها می شود که ترجمه از لغت به لغت دیگر دشواری آورد. مادامی که ترجمه در لغت بشریت چنان دشواری آورد، البته ترجمه لغوی قرآن کریم دشوارتر است، چون که وحی سخن الله است و به لغت عربی نازل شده است. قرآن کریم وحی الهی است و با تمام لفظ و معنایش نازل شده است. برای هیچ کس میسر نشده است دعوا کند که کاملا از معنای قرآن کریم با خبر است، یا اینکه او میتواند معنای لفظی آن را موافق معنای کلمه های عربی ترجمه نماید. با نظرداشت دشواری ترجمه قرآن کریم، دانشمندان مسلمان ضرورت رسانیدن رسالت سخن الله به ملت های جهان را نوابسته به زبان گفتگوی آنها به تأکید می رسانند. رسیدن به این مقصد تنها با راه ترجمه معنای آن به زبانهای دیگر عملی می شود. ترجمه قرآن کریم به زبانهای دیگر چنین صورت می گیرد.
ترجمه معنای لفظهای قرآن کریم بدون تفسیر. ترجمه تفسیر قرآن کریم با طریق روشن نمودن و مثال آوردن. هرچند که ترجمه معناهای قرآن کریم دقیق و نازک باشد هم ترجمه کننده هر دو لغت را باید خوب بداند و معناهای آیت را خوب درک نماید. این ترجمه را قرآن نامیده نمی شود با دو سبب. یکم، قرآن کریم سخن الله تعالی است و با زبان عربی نازل شده است و در برگیرنده بیان و احکام عالی است. آن را به زبان غیر عربی برگردانیدن نام قرآن را از خود بیکار می کند. دوم، ترجمه فهمیشی ترجمان را به معناهای قرآن کریم بیان می کند و از این جهت به تفسیر مانند است. چنان که تفسیر را قرآن گفته نمی شود، همچنین ترجمه را نیز، یعنی ترجمه قرآن را نیز قرآن نامیده نمی شود. برای آن که ترجمه قرآن کریم مقبول همگان گردد، سزاوار است که ترجمان در آن قاعده های را که علما برای بیان معناهای قرآن کریم نهادند رعایت نمایند. باید ترجمان هنگام ترجمه از تحریفی، یعنی از پرتافتن معناهای قرآن کریم حذر کند یا که در شعارهای مسلمانان بدی نسبت ندهد. مانندی عدد از ترجمه های بعضی از مستشرقان یا آنهایی که خود را به اسلام نسبت می دهند برای ویران کردن اساس های دین اسلام عقیده های ویرانه خود را داخل کردند. از این خاطر این کتابی که ما و شما این لحظه می خوانیم از مجموعه مالک فهد برای چاپ قرآن شریف در مدینه منوره آن را برداشتی مسئولیت آن را برداشت خود گرفتند که ترجمه صحیح معناهای قرآن کریم را نشر کند و برای غیر عرب زبان ها از جمله به فارس زبان ها و به همزبانان ما با زبان خودشان، با زبان مادریشان رسالت قرآن کریم را برسانند. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. به نام الله بخشاینده و مهربان. امروز تصمیم گرفتیم یک جای با شما از استفاده یکی از کتاب های به نهایت پرمعنی، از استفاده قرآن کریم و ترجمه معنی آن در روش تفسیر میسر با زبان تاجیکی صحبت با شما داشته باشیم. خیلی زیاد سپاسگزارم آن برادری که این ارمغان این کتاب را برای ما تقدیم کرد. واقعا از خودمان چیزی نمیگویم. هر چیزی که این لحظه برای شما پیشنهاد میکنم از استفاده همین کتاب است. و تماشابینان عزیز، بار دیگر یادرس می شوم من یک گوینده هستم، ژورنالیست هستم و آن چیزی که این لحظه شما تماشا میکنید و آن چیزی که شما میشنوید
از کتاب قرآن کریم است و آن را من عیناً میخوانم. بعضاً شاید بعضی نفران آن را معنی داد کنند، اما به خاطر آن که نقص یگان خطاگی ما به آن راه ندهیم، از این خاطر معنی آن را نیو بلکه عیناً میخوانم. و واقعا من میفهمم که تماشا کردن و گوش کردن معلومات زیاد نیز آسان نیست. از این خاطر برنامه را من کوشش میکنم تقسیم بندی کنم و وقتی خودم آن را به خاطر به دست آوردن یک معنی خوب و با زبان تاجیکی شیوه آسان بیان برایتان خوانم تا که ما درک کنیم آن چیزی که از آن تقریبا هر روز استفاده میبریم. یعنی معنای قرآن کریم را یک جایه با شما اگر فهمیم درک کنیم، من فکر میکنم که البته خیلی و خیلی آسان می شود خواندن نماز یا اینکه تقوای انسان، ایمان انسان از دانستن معنی قرآن کریم زیاد می شود و امید از الله می کنیم، چون ما و شما سبب ها را اجرا می کنیم و الله سبحانه و تعالی اگر خواسته باشد هر یکی ما را به راه راست هدایت می کند و می توانید شما نوار ما را به نزدیکان خود، به دوستان خود فرستید. حتما که شما نیز در اجر یک جای با ما شریک می شوید انشاءالله. به نام الله بخشاینده و مهربان. الله تعالی قرآن کریم را با تمام حرف و معنایش بر رسول خود حضرت محمد صلی الله علیه و سلم نازل کرده است و حضرت محمد صلی الله علیه و سلم برای جهانیان رحمت، مژده دهنده، بیم دهنده و به فرمان الله همه را دعوت کننده به سوی عبادت اوست، یعنی الله است و نیز برای مردم چراغ تابان است. و اکنون شناسایی مختصر درباره قرآن کریم. قرآن کریم به طریق وحی به تمام لفظ و معنایش بر رسول الله حضرت محمد صلی الله علیه و سلم نازل شده است. قرآن در کتاب نوشته شده و به طریق تواتر، یعنی پیهم از یک دیگر به دیگر نقل کرده شده است و تلاوت آن این خود عبادت است. الله تعالی وحی را که بر رسول خودش حضرت محمد صلی الله علیه و سلم نازل کرده است، آن را قرآن نامیده است، چنان که در سوره انسان آیت 23 می فرماید: هر آینه ما قرآن را به تدریج بر تو نازل کرده ایم. شأن و شرف و بزرگی قرآن این است که آن را هم خوانده می شود و هم تلاوت کرده می شود و نباید آن از خود دور کرده شود. الله تعالی قرآن را کتاب هم نامیده است، چنان که در سوره نساء آیت 105 می فرماید: ما این کتاب یعنی قرآن را براستی به تو نازل کردیم. و نیز شأن و شرف و بزرگی قرآن این است که در کتاب و صحیفه ها نوشته می شود، ولی
به احترامی کرده پرداخته نمی شود. الله تعالی قرآن کریم را با چند صفت نامور کرده است: فرقان، ذکر، هدی، نور، شفا، حکیم و موعظه و نیز با دیگر صفتهای ذکر نموده است که دلالت به بزرگی قرآن کریم می کنند. در عصر صحابگان کتاب قرآن را مصحف هم می نامیدند، زیرا بر صحیفه ها نوشته شده بود. قرآن کریم این وحی الهی است که الله تعالی آن را به واسطه جبرئیل علیه السلام بر دل پیامبر صلی الله علیه و سلم فرود آورد. چنان که در سوره شعرا از آیت 192 تا 195 می فرماید: و هر آینه این کتاب نازل شده از جانب پروردگار جهانیان است. 193 آن را روح الامین یعنی جبرئیل علیه السلام، فرشته گرامی قدر و بزرگ است که وحی الله را به پیامبران میرساند، نازل کرده است. آیت 194 بر دل تو ای محمد تا از بیم دهندگان باشی و به وسیله آن مردم را هدایت نمایی. 195 به زبان عربی روشن که بهترین زبان هاست. پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم در این امر از پیامبران نو آمده نیست، زیرا پیش از این هم برادرانش پیامبران گذشته علیه السلام بودند. بر همه ایشان یعنی پیامبران گذشته جبرئیل علیه السلام وحی الهی را فرود آورده بود. الله تعالی برای این امانت بزرگ کسی را که خواهد از بندگانش پیامبر اختیار می کند، چنان که در سوره حج آیت 75 می فرماید: الله از میان فرشتگان و مردمان رسولان اختیار می کند. البته الله به گفتار بنده هایش شنوا است و به همه چیزها بیناست. او خود داناتر است. چه کسی شایسته و سزاوار این امانت بزرگ است، زیرا آفرینش در اختیار اوست، چنان که در سوره قصص آیت 68 می فرماید: پروردگار تو هر چی را که بخواهد می آفریند و هر کسی را بخواهد اختیار می کند. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فرود آمدن وحی بر رسول الله حضرت محمد صلی الله علیه و سلم روز دوشنبه 17 ماه مبارک رمضان سال 610 میلادی در غار حرا به واسطه جبرئیل علیه السلام بود. اولین آیت‌های از قرآن کریم نازل شده 5 آیت اول از سوره علق می باشد، چنان که الله تعالی می فرماید: بخوان ای پیامبر به نام پروردگارت آن که همه جهان را آفریده است. آدمی را از پاره خون بسته آفریده است. بخوان و پروردگار تو از همه بزرگوار است.
الله که با واسطه قلم خلقش را تعلیم داد. با آدمی آنچه را که نمیدانست بیاموخت و از تاریکی های جهل به نور علم برآورد. این 5 آیتی که در سوره علق و اولین آیت هایی که به رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل شده است. بعد از فرود آمدن این 5 آیت نامبر شده، پیامبر صلی الله علیه و سلم به نزد اهل خود برگشت، در حالی که دلش از ترس می‌تپید و همسر خود مادر مؤمنان خدیجه بنت خویلد را از سرگذشت خود آگاه نمود و برایش گفت: بر جان خود ترسیدم. خدیجه گفت: زینهار و هرگز مترس، مژده باد تو را، سوگند به الله که او هیچگاه تو را خوار نسازد. براستی تو آن کسی هستی که پاس خویشاوندی به جای می آوری و راستگوی هستی. بیچارگان را دستگیری می نمایی، ناداران را پرستاری و مهمانان را نوازش می کنی و در مصیبت ها و حادثه های روزگار دستگیری مردم می باشی. ببینید چگونه سخنهای زیبا را همسر رسول الله صلی الله علیه و سلم خدیجه، الله از او راضی باشد، گفت. سپس او را خدیجه به نزد پسر عمک خود ورقه پسر نوفل آورد که او مرد دانا و حکیم بود. خدیجه رضی الله عنها گفت: ای پسر عمک، سرگذشت برادرزاده‌ات را بشنو. پیامبر صلی الله علیه و سلم آنچه دیده بود برای او گفت. ورقه پسر نوفل برایش گفت: این همان فرشته می باشد که الله به موسی علیه السلام فرستاده. ای کاش آنگاه دوران جوانی من می بود. ای کاش من زنده بمانم تا آن روز که قومت تو را از دیارت بیرانند. پیامبر صلی الله علیه و سلم پرسید: آیا آنها مرا بیرون کنندگان باشند؟ ورقه فرمود: آره، چنین کنند. هر کس که آنچه تو آورده ای بیاورد مورد دشمنی قرار گرفت. اگر آن روز را دریابم توانمندانه به نصرت تو برخیزم. ولی از این صحبت دیر نگذشته ورقه از این جهان چشم پوشید. قرآن کریم مانند کتاب‌های پیامبران پیشینه در یک بار فرود نآمده است، بلکه در طول 23 سال کم کم نازل شده است. گاهی یک سوره به پورگی نازل می شود و گاهی چند آیت از سوره. حکمت از کم کم نازل شدن قرآن کریم و پی در پی فرود آمدن جبرائیل به حضور ایشان به وحی استوار و پایدار داشتن دل پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم می باشد، تا که در اول بعثت پیامبری در مقابل سرزنش مشرکان و ضدیت آنها سخت استوار و پایدار باشد. چنان که الله تعالی در سوره فرقان آیت 32 می فرماید: کافران گفتند چرا این قرآن یک باره بر آن نازل نمی شود؟ برای آن است که دل تو را به آن استوار سازیم و آن را به آهستگی و ترتیب خواندیم. همچنین
در کم کم نازل شدن قرآن کریم حکمت بزرگی تربیوی دیگری هم وجود دارد که آن زینه به زینه تربیه گرفتن مؤمنان از علم و عمل و احکام دینشان است تا در آموختن و فهمیدن آن آسانی پیدا کنند و از تاریکی های جهل، کفر و شرک که در آن حیات به سر می بردند به سوی نور ایمان و توحید و علم بیرون آیند. توحید گفته تنها الله یگانه را عبادت کردن را می گویند. مهمترین راه نگاه داشتن متنها نوشتن آن است و سخنی که نوشته نمی شود باعث فراموشی می گردد. قرآن کریم تا روز قیامت که همچون راهنما برای جهانیان نازل شده است حتما نوشتن آن ضرور است و ضرور بود. به درستی نوشتن قرآن کریم با غمخواری و اهتمام پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. به این دلیل که حتی بعضی اصحاب خود را که لیاقت کتابت داشته بودند و نوشتن قرآن کریم امر نموده بودند و برای نوشتن وحی الهی از آنها کاتب وحی اختیار کرده بودند. از همه مشهورترین آنها در نوشتن وحی الهی زید ابن ثابت انصاری رضی الله عنه بود. عادتاً هر وقتی که وحی نازل می شد پیامبر صلی الله علیه و سلم آن را اذیت می کردند. بعد از آن به یکی از کاتبان وحی می فرمودند تا آن را بنویسند و نیز می فرمودند که این آیت را در سوره که در آن چنین و چنان ذکر شده است بگذارید. پیامبر صلی الله علیه و سلم سوره را برایشان نامگذاری می کردند و به آنها نوشتن آیتهایش را فرمایش می دادند. بعد از آن اصحاب خود را به آموختن و یاد نمودن آنچه که نازل می شد امر می کردند. قرآن کریم در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم در پست نوشته شده بود. پیامبر صلی الله علیه و سلم هر سال در نزد جبرئیل علیه السلام قرآن کریم را به تکرار می گذرانیدند و در سالی که از دنیا گذشتند 2 مرتبه قرآن را با رعایت کردن ترتیب آیات و سوره هایش به تکرار گذرانیدند. چنانه که امروزها قرآن در دست مسلمانان از روی ترتیب آیات ها و سوره هایش موجود است و این را گفته الله تعالی تحقیق و اثبات می کند. چنان که الله تعالی در سوره قیامت آیات های 17 و 18 می فرماید: هر آینه جمع آوردن و خواندنش بر عهده ماست. بعد از آن هر کجا که خواهی بخوان از خاطرت نمی رود. چون آن را به زبان جبرئیل علیه السلام بر تو بخواندیم به دقت گوش فرا ده و از خواندن آن پیروی کن. و نیز در سوره اعلا آیت 6 می فرماید: ما قرآن را برای تو ای رسول خواهیم خواند و تو دیگران را فراموش نخواهی کرد. 4. در مورد جمع کردن قرآن کریم در صحیفه ها. بعد از وفات رسول الله صلی الله علیه و سلم خلیفه اول حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه برای به ترتیب جمع کردن قرآن کریم در ورقه امر نمود تا چیزی از قرآن به سبب وفات حافظان یا به تلف یافتن
پست های نوشته شده از بین نرود. این کاری مهم را زید ابن ثابت رضی الله عنه نویسنده وحی بود به عهده گرفت. پس از مراجعت و تأکید نمودن آن صحیفه ها با آنچه در حفظ آدمان بود مقایسه نمود و موافقت کرد. بعد از آن صحیفه ها در خانه ابوبکر صدیق، سپس بعد از وفات ابوبکر صدیق در خانه خلیفه دوم عمر ابن خطاب و بعد از وفات عمر ابن خطاب در خانه زوجه رسول الله صلی الله علیه و سلم مادر مؤمنان حفصه بنت عمر رضی الله عنهما نگاه داشته شد. چون اسلام منتشر شد و پهن گشت، مسلمانان به خواندن قرآن نیازمند شدند. بعضی از صحابگان به خلیفه سیوم عثمان ابن عفان مشورت دادند که مردم را بر یک قرآن امام معین جمع آورد تا مردم در قرائت‌هایشان به او اقتدا نمایند. پس عثمان رضی الله عنه جمع آمد را از حافظان قرآن کریم، آنهایی که لیاقت نوشتن را داشتند، امر نمود که این امر مهم را انجام دهند. با سرداری زید ابن ثابت صحیفه های را که در زمان ابوبکر صدیق جمع آورده شده بود همه را در یک کتاب جمع آوردند و چند نسخه از آن کتاب گرفتند و به تمام کشورهای اسلام فرستادند و همه مسلمانان را حضرت عثمان رضی الله عنه امر نمود که از همین نسخه فرستاده شده روی بردار نمایند. امروز این قرآن هایی که در تمام عالم وجود دارند، خواه دستنویس خواه چاپی، از اصل همه آنها این همان قرآن است که در زمان خلیفه عثمان ابن عفان رضی الله عنه روی بردار شده و به تمام کشورهای اسلامی فرستاده شده بود. از آنها تا امروز هیچ گونه تغییرات نه در متن و نه در ترتیب آن یافت نمی شود و تا امروز مسلمانان قرآن را با واسطه چاپ ها و دستگاه های زمانوی اهمیت بزرگ دادند و این همان قرآن است در زمان عثمان ابن عفان نوشته شده بود. تا امروز مسلمانان در مسئله چاپی نشر قرآن کریم با استفاده از وسیله های نوترین چاپ برای عملی نمودن نشر آن با بهترین صفت نشر و علامت گذاری در نوشتن متن قرآن کریم با رسم الخط عثمانی دقت و توجه بسیار نمودند. رسم الخط عثمانی به آن خاطر گفته می شود که متن قرآن در شکل مذکور در زمان خلیفه سیوم عثمان ابن عفان رضی الله عنه کتابت شده است. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. درسی نوبتی ما را که در مورد ترتیب سوره های قرآن کریم و به پاره ها تقسیم شدنی آن می باشد. من کتاب را می خوانم و شما ما را همراهی کند و با دقت شنوید. قرآن کریم از سوره فاتحه آغاز می یابد و به سوره النسخ خاتمه می یابد. آن از 114 سوره عبارت است. این ترتیب توقیفی است، یعنی ترتیب جایگیرشوی سوره های آن از روی نشانداد رسول الله صلی الله علیه و سلم گذاشته شده است، نه از روی ترتیب نازل شدن آن، زیرا اولین سوره که نازل شده است
این سوره علق بود. ما چند روز پیش در این مورد و درباره 5 آیات سوره علق نیز گفته گذاشته بودیم و از روی ترتیب آن سوره در شماره 96 است، یعنی سوره علق. صحابگان ترتیب آیات ها و سوره ها را از روی قرائت رسول الله صلی الله علیه و سلم می دانستند. امروز قرآن از 30 پاره عبارت است و هر پاره به 2 حزب تقسیم می شود و هر حزب به 4 رکوع تقسیم می شود. این تقسیمات از روی اجتهاد علما مرتب شده است که خواندن قرآن کریم بر مسلمانان آسان شود. 6. تعلیم گرفتن قرآن کریم. مسلمانان برای آموختن قرآن کریم، یاد کردن متن آن و تلاوت آن همچنانی که به رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل شده است اهمیت بزرگ دادند. قاری ها و حافظان اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم برای تابعین چنان تعلیم می دادند که متن قرآن را از خود می کردند و نزد هر یک آیت توقف می کردند تا از معنای آن برخوردار شده به آن عمل نمایند و آنها هم علم و هم عمل را از خود کردند. بعد از آن تابعین برای قاری ها مدرسه ها بنا کردند و آن تعلیماتی را که از صحابگان آموخته بودند برای آموزانیدن قاری ها تعلیم دادند. تعلیماتی که تابعین از صحابگان آموخته بودند از چند جنبه عبارت بود که آن رعایت کردن تلاوت و یاد کردن متن آن و شماریدن حرفها و کلمه های آن و رعایت کردن ترتیب سوره ها و آیات های آن و به تجوید خواندن، یعنی چگونه برآوردن حرفها از مخرجهایش و در کجا توقف کردن آن می باشد. با همین طرز تابعین آموختن قرآن و یاد کردن آن را تعلیم می دادند. یکی از اسلوب تعلیم گرفتن قرآن این بود که تعلیم گیرنده از دهان استاد خود به زبان عربی فصیح به دیگرگونه قرائت آن تعلیم می گرفت، همچنان که قرآن بر رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل شده بود. قرآن کریم به چند نمود قرائت خوانده می شود و آنچه گونه به جای آوردن کلمه های قرآن و حرفایش و طریق نطقش می باشد، چنان که تابعین از صحابگان و صحابگان از رسول الله صلی الله علیه و سلم تعلیم گرفتند. مشهورترین قرائت در عصر ما به روایت دوری از ابو عمرو بصری و روایت قالون از نافع قرائت عاصم و شاگرد آن حفص ابن سلیمان و قرائت نافع و شاگرد آن عثمان ابن سعید که لقب آن ورش است می باشد. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. تفسیر قرآن یعنی بیان کردن معناهای آن است. به درستی مقصد سخن فهمیده می شود به دلالت و دانستن معنای آن. در این باره الله تعالی قاری قرآن را بر فهمیدن معناهای قرآن ترغیب می کند، چنان که در سوره صاد آیت 29 می فرماید: کتاب است پربرکت که آن را بر تو ای رسول نازل کردیم تا در آیاتهای آن بیندیشند و به راهنمایی آن عمل نمایند و خیرتمندان باید از آن پند بگیرند. معنای اندیشه کردن یعنی به فهم آن رسیدن است. رسول الله صلی الله علیه و سلم برای صحابگان آنچه را که از معناهای قرآن برایشان مشکلی میکرد بیان میکردند، اما از سببی که قرآن کریم به زبان آنها نازل شده بود و از مفهوم لغت عربی باخبر بودند،
و بسیار سوال کردن احتیاج هم نداشتند. اما بسیار نیازمندی مردم به تفسیر معناهای قرآن در گذشت سالها پیدا شد و آیات‌هایی که پیامبر، صحابگان و تابعین معنی داد نمودند تفسیر معصور، یعنی تفسیری که از پیامبر صلی الله علیه و سلم و صحابگان و تابعین روایت شده است نامیده می شود. و این نمود تفسیر بهترین و مهمترین نمود است، زیرا پیامبر، صحابگان و تابعین از زبان عربی خیلی خوب برخوردار بودند و همچنین قرآن در زمان آنها نازل شده بود. نوعهای تفسیر. علماهای تفسیر قرآن کریم به چند رویه جدا می شوند. یکی از آن تفسیرها معنای لغوی قرآن کریم را بیان می کند. دیگری احکام فقهی را بیان می کند. نیز تفسیری است که جانب تاریخی یا عقلی یا سلوکی و مانند همینها در بر می گیرد. علمای تفسیر بناهن بر این روایه ها تفسیر را به دو قسم تقسیم نمودند. یکم تفسیری که از آثار گذشتگان نقل شده است، یعنی از رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابگان و تابعین. دوم تفسیری که بنای آن به رأی اجتهاد و بر اساس علم صحیح ثابت شده است. و دو بهترین راه‌های تفسیر و قاعده‌های آن. تفسیری که از آثار گذشتگان نقل شده است، یعنی از رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابگان و تابعین که آنها داناترین شخصان به تفسیر قرآن کریم هستند و هرگاه که مفسر می‌خواهد از آیات‌های قرآن کریم فهم زیادی حاصل کند ولی آن در تفسیر معصور وارد نشده است، پس بر تفسیر کننده لازم است قاعده های زیرین را رعایت نماید. یکم رعایت نمودن از روی تفسیر آثار گذشتگان و آنچه ثابت شده است در تفسیر آنها از بیان معنی های آیات ها و نآوردن آنچه را که خلاف تفسیر آنهاست. یعنی این آن تفسیر را میگویند که رسول الله صلی الله علیه و سلم، صحابگان و تابعین، یعنی از نقل آنها. دو تفسیر باید موافقت کند به آن معنی هایی که قرآن کریم آن را آورده است و سنت نبوی آن را واضح و روشن نموده است. پس به مفسر جایز نیست که تفسیر کند که خلاف آن معناها باشد، زیرا قرآن کریم خودش را تفسیر می کند و با یکدیگر ضدیت نمی کند. اما سنت نبوی آنچه را که در قرآن به طریق مجمل آمده است آن را بیان و روشن می نماید. سیوم تفسیر کننده از قاعده لغت عربی با خبر باید باشد و داند که کدام لفظ به چی دلالت می کند و ترکیب جمله ها و استفاده بری آنها را بداند، زیرا قرآن کریم به زبان عربی نازل شده است و ضرور است که با روش قاعده هایش فهمیده شود. چهارم تفسیر کننده آیات های متشابه مانند را به آیات های محکم یعنی استوار برگرداند، زیرا قرآن کریم خودش را تفسیر میکند، چنانکه که در بالا نیز گفتیم بسیارتری آیات های قرآن کریم محکم یعنی استوار و معناهایش روشن است. بعضی از آن آیات ها متشابهات هستند، یعنی متشابهات چنانکه که ما گفتیم مانند هستند که معناهایشان بر بعضی مخفی میماند. باید این آیات ها را به آیات های محکمات برگردانند، یعنی آیات های استوار که آن بر دلالت کردن فهم آن و روشن نمودن معناهایش کمک نماید، چنانکه الله تعالی در سوره آل عمران آیت 7 می‌فرماید او ذات است که کتاب را بر تو نازل کرد و بعضی از آن آیات ها محکم هستند، استوار هستند که معنای آن واضح و روشن است و آنها اصل کتاب هستند و بعضی از آن
متشابهات هستند، مانند هستند که احتمالاً معنای دیگر هم دارند و اما کسانی که در دلهایشان میل به سوی باطل است برای فتنه انگیزی و تعویل نادرست آن از پس متشابهات می روند، یعنی از پس مانندی ها می روند و تعویل آن را جز الله کسی نمی داند و ثابت قدمان در علم می گویند با آن، یعنی با همه آیت های قرآن ایمان آوردیم، هم از جانب پروردگار ماست و جز خیرتمندان دیگر پند نمی پذیرند. خب پنجم، قوت دادن سخنها با نظریه های علمی هنگام تفسیر آیت های کائناتی و داخل نمودن تفسیرهای علمی در تفسیر قرآن کریم تا به قرآن کریم آن معناهایی که مقصودی آن نیست نسبت داده نشود. و 6، تفسیر کننده باید از تعویل های بی اساسی که سخن الله را از معناهای اصلی شریعت مطهره و از رویش قاعده های لغت عربی خارج می کند حذر نماید. برابر است این عمل به قصد تغییر دادن معنا یا ندانستن لغت عربی یا که به سبب نادرست فهمیدن معنا باشد. کلام الله از این گونه تعویل های نادرست پاک است. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. تماشابینان گرامی، شنوندگان عزیز، این سلسله برنامه ما بهر آسان گردانیدن برای شما است، چون در واقع ما همه با خبر هستیم که هر یکی ما و شما کار میکنیم و شاید که وقتی موافق برای خواندن کتاب پیدا نکنیم. از این را ما کتاب را برای شما میخوانیم تا اینکه معنای آن را شما درک کنید و وقتی خالگی خودتان را بر فایده استفاده کنید انشاءالله در آینده. و واقعا ما باز میدانیم که ما نمیتوانیم همه معنی درستی تفسیر قرآن کریم را به پرگی به زبان تاجیکی برای شما فهمانیم، چون قرآن کریم به زبان عربی نازل شده است و به معنای کامل آن بجز الله دیگر کسی قادر نیست. و از این را ما تنها آن چیزی که در کتابی که من به شما پیشنهاد میکنم از آن کتاب برایتان میخوانیم معنی آن را. و درس امروزه ما در مورد اعجاز قرآن کریم یعنی معجزه های قرآن کریم می باشد. اعجاز در اصطلاح آن چیزی است که توانایی آن را بشریت ندارد. معجزه آن چیزی است که پدید آمدن آن دلالت می کند بر آیات و حجت های پیامبران و این لفظ در قرآن نآمده است بلکه در جای برهان و آیت ذکر شده است. قرآن کریم سخن الله تعالی می باشد. در آن معناهایش پوره و روشن و آیتها و کلمه هایش در بهترین صورت دیده می شود. بشریت از آوردن این گونه سخن عاجز و ناتوان است. چنان که الله تعالی در سوره هود آیت 1 می فرماید: الف لام را، این قرآن کتاب است از جانب الله که آیتهایش محکم و استوار نازل شده است. بعد از آن واضح و روشن کرده شده است از جانب الله حکیمی که کارهایش از روی کاردانی است و از عاقبت آنها آگاه است. این سوره هود آیت 1 بود. به درستی مشرکان سعی و کوشش کردند که در مصدر قرآن کریم شک و شبهه های نادرست اندازند و در این جاده دروغ و شبهه های بسیار بافتند
تا مردم را از مفهوم اساسی آن باز دارند. ولی الله تعالی در مقابل آنها حجت داوری کرده از آنها طلب می نماید که مانند قرآن یا اینکه 10 سوره یا 1 سوره از آن بیاورند اگر در سخنان خود راستگو باشند. و گرچند که قرآن به لغت عربی نازل شده بود لیکن از آوردن آن عاجز ماندند، چون که الله تعالی در سوره یونس آیت 38 می فرماید: آیا می گویند که قرآن را محمد به دروغ به الله نسبت داده است؟ بگو برایشان ای رسول اگر راست می گوید جز الله هر کی را که می توانید به یاری بخواند و سوره مانند آن بیاورید. قرآن کریم آشکارا بیان می کند که تمام مردمان و جنها هم جمع شوند نمی توانند مانند قرآن کریم بیاورند، چنان که الله تعالی در سوره اسراء آیت 88 می فرماید: بگو اگر انس و جن گرد هم آیند و اتفاق کنند تا مانند این قرآن را بیاورند هرگز نمی توانند مانند آن را بیاورند هرچند که یکدیگر را یاری دهند. و قرآن کریم همه را عاجز آورنده است، زیرا این سخن الله است و هرگز سخنان مخلوقان با سخن الله مانند شده نمی توانند. و کتاب است که کلمه و آیاتها و لغت آن دلالت بر حجت و عبرت می کنند و آیاتهای آن در نیکوترین صورت فصاحت و بلاغت قرار دارند و از اخبار و قصه های حقیقی خبر می دهند. و کتاب است که احکام و شریعت ها را و نیز قوه تفسیر نفسانی و وجدانی و حقیقت های علمی بزرگی را در بر می گیرد. و چقدر از عالمان علم طبیعت، فلک، طب و دیگران آنهایی که نو به قرآن کریم شناسایی پیدا کردند از معجزه های این کتاب در حیرت ماندند و می مانند. حال آنکه آنها می دانند هیچ ممکن نیست در زمانی که جهان از این گونه علم آگاهی نداشت این گونه عباره های علمی از پیامبری امی، یعنی پیامبری که سواد نداشت و در امت امی صادر شود و این باعث اسلام آوردن بسیاری از آنها گردید، زیرا آنها درک کردند آن چیزی که قرآن کریم آورده است نشاید سخن آدمی باشد. بیگمان این سخن خالق کائنات و بشریت می باشد. در قرآن کریم چقدر آیات هایی هست که دلالت به یگانگی الله تعالی و به توانایی آفریدگار او دلالت می کنند، چنان که الله تعالی در سوره فصلت آیت 53 می فرماید: به زودی خواهم نشان داد به این منکران نشانه های قدرت خود را در اطراف عالم و در وجود خودشان تا برایشان واضح و روشن شود که هر آینه قرآنی که از نزد پروردگار عالمیان وحی شده است حق است. آیا پروردگار تو را کافی نیست که او بر همه چیز شاهد است و شهادت او تعالی از همه شهادت ها بزرگتر است؟ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. سپاس الله را که بر بنده خود این کتاب را نازل کرد و هیچ کجی و انحراف در آن ننهاد.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. کتاب خالی از کجی تا مردم را از خشم شدید خود بترساند و مؤمنان را که کارهای شایسته می کنند خبر خوش دهد که مکافات نیکو دارند. ماکثین فیه ابدا، در حالی که تا ابد در آن جاویدانند. وینذر الذین قالوا اتخذ الله ولدا، و کسانی را که گفتند الله فرزند اختیار کرد بترساند. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. نه خود با آن دانش دارند و نه پدرانشان داشتند. چی بزرگ است سخنی که از دهانشان بیرون می آید و دروغ می گویند. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. شاید اگر به این سخن ایمان نیاورند خودت را به خاطرشان از انده هلاک سازی. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. ما هر چی در روی زمین است زینت آن قرار دادیم تا امتحانشان کنیم که کدامشان با عمل بهترند. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. و نیز ما هستیم که روی زمین را چون بیابان خشک خواهیم کرد. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. آیا پنداشته ای که اصحاب کهف و رقیم از نشانه های عجیب و غریب ما بودند؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. آنگاه که آن جوان مردان به غارها پناه بردند و گفتند ای پروردگار ما را از سوی خود رحمت عطا کن و کار ما را به راه راست انداز. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. سال چند در آن غار به خوابشان کردیم. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. سپس بیدارشان کردیم تا بدانیم کدام یک از آن دو گروه حسابات مدتی آرامیدنشان را داشتند. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ما خبرشان را براستی برای تو حکایت میکنیم. آنها جوان مردانی بودند که به پروردگارشان ایمان آورده بودند و ما نیز بر هدایتشان افزودیم. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. بر دلهایشان نیرو بخشیدیم آنگاه که برخواستند
و گفتند پروردگار ما پروردگار آسمان ها و زمین است، جز او کسی را خدا نخوانیم که هرگاه چنین کنیم سخن سخت کفرآمیز گفته باشیم. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. اینها که قوم ما هستند بغیر او خدایان اختیار کردند، چرا برای اثبات خدایی آنها دلیل روشن نمی آورند؟ کیست ستمکارتر از کسی که با الله دروغ می بندد؟ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا. اگر از قوم خود کناره جستید بجز الله یکتا خدای دیگری را نمی پرستید، به غار پناه برید و الله رحمت خود بر شما ارزانی دارد و نعمتتان را در آن مهیا دارد. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. و خورشید را می بینی که چون برمی آید از غارشان به جانب راست میل می کند و چون غروب کند آنها را واگذارد و به چپ گردد و آنان در صحنه غارند و این از آیات الله است. هر کی را الله هدایت کند هدایت یافته است و هر کی را گمراه سازد هرگز کارساز رهنما برای او نخواهی یافت. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. می پنداشتی که بیدارند حال آن که در خواب بودند و ما آنان را به دست راست و دست چپ می گردانیدیم و سگشان بر درگاه غار دو دست خود دراز کرده بود. اگر به سرشان می رفتی گریزان باز می گشتی و از آنها سخت می ترسیدی. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. همچنین بیدارشان کردیم تا با یکدیگر گفت و شنید کنند
یکی از آنها پرسید چند وقت است که خوابیده اید؟ گفتند یک روز یا پاره از روز را آرامیده ایم. گفتند پروردگارتان بهتر داند که چند وقت خوابیده اید. یکی را از خود با این پولتان به شهر بفرستید تا بنگرید که غذای پاکیزه کدام است و برایتان از آن روزیتان بیاورد و باید که به مهربانی رفتار کند تا کسی به شما آگاهی نیابد. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. زیرا اگر شما را بیابند سنگسار خواهند کرد یا به دین خود درآورند و اگر چنین شود تا ابد نجات نخواهید یافت. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. با این ترس مردم را به حالشان آگاه کردیم تا بدانند که وعده الله راست است و در قیامت شبهه نیست. آنگاه درباره آنها با یکدیگر به گفتگو پرداختند و گفتند بر روی آنها بنای بسازد. پروردگارشان به کارشان آگاه تر است و آنان که بر حالشان آگاه تر شده بودند گفتند نه، اینجا را مسجد میکنیم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. خواهند گفت سیطان بودند و چهارمشان سگشان بود و میگویند 5 تن بودند و ششمینشان سگشان بود. تیر به تاریکی میزنند و میگویند 7 تن بودند و 8مینشان سگشان بود. بگو پروردگاری من به عدد آنها داناتر است و شمار آنها را جز اندک کسان نمیدانند و تو درباره آنها جز به ظاهر مجادله نکن و از کس نپرس. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا هرگز مگوی فردا چنین میکنم إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. مگر الله بخواهد و چون فراموش کنی پروردگارت را به یاد آر و بگو شاید پروردگاری من مرا از نزدیکترین راه هدایت کند. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. و آنان در غار خود 300 سال آرامیدند یعنی خواب کردند و 9 سال به آن افزودند. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض
أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. بگو الله داناتر است که چند سال آرامیدند. غیب آسمان ها و زمین از آن اوست. چی بیناست و چی شنواست. جز دوست ندارند و کس را در فرمان خود شریک نسازد. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. از کتاب پروردگارت هرچی بر تو وحی شده است تلاوت کن. سخن او را تغییر دهنده نیست و تو غیر او پناهگاه نمیابی. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. و همراه با کسانی که هر صبح و شام پروردگارشان را می خوانند و خوشنودی او را می جویند، خود را به صبر وادار و نباید چشمان تو برای یافتن زیب و زینت‌های این زندگی دنیوی از اینان یکسو گردد و از آن که دلش را از ذکر خود به خبر ساخته‌ایم و از پی هوای نفس خود می رود و در کارهایش اسراف می ورزد پیروی نکن. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. بگو این سخنی حق از جانب پروردگار شماست. هر کی بخواهد ایمان بیاورد و هر کی بخواهد کافر شود. ما برای کافران آتشی که لهیبی یعنی شعله آن همه را در بر می گیرد آماده کرده ایم و چون به استغاثه یعنی دادخواهی آب خواهند از آب چون میسی گداخته که از حرارتش چهره ها کباب می شود بخورانندشان. چی آب بده و چی آرامگاه بد. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته کرده اند بدانند که ما مکافات نیکوکاران را برباد نمی کنیم. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. برایشان بهشت های جاوید است، از زیر پاهاشان نهرها جاری است. بهشتیان را به دستبندهای زر می آرایند و جامه های سبز از شاهی نازک و دیبای درشت می پوشند و در آنجا بر تخت ها تکیه می زنند. چی مکافات نیکوی
و چی آرامگاهی نیکویه. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. برایشان داستان دو مرد را بیان کن که به یک دو تاکستان داده بودیم و بر گردی آنها درختان خرما و در میانشان کشتزار کرده بودیم. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. آن دو تاکستان میوه خود را میدادند به هیچ کم و کاست و نهر بین آن دو جاری گردانیدیم. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. حاصل از آن او بود. به دوستش که با او گفتگو میکرد گفت من به مال از تو بیشتر و به نفر پیروزترم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. و آن مرد ستم بر خویشتن کرده به باغ خود در آمد و گفت نپندارم که این بار هرگز از میان برود. وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. و آن مرد ستم بر خودش کرده به باغ خود هم مرا نزد الله برند جایگاه بهتر از این باغ خواهم یافت. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. دوستش که با او گفتگو میکرد گفت آیا بر آن کس که تو را از خاک و سپس از نطفه بیافرید و مرد راست قامت کرد کافر شده ای؟ لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولی او الله یکتا پروردگار من است و من هیچ کس را شریکی پروردگارم نمی سازم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. چرا آنگاه که به باغ خود در آمدی نگفتی هرچی الله خواهد و هیچ قوه غیر قوه الله نیست؟ اگر میبینی که دارایی و فرزندی من کمتر از تو است. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. شاید پروردگار من مرا چیز بهتر از باغ تو دهد. شاید بر آن باغ آفت بفرستد و آن را به زمین صاف و لغزنده بدل سازد. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. یا آب آن بر زمین فرو رود و هرگز به یافتن آن قدرت نیابی. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
به ثمره اش آفت رسید و بامدادان دستی پشیمانی بر دست می سایید که چی خرچه کرده بود و اکنون همه بناهایش فرو ریخته است و می گوید ای کاش کسی را شریک پروردگارم نساخته بودم. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. غیر الله گروهی که به یاریش برخیزند نبود و خود او قدرت نداشت. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. آنجا یاری کردن خدای حق را سزاوار، مکافات او بهتر و سرانجامش نیکوتر است. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. برایشان زندگی دنیا را مثال آر که چون باران است که از آسمان ببارد و با آن گیاهان گوناگون به فراوانی بروید، ناگاه خشک شود و باد به هر سو پراکنده‌اش سازد و الله بر هر کار تواناست. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. دارایی و فرزند زیب و زینت‌های این زندگانی دنیاست و کردارهای نیک که جاویدان بر جای میمانند نزد پروردگارت بهتر و امید بستن به آنها نیکوتر است. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. روزی که کوه‌ها را به راه می اندازیم و زمین را بینی که هرچی اندرون دارد بیرون افکنده است و همه را برای حساب گرد می آوریم و یک تن از آنها را هم رها نمی کنیم. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. همه در یک صف به پروردگارت عرضه می شوند اکنون نزد ما آمدید همچنان که نخستین بار شما را بیافریدیم. آیا می پنداشتید که هرگز برایتان وعدگاه قرار نخواهیم داد؟ ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا. دفتر اعمال گشاده شود، گناهکاران را بینی که از آن چی در آن آمده است بیمناکند و میگویند وای بر ما، این چی دفتر است که هیچ گناه خرد و بزرگ را حساب نشده نگذاشته است. آنگاه عملهای خود را در مقابل خود میابند و پروردگار تو به کسی ستم نمی کند. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ
بئس للظالمین بدلا. و آنگاه که به فرشتگان گفتم که آدم را سجده کند، همه غیر ابلیس که از جن بود و از فرمان پروردگارش سر بتافت سجده کردند. آیا شیطان به فرزندانش را به جای من به دوستی میگیرد، حال آن که دشمن شمایند؟ ظالمان بد چیزی را به جای الله انتخاب کردند. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. آنگاه که آسمان ها و زمین و خودشان را می آفریدم، از آنها یاری نخواستم، زیرا من گمراه کنندگان را به یاری نمی گیرم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. و روزی که می گویند آنهایی را که می پنداشتید شریکان منند، جیغ زنید. جیغ زدند و شریکان جواب ندهند. آنگاه هلاکتگاه را میانشان قرار دهم. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. چون گناهکاران آتش را ببینند بدانند که در آن خواهند افتاد و راه رهایی از آن نیست. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. در این قرآن برای مردم هر گونه داستان بیان کرده ایم، ولی آدمی بیش از همه به جدل یعنی خصومت برمیخیزد. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. مردمان را چون از الله هدایت آمد هیچ چیز از ایمان آوردن و بخشایش خواستن باز نداشت، غیر آن که می بایست به سنت پیشینیان گرفتار عذاب شوند، یا اینکه عذاب روی و آشکارا بر آنان فرا رسد. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. و ما پیامبران را نفرستادیم جز آن که به مردم مژده دهند یابیم، و کافران میخواهند با جدال باطل حق را از میان ببرند و آیات و خوشدارهای ما را به مسخره میگیرند. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا. کیست ستمگارتر از آن که آیات پروردگارش را برایش بخوانند و او روی گرداند و کارهایی که از پیش کرده فراموش کند؟ بر دل آنها پرده افکندیم تا آیات را در نیابند و گوشهایشان را کر ساختیم که اگر بر راه
هدایتشان دعوت کنی هرگز راه نیابند. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. پروردگارت بخشاینده و مهربان است. اگر میخواست به سبب کردارشان در این جهان بازخواستشان کند، با شتاب به عذابشان می سپرد، اما عذاب را زمان معین است که چون فرا رسد پناهگاه نیابند. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. و آن دهه ها را چون کافر شدند به هلاکت رسانیدیم و برای هلاکتشان وعده نهادیم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. و موسی به شاگرد خود گفت من همچنان خواهم رفت تا آنجا که دو دریا به هم رسیدند، یا میرسم یا عمرم به سر می آید. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. چون آن دو به آنجا که دو دریا به هم رسیدند ماهیشان را فراموش کردند و ماهی راه دریا گرفت و در آب شد. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. چون از آنجا گذشتند به شاگرد خود گفت خوراکی چاشتمان را بیاور که در این سفرمان رنج فراوان دیده ایم. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. گفت آیا به یاد داری آنگاه را که در کنار سنگ مکان گرفته بودیم من ماهی را فراموش کردم و این شیطان بود که سبب شد فراموش کنم و ماهی به طریق تعجب آور به دریا رفت. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا. گفت آنجا همان جایی است که در طلبش بودیم و پی قدم های خود جستجو کنان بازگشتند. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. در آنجا بنده از بندگان ما را که رحمت خود به او ارزانی داشته بودیم و خود به او دانش آموخته بودیم بیافتند. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. موسی گفتش آیا با تو بیایم تا از آن هدایتی که به تو آموختند به من بیاموزی؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت تو را صبر همراهی با من نیست. و کیف تصبر على ما لم تحط به خبرا. و چگونه در برابر چیزی که به آن آگاهی نیافته صبر خواهی کرد؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. گفت اگر الله بخواهد مرا صابر خواهی یافت آنچنان که در هیچ کار تو را نافرمانی نکنم.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. گفت اگر از پی من می آیی نباید که از من چیزی بپرسی تا من خود تو را از آن آگاه کنم. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. پس براه افتادند تا به کشتی سوار شدند. کشتی را سوراخ کرد. گفت کشتی را سوراخ میکنی تا مردمش را غرق سازی. کاری که میکنی کار سخت بزرگ و زشت است. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت نگفتم که تو را صبری همراهی با من نیست. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. گفت اگر فراموش کردم مرا بازخواست مکن و به این اندازه بر من سخت مگیر. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. و رفتند تا به پسری رسیدند او را کشت. موسی گفت آیا جان پاک را به آن که قتل کرده باشد میکشی؟ صادر کننده کاری زشت گردیدی. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. گفت نگفتم که تو را صبر همراهی با من نیست. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. گفت اگر از این پس از تو چیزی بپرسم با من همراهی مکن که از جانب من معذور باشی. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. پس برفتند تا به ده رسیدند. از مردم آن ده طعام خواستند. از میزبانیشان سر برتافتند. آنجا دیوار دیدند که نزدیک بود فرو ریزد. دیوار را راست کرد. موسی گفت کاش در برابر این کار مزد میخواستی. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. گفت اکنون زمانی جدایی میانی من و توست و تو را از سر آن کارها که تحملشان را نداشتی آگاه میکنم. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. اما آن کشتی از آنی بینوایانی بود که در دریا کار میکردند. خواستم معیوبش کنم یعنی نقصان کنم، زیرا در آن سو پادشاه بود که کشتی ها را به زوری می گرفت. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. اما آن پسر پدر و مادرش مؤمن بودند، ترسیدیم که آن دو را
به عصیان و کفر اندازد. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. خواستم تا در عوض او پروردگارشان چیز نصیبشان سازد به پاکی بهتر از او و به مهربانی نزدیکتر از او. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأویل ما لم تستع عليه صبرا. اما دیوار از آن دو پسر یتیم از مردم این شهر بود. در زیرش گنجه بود. از آن پسران پدرشان مرد صالح بود. پروردگاری تو میخواست آن دو به حد بلوغ رسند و گنج خود را بیرون آرند و من این کار را به میل خود نکردم. رحمت پروردگارت بود. این است سر آن سخن که گفتم تو را صبر آن نیست. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. و از تو درباره ذوالقرنین میپرسند. بگو برای شما درباره او خبر خواهم داد. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. ما او را در زمین قدرت دادیم و راه رسیدن به هر چیزی را به او نشان دادیم. فأتبع سببا. او نیز به آن راه رهسپار شد. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. تا به غروبگاه خورشید رسید دید که در چشمه گیل آلود و سیاه غروب می کند و در آنجا مردم یافت. گفتم ای ذوالقرنین می خواهی عقوبتشان کن و می خواهی با آنها به نیکی رفتار کن. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. گفت اما هر کس که ستم کند ما عقوبتش خواهیم کرد. آنگاه او را نزد پروردگارش میبرند تا او نیز به سختی عذابش کند. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. و اما هر کس که ایمان آورد و کارهای شایسته کند اجر نیکو دارد و درباره او فرمانهای آسان خواهیم راند. ثم أتبع سببا. باز همراه را پیش گرفت حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. تا به مکانی برآمدن آفتاب رسید دید بر قوم طلوع میکند که غیر از پرتو آن برایشان هیچ پوشش قرار نداده ایم. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. چنین بود و ما بر احوال او خبر داریم. ثم أتبع سببا. باز هم راه را پیش گرفت
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. تا به میان دو کوه رسید. در پسی آن دو کوه مردمی را دید که گویا هیچ سخنی را نمیفهمند. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. گفتند ای ذوالقرنین، یأجوج و مأجوج در زمین فساد میکنند. میخواهی خراج برای تو مقرر کنیم تا تو میان ما و آنها دیوار برآوری؟ قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. گفت آنچه پروردگار من مرا بدان توانایی داده است بهتر است. مرا به نیروی خویش مدد کنید تا میان شما و آنها دیوار برآورم. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. برای من تیکه های آهن بیاورید. چون میان آن دو کوه جمع کرده شد گفت بدمید تا آن آهن را بگداخت و گفت میسی گداخته بیاورید تا بر آن ریزم. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. نتوانستند از آن بالا روند و نه در آن سراغ کنند. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. گفت این رحمت بود از جانب پروردگار من و چون وعده پروردگار من در رسد آن را زیر و زبر کند و وعده پروردگار من راست است. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. و در آن روز واگذاریم تا مردم چون موج روان گردند و چون در صور دمیده شود همه را یک جا گرد آوریم. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. و در آن روز جهنم را به کافران چنان که باید نشان خواهم داد. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. آن کسان که دیدگانشان از یاد من در پرده بوده و توانی شنیدن نداشتند. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. آیا کافران پندارند که به جای من بندگان مرا به خدایی گیرند؟ ما جهنم را آماده ساخته ایم تا منزلگاه کافران باشد. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. بگو آیا شما را آگاه کنیم که کرداری چی کسانی بیش از همه زیان کننده تر بود؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. آنهایی که کوشیدنشان در زندگی دنیا تباه شد و میپنداشتند کار نیکو میکنند.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. آنان با آیات پروردگارشان و با ملاقات با او ایمان نیاوردند، پس عملهایشان ناچیز شد و ما در روز قیامت برایشان وزن قائل نیستیم. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. همچنین جزای آنان به سبب کفرشان و نیز به آن سبب که آیات و پیامبران مرا مسخره می کردند جهنم است. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند مهمان سرایشان باغ‌های فردوس است. خالدین فیها لا یبغون عنها حولا. در آنجا جاویدانند و هرگز هوس کوچیدن نکنند. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. بگو اگر دریا برای نوشتن کلمات پروردگار من رنگ شود، دریا به پایان می رسد و کلمات پروردگار من به پایان نمی رسد، هرچند دریای دیگری به مدد آن بیاوریم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بگو من انسان هستم مانند شما، به من وحی می شود، البته الله شما خدای است یکتا. هر کس دیدار پروردگار خود را امید می بندد باید کردار شایسته داشته باشد و در پرستش پروردگارش هیچ کس را شریک نسازد. پایانی سوره کهف از 110 آیات عبارت است. از سهل ابن سعد روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود: هر آینه در بهشت در است که به آن ریان گفته می شود و روزه‌داران در روز قیامت از آن داخل می گردند که هیچ کس غیر از ایشان از آن داخل نمی گردد. گفته می شود روزه‌داران کجایند؟ پس ایستاده می شوند و از آن کسی غیر از ایشان داخل نمی گردد، یعنی غیر از روزه‌داران، و چون داخل شوند آن در بسته می شود و هیچ کس از آن در وارد نمی شود. باغ نکوکاران، حدیث زیر رقم 1217. از ابو سعید خدری روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: هیچ بنده نیست که روز در راه الله روزه گیرد مگر این که الله به آن روز وی را 70 سال از دوزخ دور می دارد. در حدیث دیگر از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرماید: کسی که رمضان را از روی ایمان و اخلاص روزه گیرد گناه گذشته‌اش آمرزیده می شود
یعنی بخشیده می شود. و همچنین در روایت دیگر چنین آمده است: چون رمضان آید درهای بهشت گشاده شده و درهای دوزخ بسته گشته و شیطانها به زنجیر کشیده می شوند. همچنین از ابو هریره الله از وی راضی باشد روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: روزه گیرید با دیدن آن هلال رمضان و روزه را بخورید با دیدن آن هلال شوال. پس اگر هلال پوشیده شد بر شما عده شعبان را 30 روز تمام کنید. و در روایتی از مسلم آمده که پس اگر پوشیده شده بر شما یعنی آسمان ابر بود 30 روز روزه بگیرید. از عایشه رضی الله عنها روایت شده که گفت: چون دهه آخری رمضان فرا می رسید رسول الله صلی الله علیه و سلم شبها را زنده داشته خانواده اش را بیدار می کرد و بسیار کوشش و جدیت می نمود. از ابو هریره الله از وی راضی باشد روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود: هیچ کدام شما یک روز یا 2 روز پیش از رمضان روزه نگیرد مگر این که کسی باشد که همان روز را روزه می گرفته پس آن روز را روزه بگیرد. از ابن عباس رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: پیش از رمضان روزه نگیرید بلکه با دیدن ماه روزه گرفته و با دیدن ماه افطار کنید و اگر ابر مانع دیدن آن شد 30 روز شعبان را تمام نمایید. از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: چون نیمه از شعبان بماند پس روزه نگیرید. از ابوالیسقان عمار ابن یاسر روایت شده که گفت: آن که در روزی که در آن شک است روزه گیرد همانا در برابر ابوالقاسم صلی الله علیه و سلم نافرمانی نموده است. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان از طلحه ابن عبیدالله روایت شده که چون پیامبر صلی الله علیه و سلم هلال ماه را میدید میفرمود: بار خدایا این ماه را با امن و ایمان و سلامتی و اسلام بر ما نو کن. پروردگار من و تو الله است، ماه هدایت و خیر باش. این معنای حدیث. از انس رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: سحری کنید زیرا در سحری ها برکت است. از زید ابن ثابت روایت است که گفت: با رسول الله صلی الله علیه و سلم سحری نموده سپس به نماز ایستادیم. گفته شد که چقدر در بین آن فاصله بود؟ گفت: به اندازه تلاوت 50 آیت. از ابن عمر رضی الله عنه روایت شده که گفت: رسول الله صلی الله علیه و سلم 2 مؤذن داشت، بلال و ابن مکتوم. و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: چون بلال به شب از آن میدهد بخورید و بنوشید تا اینکه ابن مکتوم از آن دهد. گفت: و در بین آنها فاصله چندانی نبود مگر اینکه این فرود آید و دیگری بالا رود. یعنی چون بلال فرود آید
و ابن مکتوم و بالا براید. در حدیث دیگر چنین آمده است: از عمر ابن عاص روایت شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: فرق میان روزه ما و روزه اهل کتاب سحری کردن است. این لحظه درباره فضیلت شتافتن به افطار و آنچه که پس از افطارش بگوید. از سهل ابن سعد روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: همیشه مردم در دینشان بخیرند تا مادامی که در افطار شتاب نمایند. از ابو عطیه روایت شده که گفت: من و مسروق بر عایشه رضی الله عنها داخل شدیم. مسروق به وی گفت: 2 نفر از اصحاب محمد صلی الله علیه و سلم هستند که هیچ کدامشان در انجام کار خیر کوتاهی نمی کنند. یکی از آنها در ادای نماز مغرب و افطار عجله می کند و دیگر نماز مغرب و افطار را به تأخیر می گذارد. عایشه رضی الله عنها گفت: کدامی در نماز مغرب و افطار عجله می کند؟ گفت: عبدالله رضی الله عنه. وی گفت: رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این گونه عمل می نمودند، یعنی در نماز مغرب و افطار شتاب می کردند. از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که گفت: رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: الله تعالی فرمود: محبوب ترین بندگانم نزدم کسی است که در افطار پیش از همه شتاب کند. همچنین از عمر ابن خطاب نیز روایت شده است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: چون شب از اینجا یعنی مشرق روی آورده و روز از اینجا یعنی مغرب پشت گرداند و آفتاب غروب کند، همانا روزدار افطار نموده است. یعنی این زمان است که افطار روا می شود، خواه روزدار افطار کند یا نکند. از ابو ابراهیم عبدالله ابن ابو افوا رضی الله عنه روایت شده که با رسول الله صلی الله علیه و سلم در حالی که روزه داشت رفتیم و چون آفتاب نشست برای بعضی از افراد گروه فرمود: فلانی پایان شو و برای ما سویق یعنی تلقان ارد سفید را به آب آمیزش کن. گفت: یا رسول الله باشد تا خوب شب شود. فرمود: پایین شو و برای ما تلقان را به آب آمیزش کن. گفت: هنوز که روز است. فرمود: پایین شو و برای ما سویق را با آب خلط کن یعنی آمیزش کن. گفت: بعد وی پایین شده برایشان تلقان را با آب آمیزش کرد و رسول الله صلی الله علیه و سلم آشامید و فرمود: چون دیدی که شب از اینجا روی آورد به تحقیق روزدار افطار کرده است و با دستش به طرف شرق اشاره نمود. از سلمان ابن عامر زبیی صحابی رضی الله عنه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود: هرگاه یکی از شما افطار نمود باید به خرما افطار نماید و اگر نیافت باید به آب افطار کند، زیرا آب پاک کننده است. از انس روایت شده که گفت: رسول الله صلی الله علیه و سلم به چند دانه رطب یعنی خرمای تازه افطار می نمود. اگر خرمای تازه نمی بود پس به چند دانه تمر یعنی خرمای خشک و اگر چند دانه تمر نیز نمی بود چند جرعه آب می نوشید. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. قد افلح المؤمنون. در حقیقت نجات یافتند مؤمنان.
الذين هم في صلاتهم خاشعون آنان که در نمازشان ترس و امید میکنند والذين هم عن اللغو معرضون و آنان که از بیهوده روی میگردانند والذين هم للزكاة فاعلون و آنان که زکات را میدهند والذين هم لفروجهم حافظون و آنان که شرمگاه خود را نگاه می‌دارند إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين غیر همسران یا کنیزان خود که در نزدیکی با آنان مورد ملامت قرار نمیگیرند فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون و کسانی که غیر از این دو بیجویند از حد خود تجاوز کرده اند والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون و آنان که امانتها و پیمانهای خود را رعایت میکنند والذين هم على صلواتهم يحافظون و آنان که بر نمازهای خود دوام دهنده اند أولئك هم الوارثون اینها میراثبران هستند الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون که فردوس را که همیشه در آن جاویدانند به میراث میبرند ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين البته ما انسان را از گل خالص آفریدیم ثم جعلناه نطفة في قرار مكين سپس او را نطفه در جایگاه استوار قرار دادیم ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين آنگاه از آن نطفه لخت خون آفریدیم و از آن لخت خون پاره گوشت و از آن پاره گوشت استخوان‌ها آفریدیم و استخوان‌ها را با گوشت پوشانیدیم باری دیگر او را آفرینش دیگر دادیم سزاواری تعظیم است الله آن بهترین آفرینندگان ثم إنكم بعد ذلك لميتون و بعد از این همه شما خواهید مرد ثم إنكم يوم القيامة تبعثون باز در روز قیامت زنده می گردید ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين و بر بالای سرتان 7 آسمان بیافریدیم حال آن که از این آفرینش غافل نبودیم وأنزلنا
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. و از آسمان به مقدار احتیاج آب فرستادیم و آن را در زمین جای دادیم و ما بر نابود کردنش توانا هستیم. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. با آن آب برایتان بستانهای از خرما و انگور پیدا کردیم. شما را در آن بارها میوه‌های بسیار است که از آنها میخورید. و شجرة تخرج من طور سیناء تنبت بالدهن وصبغ للآکلین. و درخت است که در طور سینا می روید، روغن می دهد و آن روغن برای خورندگان نانخوریش است. و این لکم فی الانعام لعبره نسقیکم مما فی بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. شما را در چارپایان عبرت است. از شیری که در شکمشان هست به شما می پوشانیم و از آنها فایده های بسیار می برید و از آنها می خورید. وعليها وعلى الفلك تحملون. و بر آنها و بر کشتی ها سوار می شود. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قسم که نوح را بر قومش فرستادم. گفت ای قوم من، الله یکتا را بپرستید. شما را الله غیر آن نیست، آیا نمی ترسید؟ فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. بزرگان قومش که کافر بودند گفتند این مرد انسان است مانند شما، میخواهد از شما بالاتر شود. اگر الله میخواست فرشتگانی را میفرستاد. ما هرگز چنین چیزی در روزگار نیاگانمان نشنیده ایم. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. او مرد دیوانه بیش نیست. یک چند مدت بر او صبر کند تا مرگش فرا رسد. قال رب انصرني بما كذبون. گفت ای پروردگار من، اکنون که مرا دروغ میبرارند یاریم کن. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من
كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. با او وحی کردیم که کشتی را در حضور ما و با الهام ما بساز و چون فرمان ما در رسید و آب از تنور بیرون زد از هر جنس دوتا و نیز کسان خود را به آن ببر غیر آن کس که پیش از این درباره او سخن رفته است و درباره ستمکاران با من سخن مگوی که آنها همه غرق شدگانند. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. چون خود و همراهانت به کشتی نشستید بگو شکر الله را که ما را از مردم ظالم نجات بخشید. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. و بگو ای پروردگار من مرا فرود آور در جایگاه مبارک که تو بهترین فرارندگانی. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين. در این داستان عبرت ها و پند هاست و ما تنها آزمایندگان بودیم. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. و بعد از آنها مردم دیگر بیافریدیم. فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره افلا تتقون. و از خودشان به میانشان پیامبر فرستادیم که خدای یکتا را بپرستید شما را خدای جز او نیست آیا نمی ترسید؟ وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. گروه از بزرگان قومش که کافر بودند و دیدار آخرت را دروغ می شماریدند و در این دنیاشان عیش و نعمت داده بودیم گفتند این مرد انسان است مانند شما از آنچه می خورد می خورد و از آنچه می آشامد می آشامد. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. و اگر به انسان مانند خود اطاعت کنید زیان کرده اید. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. آیا به شما وعده می دهد که چون مردید و خاک و استخوان شدید شما را از گور بیرون می آورند؟ هیهات هیهات لما توعدون. این وعده که
به شما داده شده دور است، دور. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. جز همین زندگانی دنیاوی ما هیچ نیست. به دنیا می آییم و می میریم و دیگر بار زنده نمی شویم. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. این مرد است که به خدای یکتا دروغ می بافد و ما به او ایمان نمی آوریم. قال رب انصرني بما كذبون. گفت ای پروردگار من، اکنون که مرا دروغگو می برارند یاریم کن. قال عما قليل ليصبحن نادمين. گفت به همین زودی از کرده پشیمان می شوند. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. پس به حق صدای سخت آنان را فرو گرفت، مانند گیاه خشکشان کردیم. ای نصیب مردم ستمکاره، دوری از رحمت الله باد. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. و بعد از آنها مردم دیگر بیافریدیم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. هیچ ملت از اجل خود نه پیش می افتد و نه دیرتر می کند. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. سپس پای در پای پیامبران خود را فرستادیم. هر بار که پیامبر بر ملت آمد دروغ برآوردند و ما نیز آنها را از پس یکدیگر به هلاکت رسانیدیم و آنان را داستانها کردیم. ای نصیب مردمی که ایمان نمی آورند، دوری از رحمت الله باد. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. آنگاه موسی و برادرش هارون را با آیات خود و دلیل‌های روشن فرستادیم. إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. نزد فرعون و بزرگان قومش پس گردن کشی کردند که مردم برتری جای بودند. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. و گفتند آیا به دو انسان که مانند ما هستند و قومشان بندگان ما بودند ایمان بیاوریم؟ فكذبوهما فكانوا من المهلكين. آنها را دروغ برآوردند و خود را به هلاکت افکندند. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. البته ما به موسی کتاب دادیم باشد که هدایت یابند. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة
ذات قرار ومعين. و پسر مریم و مادرش را معجزه ساختیم و آن دو را بر بلند جایی که قرارگاه و آب روان داشت جای دادیم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. ای پیامبران، از چیزهای پاکیزه و خوش بخورید و کارهای شایسته کنید که من به کارهایی که میکنید آگاهم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. البته این دین شما دین است یگانه و من پروردگار شمایم، از من بترسید. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. پس دین خود را فرقه فرقه کردند و هر فرقه به روشی که انتخاب کرده بود دلخوش بود. فذرهم في غمرتهم حتى حين. آنان را تا چند در گمراهیشان بگذار. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين. آیا میپندارند که آن مال و فرزند که به آنها دادیم نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. برای آن است که میکوشیم خیر به آنها برسانیم، نه آنان در نمیابند. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. آنهایی که از خوف پروردگارشان لرزانند. والذين هم بآيات ربهم يؤمنون. و آنهایی که به آیات پروردگارشان ایمان می آورند. والذين هم بربهم لا يشركون. و آنهایی که به پروردگارشان شرک نمی آورند. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. و آنهایی که همه آنچه را باید ادا کنند ادا می کنند و باز هم دلهایشان ترسان است که باید نزد پروردگارشان باز گردند. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. اینها هستند که به کارهای نیک می شتابند و در آن بر یکدیگر پیشی می جویند. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بر هیچ کس بجز مقدار توانش تکلیف نمی کنیم و نزد ما کتاب است که به حق سخن می گوید و بر آنها ستم نمی رود. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. نه، دلهایشان از این سخن در پرده غفلت است و آنها را کارهای است جز این کارها که می کنند.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. تا آنگاه که ثروتمندانشان را به عذاب گرفتار کنیم و ناله سر دهند. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. امروز ناله سر می دهید که شما را از عذاب ما کس نجات ندهد. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. آیات من برایتان خوانده می شد و شما نمی پذیرفتید و پس می رفتید. مستكبرين به سامرا تهجرون. بر آن تکبر می کردید و هنگام شب در افسان سرایی ناسزا می گفتید. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. آیا در این سخن نمی اندیشیدند یا برای آنها چیز نازل شده که برای نیاگانشان نازل نشده بود؟ أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. یا آن که پیامبرانشان را نشناختند که انکارش میکنند؟ أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. یا میگویند که دیوانه است؟ نه، پیامبرشان به دین حق بر آنها فرستاده شد ولی بیشترشان از حق بدبینی دارند. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. اگر حق از پی هوسهایشان می رفت، آسمان ها و زمین و هر کی در آنهاست هلاک می شد، ولی ما پندشان فرستادیم و آنها از پندشان روی گردان شدند. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. یا تو از آنها مزد می طلبی؟ مزد پروردگارت بهتر است که او بهترین روزی دهندگان است. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. البته تو به راه راستشان دعوت میکنی. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. و کسانی که به آخرت ایمان ندارند از راه راست کجروند. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. اگر بر آنها رحمت می آوریم و آزار را که به آن گرفتارند از آنها دور می ساختیم، باز هم همچنان با سرسختی در تجاوز خود سرگشته می ماندند. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. با عذاب گرفتارشان کردیم، نه سر خم کردند و نه التجا.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. تا آنگاه که دریا از عذاب سخت برایشان کشادم، چنان که از همه جا ناامید گشتند. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. و اوست آن الله که برایتان گوش و چشم و دل بیافرید، چی اندک شکر میگذارید. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. اوست آن الله که شما را در روی زمین خلق کرد و همه نزد او جمع آورده می شود. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار افلا تعقلون. و اوست آن الله که زنده می کند و می میراند و آمد و شد شب و روز از اوست. چرا عقل نمی کنید؟ بل قالوا مثل ما قال الاولون. نه، آنها نیز همان سخنان گفتند که پیشینیان می گفتند. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. گفتند آیا اگر ما بمیریم و خاک و استخوان شویم باز هم زنده می شویم؟ لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. با ما و پدرانمان نیز پیش از این چنین وعده های داده شده بود. اینها چیزی جز افسانه های پیشینیان نیست. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. بگو اگر می دانید این زمین و هر کی در آن است از آن کیست؟ سيقولون لله قل افلا تذكرون. خواهند گفت از آن خدا. بگو آیا پند نمی گیرید؟ قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. بگو کیست پروردگاری 7 آسمان و پروردگاری عرش بزرگ؟ سيقولون لله قل افلا تتقون. خواهند گفت خدا. بگو آیا نمی ترسید؟ قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. بگو اگر می دانید پادشاهی همه چیزها به دست کیست؟ کیست آن که به همه کس پناه می دهد و کسی را از او پناه نیست؟ سيقولون لله قل فأنا تسحرون. خواهند گفت خدا. بگو پس چرا فریب می خورید؟ بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. نه، ما بر آنها سخن راست فرستادیم و آنها دروغ میگویند. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله
بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. الله هیچ فرزندی ندارد و هیچ خدای با او نیست. اگر چنین می بود هر خدای با آفریدگان خود به یک سو می کشید و بر یک دیگر بالاتر شوی را می جستند. خدا از این گونه که او را وصف می کنند پاک است. عالم الغیب والشهادة فتعالى عما یشرکون. دانای پنهان و آشکارا از هر چی شریک او می سازند بالاتر است. قل رب إما ترینی ما یوعدون. بگو ای پروردگار من، کاش چیزی را که به آنان وعده داده شده بود به من نشان می دادی. رب فلا تجعلنی فی القوم الظالمین. پس ای پروردگار من، مرا در زمره ستمکاران قرار مده. و اینا علی ان نریک ما نعدهم لقادرون. و ما اگر بخواهیم که آنچه را به آنان وعده دادیم تو را نشان دهیم می توانیم. ادفع بالتي هي احسن السیئة نحن اعلم بما یصفون. سخنی بد آنها را بر هر چی نیکوتر می آید جواب ده. ما به سخن آنها آگاه تر هستیم. وقل رب اعوذ بك من همزات الشیاطین. بگو ای پروردگاری من، از وسوسه های شیطان به تو پناه می آورم. و اعوذ بك رب ان یحضرون. و به تو پناه می آورم ای پروردگاری من اگر نزد من حاضر آیند. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. چون یکی اشان را مرگ فرا رسد گویند ای پروردگاری من مرا بازگردان، یعنی به حیات. لعلی اعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. شاید کارهای شایسته را که ترک کرده بودم بجای آورم. هرگز این سخن است که او میگوید و پشت سرشان تا روز قیامت مانع است که بازگشت نتوانند. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. چون در صور دمیده شود هیچ خویشاوند میانشان نماند و هیچ از حال یکدیگر نپرسند. فمن ثقلت موازینه فأولئک هم المفلحون. آنان که ترازویشان سنگین باشد خود نجات یافتگانند. ومن خفت موازینه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. و آنان که ترازویشان سبک باشد به خود زیان رسانندگانند و در جهنم
جاوید مانندگانند. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. آتش چهره هایشان را می سوزاند و در دوزخ ترش رویانند. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. آیا آیت‌های من برایتان خوانده نمی‌شد و آنها را دروغ می‌حسابیدید؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. گویند ای پروردگار ما، شوربختیمان بر ما غلبه کرد و ما مردم گمراه بودیم. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. ای پروردگار ما را از این آتش بیرون آور، اگر دیگر بار چنین کردیم از ظالمان باشیم. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. گوید در آتش گم شوید و با من سخن نگوید. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. آره، گروهی از بندگان من می گفتند ای پروردگار ما ایمان آوردیم، ما را ببخشای و بر ما رحمت آور که تو بهترین رحم آورندگانی. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. و شما مسخرشان می کردید تا یاد مرا از خاطرتان را بودند و شما همچنان به آنها می خندیدید. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. امروز آنها را به خاطر صبری که می کردند مزد می دهم، آنها به مراد خود رسیدند. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. گویند به شمار سالها چی مدت در زمین زیستید؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. گویند یک روز یا قیامت از آن یک روز از آنها که می شمردند بپرس. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. گوید اگر آگاهی داشتید می دانستید که جز اندک نزیستید. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. آیا پین دارید که شما را بیهوده آفریده ایم و شما به نزد ما بازگردانیده نمی شوید؟ فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. پس پاک است الله یکتا، آن فرمان روای راستین
هیچ خدای جز او نیست. پروردگار عرش بزرگوار است. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. آن کس که به جای الله یکتا خدای دیگری را می‌خواند و به حقانیتش هیچ برهان ندارد، این است که حسابش نزد پروردگارش خواهد بود و کافران نجات نمی‌یابند. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. و بگو ای پروردگار من، ببخشا و رحمت کن و تو بهترین رحمت کنندگان هستی. پایان سوره مومنون. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان رمضان. از کتاب فقه برایتان درباره این ماه دوست داشته ترین کل مردم مسلمان قصه میکنم. ما را همراهی نماید. عملهای پسندیده و مقبول در روزه. برای روزه‌دار 3 چیز مستحب و پسندیده است. اول، شتاب کردن در افطار بعد از غروب پره آفتاب. زیرا حضرت محمد صلی الله علیه و سلم فرمودند تا زمانی که مردم در افطار بعد غروب آفتاب شتاب نمایند همواره در خیر و خوبی اند. ابن حبان در صحیح خود روایت کرده است هرگاه پیامبر صلی الله علیه و سلم روزه بود تا با خرما یا با آب روزه‌اش را نمی کشاد، نماز شام را نمی خواند. از این حدیث معلوم می شود که پیش از خواندن نماز شام روزه را کشادن مستحب بوده است. شیرینی به بدن قوت می دهد و آب معده را پاک می گرداند. اگر روزه‌دار امکان پیدا کردن روزه را نیافت، با شیرینی دیگر افطار نماید. زیرا روزه یعنی گرسنه گشتن قوت چشم را کمی کاهش می دهد. استعمال یک خرما قوت رفته را جبران می کند. دومین عمل مستحب سحرخوری را تا طلوع صبح انجام دادن می باشد. چون که در حدیث آمده است با تأخیر انداختن سحرخوری از سنت و روش پیامبران مرسل است. بعضی ها نصف شب خیست از سراسیمه سحرخوری می کنند و باز خواب می روند. این گونه رفتار صحیح نیست و به جسم زیان می آورد. خوبش تا اذان یکم دمیدن صبح صادق سحرخوری کند و خواب نرفته نماز بامداد را بخواند. برخی از مردم سحر دلمان هیچ چیز نمی کشد گویان سحرخوری نمی کنند که این خطا است. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم به سحرخوری تاکید زیاد کردند. سحرخوری کنید اگرچه 1 جرعه آب هم باشد. روزه‌دار را واجب است که ترک سخن زشت و قبیح نماید، زیرا سخن قبیح موجب گناه است. در صحیح بخاری
آمده است. هر کس در رمضان سخن دروغ را ترک کردن نتواند، خداوند به گرسنگی و تشنگی او نیازی ندارد. تنها با گرسنگی و تشنگی روزه قبول نمی شود. امروزها چندین نفران در بازار و دکانها خود را روزه‌دار می شمارند و قسم دروغ می خورند، غیبت می کنند، سخنان قبیح به زبان می آورند. آنها با چنین عملهای ناروا ثواب روزه را برباد می دهند. در یک حدیث مبارک حضرت محمد صلی الله علیه و سلم چنین آمده است: بسیار روزه‌دارانی هستند که از روزه غیر گرسنگی چیزی نصیبشان نمی شود و بسیاری از شب زنده‌داران هستند که از عبادت شب غیر بخوابی چیزی نصیبشان نمی شود. بنابراین از سخنان زشت پرهیز نمودن لازم است تا که با گفتار بد ثواب و پاداش روزه باطل نشود. به نام الله بخشاینده و مهربان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. آیت 185 سوره بقره. ماه رمضان ماهی است که در وی برای راهنمایی مردم قرآن را فرود آوردیم. سخنان وی روشن و هدایت است و آن جدا کننده حق از باطل است. پس هر کی از شما آن ماه را دریابد پس البته آن را روزه دارد و هر کی بیمار باشد یا در سفر باشد پس ادا کردن شمار آن چی فوت شد از روزهای دیگر بر وی لازم است. الله برای شما آسانی را می خواهد و برای شما دشواری را نمی خواهد و می خواهد تا این که مکمل کنید شماری یعنی روزهای فوت شده را و باید الله را برای آن که شما را هدایت نمود به بزرگی یاد کنید و شاید که شکرگزار شوید. الله تعالی ضمن آیت مذکور ماه رمضان را نسبت به جمع ماه‌ها وصف نموده فرموده است که ماه رمضان چنان ماه است که در آن قرآن برای هدایت مردم نازل شده است. در آن میزان و معیار جدا کننده حق و باطل آشکارا هویدا است. قرآن معجزه ابدی بوده تا روز قیامت برای هدایت مردم کفایه است. چنین معجزه بزرگ را در این ماه نازل کردن نهایت برداشتن فضل و درجه ماه رمضان است. در حدیث ها روایت شده است که ماه رمضان ماهی است که صحف ابراهیم علیه السلام در شب اول ماه رمضان
تورات موسی علیه السلام در 6، انجیل عیسی علیه السلام در 13 و قرآن در 27 شب‌های ماه رمضان نازل شدند. اما در حدیثی از جابر ابن عبدالله نقل شده آمده است که زبور داوود علیه السلام در 12، انجیل در 18 و باقی چنانچه که گذشت نازل شدند. خلاصه همه کتاب‌های آسمانی در ماه مبارک رمضان نازل شدند. همچنین قرآن هم با اکثریت روایت‌ها از لوح المحفوظ و آسمان دنیا یعنی و بیت المعمور به یک بارگی در شب 27 نازل شده است. علاوه بر این فضیلت دیگری را الله تعالی در این ماه ضم کرده است که روزه داشتن بندگان مؤمن در این ماه فرض شده است. اکنون امر پروردگار است که هر مؤمنی که او مکلف است یعنی وظیفه دار است و عاقل و بالغ است در این ماه باید روزه دارد. اما چنانه که در آیت قبلی گذشت بعض انسانها مستثنایند، یعنی شخصانی که مریض باشند که شرایط روزه داشتن ندارند یا روزه داشتن بیماریشان را زیاد کند یا در سفر باشند، اگر مشقت شود روزه خود را افطار می کنند. مفسران کرام گفتند تکرار عذر بیمار و مسافر در این آیت و در آیت قبلی برای آن است که تا دانسته شود که جزئی آیت قبلی که به این مانند است منسوخ نیست، یعنی این کار نشده است، دیگر نشده است. به هر تقدیر الله مهربان برای بندگان خود آسانی را اراده نموده است، نه مشقت را. اگر الله برای بیمار و مسافر رخصت نمیداد این دو طایفه چی کار کرده می توانستند؟ اکنون این همه هدایت پروردگار است که شخصان بیمار یا مسافر چند روزی را از ماه رمضان روزه نداشته باشند می توانند با قضا داشتن آنها شماره ماه رمضان را پر سازند. و تعالی فرموده است که ای بندگان، آن فضل و مهربانی و هدایت و دیگر نعمت‌های بیشماری را که الله تعالی به شما انعام نموده است در نظر دارید و پروردگارتان را دائما با بزرگی یاد کنید. شاید شما با رعایت نمودن حدود الله تعالی از جمله شکرگزاران باشد و از ثواب محروم نمانید. به قرآن پیرو نبودگی انسان ها نیست. بعد تجربه های طولانی به خلاصه آمدند که روزه در حیات انسان بسیار یک چیز فایده‌ناک بوده است. آنها توصیه نمودند که انسان باید برای سلامتی خود هیچ نباشد، در یک سال 1 ماه خود را گرسنه نگاه دارد. خلاصه کار آنها از حقیقت دین اسلام خبر می دهد. به شبکه تلگرامی ما داخل شوید و شما از اولین ها شده MP3 ترجمه معنای قرآن را دسترس می کنید و همچنین در ویکتورین آزمون های ما نیز اشتراک می کنید. ما با هم پیش می رویم. سوره نور یعنی روشنایی. این سوره از 64 آیت عبارت است و در مدینه نازل شده است. از قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیر میسر به زبان تاجیکی گرفته شده است.
بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. سوره است که آن را نازل کرده ایم و واجب ساخته ایم عمل کردن به احکام آن را و در آن آیات روشن فرستاده ایم. ای مؤمنان باشد که پند گیرید. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. هر یک از زن و مرد زناکار را 100 ضربه بزند و اگر به الله و روز قیامت ایمان دارد باید که در حکم الله نسبت به آن دو رحمدل نگردد و باید که به هنگام شکنجه کردنشان گروه از مؤمنان حاضر باشند تا هوشیار شوند و پند گیرند. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. مرد زناکار جز زن زناکار یا مشرک را نمیگیرد و زن زناکار را جز مرد زناکار یا مشرک نمیگیرد و این بر مؤمنان حرام شده است. والذین يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. کسانی را که زنان پاک را به زنا متهم می کنند و 4 شاهد نمی آورند 80 دره بزنید و از آن پس هرگز شهادتشان را نپذیرید که مردم فاسقند. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. غیر کسانی که بعد از آن توبه کنند و عملشان را اصلاح نمایند زیرا الله بخشنده و مهربان است. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. و کسانی که زنان خود را به زنا متهم می کنند و شاهد جز خود ندارند باید که سوگند خورند به نام الله 4 بار همانا که او از راستگویان است. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. و بار 5 بگوید که لعنت الله بر او باد اگر از دروغگویان باشد. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. و اگر آن زن 4 بار به الله سوگند خورد که همانا آن مرد دروغ میگوید جزا از او برداشته می شود. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
و بار پنجم بگوید که خشم الله بر او یعنی بر زن باد اگر مرد از راستگویان باشد. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. چی می شد ای مؤمنان اگر فضل و رحمتی که الله بر شما ارزانی داشته است نمی بود، هر آینه نابود می شدید و هر آینه الله توبه پذیر و حکیم است. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. کسانی که آن دروغ بزرگ را ساخته اند گروهی از شمایند، می پندارد که شما را در آن بدی بود بلکه خیر شما در آن بود. هر مرد از آنها به آن اندازه گناهی که کرده است به جزا رسد و از میان آنها آن که بیشترین این بهتان را به عهده دارد به عذاب بزرگ گرفتار خواهد شد. لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. چرا هنگامی که آن بهتان را شنیدید مردان و زنان مؤمن به خود گمان نیک نکردند و نگفتند که این تهمت آشکار است. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. چرا 4 شاهد بر دوای خود نیاوردند؟ پس اگر شاهدان نیاوردند در نزد الله از زمره دروغگویانند. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. اگر فضل و رحمت الله در دنیا و آخرت نمی بود به سزای آن سخنان که می گفتید شما را حتما عذاب بزرگ در می رسید. اذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. آنگاه که آن سخن باطل را از دهان یکدیگر می گرفتید و چیزی بر زبان می راندید که درباره آن هیچ نمی دانستید و می پنداشتید که کاری خرده است و حال آن که در نزد الله کاری بزرگ بود. ولولا اذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. چرا آنگاه که این سخن را شنیدید نگفتید ما را نشاید که آن را بازگوییم؟ پروردگارا تو پاکی، این تهمت بزرگی است در حق همسر محمد صلی الله علیه و سلم. یعظکم الله ان تعودوا لمثله ابدا ان کنتم مؤمنین. الله تعالی شما را نهی می کند و پند می دهد که اگر از مؤمنان هستید باری دیگر گردی چنان کار مگردید. و یبین الله لكم الآیات والله علیم حکیم. و الله تعالی احکام آیات را برای شما بیان می کند و الله دانا است بر کردار شما و در تدبیر کار خلقش
حکیم است. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. برای کسانی که دوست دارند درباره مؤمنان تهمت زنا پهن شود، هر آینه در دنیا جزای شرعی و در آخرت عذاب دردآور مهیاست. الله می‌داند حقیقت هر چیزی را که شما نمی‌دانید. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. اگر فضل و رحمت الهی شامل حال شما نمی شد و اگر الله تعالی نسبت به شما مهر و محبت نمی داشت، بیان نمی کرد این احکام و موعظه ها را و تیزی می کرد در عذاب کردن آنهایی که امرهای او را مخالفت می کنند. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سمیع علیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، پای به جای پای شیطان مگذارید و هر کی پای به جای پای شیطان گذارد بداند که او به فحشا و منکر یعنی کارهای بد فرمان می دهد و اگر فضل و رحمتی که الله بر شما ارزانی داشته است نمی بود، هیچ یک از شما از گناه پاک نمی شد. لیکن هر آینه الله هر کس را که بخواهد پاکیزه می سازد و الله شنوای و داناست. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحیم. و باید که بزرگان و توانگران شما بر آن سوگند نخورند که چیزی به خویشاوندان و مسکینان و مهاجرانی در راه الله ندهند. باید ببخشند و گذشت بکنند. آیا نمی خواهید که شما را الله بیامرزد یعنی ببخشد؟ و الله هست آمرزنده مهربان. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. هر آینه آنان که زنان پاک دامنی به خبر مؤمن را تهمت زنا میزنند در دنیا و آخرت لعنت شده‌اند و برایشان عذاب بزرگ است. یوم تشهد علیهم ألسنتهم وأیدیهم وأرجلهم بما كانوا یعملون. روزی که زبانشان و دستهایشان و پایهایشان به زیانشان بر کارهایی که میکردند شهادت دهند. یومئذ یوفیهم الله دینهم الحق ویعلمون ان الله هو الحق المبین. آن روز که الله جزایشان را به پررگی بدهد و بدانند که هر آینه الله تعالی
بر حق و آشکار است. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق کریم. زنان ناپاک برای مردان ناپاک و مردان ناپاک برای زنان ناپاک و زنان پاک برای مردان پاک و مردان پاک برای زنان پاک. آنها از آنچه درباره‌شان میگویند پاکند. آمرزش و رزق نیکو در جنت برای آنهاست. یا ایها الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. ای کسانی که ایمان آورده اید، به خانه غیر از خانه خود به آن که اجازت طلبیده و بر ساکنانش سلام کرده باشد داخل نشوید. این برای شما بهتر است باشد که پند گیرید. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. و اگر در خانه کسی را نیافتید داخل نشوید تا شما را رخصت دهند و اگر گویند بازگردید این برایتان پاکیزه تر است و الله به هر کاری که میکنید آگاه است. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. بر شما گناه نیست اگر به خانه هایی که مسکنی کسی نیست و در آنجا منفعت باشد داخل شوید، یعنی به مانند خانه هایی که برای مسافران در راه ها ساخته شده است یا خانه های وقف. هرچی را آشکار سازد یا پنهان دارد الله به آن آگاه است. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. بگو ای پیامبر به مردان مؤمن که چشمان خود بپوشند از نامحرمان و شرمگاه خود نگه دارند از زنا و لیواته، این برایشان پاکیزه تر است. هر آینه الله به کارهایی که میکنند آگاه است. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن
أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. و به زنان مؤمن بگو که چشمان خود بپوشند از نامحرمان و شرمگاه خود نگاه دارند از حرام و زینت‌های خود را جز آن مقدار که پیداست آشکار نکنند و مقنعهای یعنی روی مالهای خود را تا گریبان فرا گذارند و زینت‌های خود را آشکار نکنند جز برای شوهر خود یا پدر خود یا پدر شوهر خود یا پسر خود یا پسر شوهر خود یا برادر خود یا پسر برادر خود یا پسر خواهر خود یا زنان همدین خود یا بندگان یعنی غلام و کنیزان خود یا مردان خدمتگزار خود که رغبت به زن ندارند یا کودکانی که از شرمگاه زنان بخبرند و نیز چنان پای بر زمین نزنند تا آن زینت که پنهان کرده اند دانسته شود. ای مؤمنان همگان به درگاه الله توبه کنید باشد که رستگار گردید. و انکحوا الایام منکم والصالحین من عبادکم و امائکم ان یکونوا فقراء یغنهم الله من فضله والله واسع علیم. خاندار کنانید غلام و کنیزان خود را که صالح و شایستکار باشند اگر فقیر و بینوا باشند الله با کرم خود با دولت و توانگرشان خواهد ساخت که الله کشایش دهنده و داناست. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. آنان که به سبب کمبغلیشان قدرت خانه‌دار شوی را ندارند باید پاک دامنی پیشه کنند تا الله از کرم خویش توانگرشان گرداند و از بندگانتان آنان را که خواهان باز خریدن خویشند اگر در آنها خیر یافتید باز خریدنشان را بپذیرید و از آن مال که الله به شما ارزانی داشته است به آنان بدهید و کنیزان خود را اگر خواهند که پرهیزگار باشند به خاطر ثروت دنیوی به زنا مجبور مکنید. هر کس که آنان را به زنا مجبور کند الله برای آن کنیزان که به مجبوری به آن کار وادار گشته‌اند آمرزنده و مهربان است. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من
قبلكم وموعظة للمتقين. به تحقیق برای شما آیت‌های روشن و واضح و قصه و داستان‌های آنانی که پیش از شما بودند و نیز برای پرهیزگاران پند و نصیحت‌ها نازل کردیم. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله نور آسمان ها و زمین است. مثل نور او قرآن در دل مؤمن چون چراغدان است که در آن چراغ باشد. آن چراغ درون شیشه و آن شیشه چون ستاره درخشنده از روغن درختی پربرکت زیتون که نه شرقی است، یعنی آفتاب به آن در آخر روز برسد، و نه غربی است، یعنی آفتاب به آن در اول روز میرسد، بلکه در میانه زمین است. روغنش از شفافیش روشنی بخشد هرچند آتش به آن نرسیده باشد. نور بالای نور است. الله هر کس را که بخواهد با آن نور یعنی قرآن هدایت می نماید و برای مردم مثال ها می آورد و الله تعالی بر همه چیز داناست. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. آن نور فروزان است در مسجدهایی که الله رخصت داد ارجمندش دارند و نامش در آنجا با نماز و تلاوت قرآن تسبیح و تهلیل یاد شود و او را هر بامداد و شبانگاه تسبیح گویند. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. مردانی که هیچ تجارت و خرید و فروش از یاد الله و نماز گزاریدن و زکات دادن بازشان ندارد، از روز قیامت که دلها و دیدگان از ترس دیگرگون می شوند می ترسند. لیجزیهم الله احسن ما عملوا و یزیدهم من فضله والله یرزق من یشاء بغیر حساب. تا الله به نیکوتر از آنچه کردند جزایشان دهد و از بزرگی خود بر آن بیفزاید و الله هر کی را خواهد به حساب رزق دهد. والذین كفروا اعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سریع الحساب. اعمال کافران چون سراب است در بیابان، شخصی تشنه آبش پندارد
و چون به آن نزدیک شود هیچ آب نیابد و الله را نزد خود یابد، پس جزای او را به پرگی بدهد و الله زود حساب گیرنده است. أو كظلمات في بحر اللج يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. یا که عمل کافران به مانند تاریکی های است در دریای چقور که می پوشد. این کافر را موج و بر بالای آن موج دیگر است و بر بالای آن موج ابر خیره است. تاریکی های بر بالای یکدیگر آن طور که اگر دست خود بیرون آرد آن را نتواند دید و هر کی را الله نور از قرآن و سنت نداد که به آن راه یابد، پس او را هیچ نور نیست. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. آیا ندیده ای که هرچی در آسمان ها و زمین است و نیز مرغانی که بال کشاده در پروازند تسبیحگوی الله هستند؟ همه مخلوقات را الله تعالی دانانده است چگونه او را نماز و تسبیح گویند و الله به هر کاری که میکنند آگاه است. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. و خاص برای الله است پادشاهی آسمان ها و زمین و بازگشت همگان نزد اوست. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. آیا ندیده ای که الله ابرهای را به آهستگی می راند، آنگاه آنها را به هم می پیوندد، باز می سازدش رو به رو بالای هم، پس می بینی باران را که خارج می شود از میان آن ابر و فرود می آورد از جانب بالا از کوههای ابری که آن جای است ژاله را، پس هر کی را خواهد با آن آسیب می رساند و از هر کی می خواهد بازش می دارد. رعد و برقی که در آن ابر بوده قریب است که ببرد نور چشمها را. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. یکی از نشانه های قدرت الله تعالی این است که او شب و روز را می گرداند. بیگمان خیرتمندان را در این عبرت است. والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم
من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. و الله هر جانوری را از آب بیافرید. بعضی از آنها بر شکم می روند یعنی مار و بعضی بر دو پا می روند یعنی انسان و بعضی بر چهار پا می روند یعنی چهار پایان. الله هر چی بخواهد می آفریند. هر آینه الله بر هر کار تواناست. لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. با تحقیق در قرآن آیت‌های روشن و واضح نازل کرده ایم و الله هر کس را که بخواهد به راه راست یعنی اسلام هدایت میکند. و یقولون آمنا بالله و بالرسول و اطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنین. و منافقان میگویند به الله و پیامبرش ایمان آورده ایم و اطاعت میکنیم، پس از آن گروه از آنان باز میگردند و حکم پیامبر را قبول نمیکنند و اینها ایمان نیاوردند. و اذا دعوا الى الله و رسوله لیحکم بینهم اذا فریق منهم معرضون. چون آنها را در خصومت‌هایشان به سوی الله و پیامبرش دعوت کنند تا میانشان حکم کند، بینی که گروه روی میگردانند. و این یکن لهم الحق یأتوا الیه مذعنین. و اگر حق به طرف آنها باشد در حال می آیند پیش پیامبر صلی الله علیه و سلم گردن نهاده. افی قلوبهم مرض ام ارتابوا ام یخافون ان یحیف الله علیهم و رسوله بل اولئک هم الظالمون. آیا در دلهایشان بیماری است یعنی بیماری نفاق، یا در شک هستند از پیامبری بر حق بودن محمد صلی الله علیه و سلم، یا بیمی آن دارند که الله و پیامبرش بر آنها ستم کنند؟ نه، بلکه آنان خود ظالمانند. انما كان قول المؤمنین اذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. چون مؤمنانی حقیقی را در خصومت‌هایشان به سوی کتاب الله و پیامبرش دعوت کنند تا میانشان حکم کند، این که میگویند شنیده ایم و اطاعت کردیم، اینها نجات یافتگانند و از اهل جنتند. و من یطع الله و رسوله و یخشى الله و یتقه فاولئک هم الفائزون. و کسانی که فرمانبرداری الله و پیامبرش میکنند، در امر و نهی و از الله میترسند و حذر میکنند از عذاب الله، پس اینها کامیابند به نعمتهای جنت.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. و منافقان به الله قسم خورند، قسم‌های سخت، که اگر به آنها فرمان دهی ای پیامبر برآمدنی به جهاد را، البته همراه تو به جهاد روند. بگو قسمی دروغ مخورید. طاعت شما معلوم است که فقط با زبان است. الله به کارهایی که میکنید هر آینه کاملا آگاه است. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. بگو ای پیامبر به مردم الله را اطاعت کنید و پیامبر را اطاعت کنید. پس اگر روی گردانیدید هر آینه بر پیامبر انجام آن چیز واجب است که بر دوش وی نهاده شده است، یعنی تبلیغ رسالت، و بر شما هم انجام چیز واجب است که بر دوش شما نهاده شده است، یعنی اطاعت صادقانه و عبادت مخلصانه. و اگر با او اطاعت کنید هدایت یابید و بر پیامبر جز رسانیدن پیغام پروردگارش چیزی دیگر نیست. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. الله با کسانی از شما که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند وعده داد که البته در روی زمین خلیفه اشان سازد، چون مردمی را که پیش از آنها بودند خلیفه اشان ساخت و دینشان را که خود برایشان پسندیده است که اسلام است استوار سازد و وحشتشان را به ایمنی بدل کند. هر وقتی که مرا می پرستند و هیچ چیزی را با من شریک نمی کنند و آنها که بعد از این ناشکری ورزیدند پس آنان فاسقانند، یعنی خارج از طاعت الله‌اند. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. و نماز بگذارید و زکات بدهید و به پیامبر اطاعت کنید شاید که بر شما رحم کرده شود. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. هرگز مپندار که کافران می توانند در این سرزمین به جای بگریزند از عذاب الله. جایگاهشان جهنم است و چی بد سرانجام است. یا ایها الذین آمنوا لیستأذنکم الذین ملكت ایمانکم والذین لم يبلغوا الحلم منکم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات
الآيات والله علیم حکیم. ای کسانی که ایمان آورده اید باید غلامان شما و آن فرزندانی که هنوز به بلاغت نرسیدند در 3 وقت از شما برای وارد شدن به خانه رخصت طلبند، پیش از نماز صبح و هنگام ظهر که لباس از تن بیرون میکند و بعد از نماز خفتن. این 3 وقت وقت خلوت شماست. در غیر این 3 وقت نیست وبال نه بر شما و نه بر آنهایی که نزد شما داخل می شوند. نپرسیده، چون که بعضی شما بر بعض دیگر آمد و رفت کنندگانید. الله آیات را اینچنین برای شما بیان می کند و الله دانا و حکیم است. وَإِذَا بَلَغَ الْأَطْفَالُ مِنْكُمُ الْحُلُمَ فَلْيَسْتَأْذِنُوا كَمَا اسْتَأْذَنَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. و چون کودکان شما به سن بلاغت رسیدند، در همه وقتها برای در آمدن به مکانی که پدر و مادر در آنجا استراحت می کنند باید مانند کسانی که ذکرشان گذشت، یعنی مثل به بلاغت رسیدگان، رخصت طلبند. الله تعالی آیات و احکام شریعت خود را اینچنین روشن و ساده برای شما بیان می کند و الله دانا و حکیم است در قانون گذاری برای بندگانش. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سمیع علیم. زنان کلانسال که دیگر امید نکاح ندارند به سبب کلانسالی و به شهوتی گناه نیست بر اینها این که فرو نهند روی مال و روکشک خود را، ولی ظاهر نکنند موضع آرایش خود را و اگر پرهیزکاری کنند، یعنی به نگرفتن روی مال و روکشک از سر خود، این برایشان بهتر است و الله تعالی شنوا و داناست. لیس علی الاعمى حرج ولا علی الاعرج حرج ولا علی المریض حرج ولا علی أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. بر نابینا خرج یعنی گناه نیست و بر لنگ گناه نیست و بر بیمار گناه نیست برای نرفتن به جهاد و بر شما گناه نیست اگر از خانه خود یا خانه پدرتان یا خانه مادرتان یا خانه برادرتان یا خانه خواهرتان یا خانه عمکتان یا خانه عمه‌تان یا خانه تقایتان
یا خانه خالتان یا خانه که کلیدهای آن نزد شماست، یعنی نگهبان و وکیل آن خانه شماید، یا خانه دوستتان چیز بخورید و گناه مرتکب نشودید اگر با هم بخورید یا جدا جدا، و چون به خانه داخل شوید بر یکدیگر سلام کنید با لفظ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. این تحیت است مبارک و پاکیزه از جانب الله تعالی. همچنین الله تعالی آیاتهای خود را برای شما بیان می کند، باشد که عاقلانه بیندیشید. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. همان مؤمنان کسانی هستند که به الله و پیامبرش ایمان آوردند و چون با پیامبر در کار یک جایه باشند تا از او رخصت نطلبیدند نباید بروند. آنان که از تو ای پیامبر رخصت می طلبند هر آینه کسانی هستند که به الله و پیامبرش ایمان آوردند. پس هنگامی که از تو برای بعضی از کارهایشان رخصت خواستند بر هر یک از آنان که خواهی رخصت بده و برایشان از الله آمرزش یعنی بخشش بخواه که همانا الله تعالی بخشاینده و مهربان است. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ای مؤمنان، آنچنان که یکدیگر را ندا میکنید پیامبر را ندا نکنید، یعنی ای محمد نگوید، بلکه با احترام و عزت به این لفظ ای پیامبر الله یا رسول الله بگوید. البته الله میداند آنهایی را که پنهانی بیرون میشوند از نزد پیامبر صلی الله علیه و سلم باید که بیترسند آنهایی که خلاف حکم پیامبر کار میکنند از این که برسد به آنها به سبب خلافکاریشان بلا و مصیبت یا برسد به آنها عذاب دردناک. الا ان لله ما في السماوات والارض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. آگاه باشد هر آینه از آن الله است، هرچی در آسمان ها و زمین است میداند که شما بر چی کارید و آن روز که به سوی او بازگردانیده شوند آنان را از کارهایی که کردند آگاه می سازد و جزا می دهد و الله به هر چیز داناست. تماشابینان عزیز، شما سوره النور را شنیدید. این سوره از 64 آیت عبارت است و در مدینه نازل شده است. ترجمه که شما شنیدید از قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیر میسر به زبان تاجیکی گرفته شده است. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران. رمضان
رمضان. به نام الله بخشاینده و مهربان. آیت 186 سوره بقره. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. و هر وقتا بندگان من تو را از حال من سوال کنند، پس هر آینه من نزدیکم. دعا کننده را وقتی که مرا دعا میکنند قبول میکنم. پس باید که برای من فرمان برداری کنند و باید به من ایمان بیارند تا شاید که راه هدایت را یابند. سبب نزول این آیت را چنین روایت کردند که جماعت از عرب‌های بادیه نشین نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدند و سوال کردند که ای محمد صلی الله علیه و سلم، آیا پروردگارمان نزدیک است تا او را مناجات کنیم یا دور است تا او را ندا کنیم؟ در همین اثنا الله تعالی آیت مذکور را به رسول خدا صلی الله علیه و سلم نازل نموده فرمود که ای محمد صلی الله علیه و سلم، هنگامی که بندگان من از تو در باب من سوال کنند به آنها بگو که من همراه آنهایم. دعای و نیایش آنها را میشنوم و تضرع آنها را میبینم و راه حل مشکلات آنها را میدانم. چنین مضمون در آیت 16 سوره قاف نیز آمده است. ما یا نزدیکتریم به سوی بنده از شریان گردن او. آیت 16 سوره قاف. البته این وعده الله است که دعا کننده را اگر دعای او از تحت دلش باشد میپذیرد. بنده باید فرمان برداری پروردگار باشد، زیرا الله بندگان خود را به ایمان آوردن دعوت نموده فرموده است که ایمان را بر دوام نگاه دارند. در دوام آیت فرموده است که ایمان آورید و اطاعت کنید تا اینکه از نیک بختان هر دو دنیا باشد، شاید که از جمله هدایت یافتگان شوید. در آیت مذکور الله تعالی برای بندگان خود 7 مراتب با ذات پاک خود اشارت فرموده است. با این عمل نهایت پیوستگی و محبت خود را برای بندگان خود اظهار نموده است. دعا مغز عبادت بوده، برای برآوردن هر حاجت وسیله است. با دعا انشاءالله میتوان به نعمتها و به رحمتهای نزد پروردگار رسید. آره، الله تعالی چنانه که در سوره انفال آیت 24 فرموده است. معنیش چنین است: بدانید ای بندگان، البته الله تعالی در میان شخص و قلب او حائل است، یعنی به بندگان خود نسبت به هر چیز نزدیکتر است. در خصوص دعا نیایش حدیث های زیاده وارد شده است، چنانه که از امام ابو موسی الاشعری روایت شده است که گفتند ما همراه پیغمبر صلی الله علیه و سلم در غزای یک جا بودیم. وقتا که
بلندی را می برآمدیم یا به پستی نشیب می شدیم. با آواز بلند تکبیر می گفتیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند: ای مردم، شما کس را یا غایب را ندا نکرده ایستاده اید، بلکه ذات را دعای و نیایش کرده ایستاده اید که او شنونده و بیننده است. شما آن ذات را دعا کرده ایستاده اید که از گردن مرکبتان دیده به شما نزدیکتر است. همچنین امام احمد رضی الله عنه از ابو سعید رضی الله عنه از پیغمبر الله صلی الله علیه و سلم روایت کردند که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند: آدم مسلمان گناه نکرده خویش و تبار خود را نرنجانیده باشد اگر دعا کند، الله تعالی از سه یک خصلت دعا را به او می دهد: یا دعایش در حال قبول می شود، یا ذخیره آخرتش می شود، یا مقدار دعای کردگیش ناراحتی ها را از او می گرداند. اما الله تعالی دعای آن نفری که قلبش غافل از الله تعالی است قبول ندارد. برای اجابت دعا قلب صاف و حلق پاک لازم بوده است. بعدی لقمه ناپاک 40 روز دعا قبول نیست گفتند. بنابراین اهل تقوا از آیت مذکور الهام گرفته در رمضان خصوصا دهه آخر آن به دعا بسیارتر مشغول می شدند. در خصوص دعا و وقت اجابت آن حدیث ها خیلی بسیار است. از جمله وقت سحر در حالت روزه‌داری، وقت افطار، مابین اذان و اقامت، مابین پیشین و عصر، روز چهارشنبه وقت بیچارگی و پریشانی، حالت روبرو شدن با دشمن در جهادی فی سبیل الله وقتهای قبول دعایند. خلاصه چون شرایط دعا فراهم شود مورد اجابت قرار می گیرد. سبب نزول آیت زیرین را مفسران عالی قدر چنین بیان نمودند: در ابتدای اسلام اگر شخص پیش از افطار خواب می کرد تا شب آینده تا همین وقت خوردن و غیره برایشان حرام بود. مؤمنان از چنین کار وزنینی را حس می کردند. در واقع یکی از صحابگان قیس ابن سرمته انصاری روزدار بود. روستا بیگاه در زمین خود کار کرد. خسته شد و وقت افطار به نزد همسرش آمد و پرسید: آیا برای افطار چیزی هست؟ همسرش در جواب گفت: حالا هیچ چیز نیست، لیکن حاضر از خویشاوندان برای شما طعام می آورم. بعد رفتن او قیس را خواب غلبه کرد، در خواب شد. وقتی که همسرش آمد دید که او خواب رفته است گفت: ناامیدی برای تو چرا خواب کردی؟ خلاصه دیگر برای قیس افطار ممکن نبود. او پگاه باز به کاری زمینی خود رفت. تا نیمه روز کار کرد و از تشنگی باشد یا گرسنگی بیهوش شده به زمین افتاد. این حادثه را نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم نقل کردند. در این اثنا آیت زیر نازل شد و مشکلات آنها را آسان کرد. یعنی اینجا در ابتدای اسلام اگر شخص پیش از افطار خواب میکرد تا شب آینده تا همین وقت خوردن و غیره برایش حرام بود. سوره شعرا در مکه نازل شده است و از 227 آیت عبارت است. قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیری میسر به زبان تاجیکی.
بسم الله الرحمن الرحیم. به نام اللهی بخشاینده و مهربان. طاسیم. تا سین میم. تلك آیات الكتاب المبین. این آیات کتاب روشن است. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. شاید از این که آنها ایمان نمی آورند خود را هلاک سازی. یعنی نباید خود را هلاک سازی، زیرا هدایت آنها از طرف الله است و وظیفه تو تنها رسانیدن پیام پروردگارت است. تفسیر سعدی. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. اگر بخواهیم از آسمان برایشان آیت یعنی معجزه نازل میکنیم که گردنهایشان در برابر آن تسلیم گردد، لیکن این را نمیخواهیم، زیرا ایمانی سودمند اختیاراً به غیب باور کردن است. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. برایشان هیچ سخن تازه از الله مهربان نازل نمی شود مگر آن که از آن با دل و جسمشان روی می گردانند و آن را قبول نمی کنند. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. پس همان قرآن را دروغ برآوردند، بزودی خبری آن چیزهایی که مسخره اش می کردند به آنها حتما برسد. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. آیا به زمین ننگریستند که چقدر از هر گونه گیاهان نیکو و فایده‌آور در آن رویانیده ایم که هیچ کس برایانیدن آن توانایی ندارد بجز پروردگاری جهانیان. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. در این نشانه ها عبرت است ولی اکثر آنها مؤمن نبودند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. براستی پروردگاری تو پیروزمند است که قدرت و توانایی بر همه دارد و مهربان است که رحمتش همه چیز را فرا گرفته است. وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. و به یاد آر ای رسول برای قومت که پروردگارت موسی را ندا داد که ای موسی به سوی آن مردم ستمکار برو. قوم فرعون الا یتقون. قوم فرعون و برایشان بگو آیا نمیخواهند پرهیزگار شوند؟ یعنی از عذاب الله نمی ترسد و از کفر و گمراهیتان دست نمی کشد؟ قال رب اینی اخاف ان یکذبون. موسی گفت ای پروردگار من می ترسم که دروغگویم خوانند. ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون. و دل من تنگ گردد و زبانم گشاده نشود پس برادرم هارون را نیز پیغمبری ده تا مرا یاری کند.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. و آنها بر گردن من گناه یعنی دعوا دارند، پس می ترسم که مرا بکشند. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. الله تعالی گفت هرگز تو را نتوانند کشت. پس آیات مرا که دلالت بر حقیقت پیامبری شما می کند هر دو نزد آنها بروید. ما نیز به علم و حفظ و نصرت خود با شما هستیم و می شنویم. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين. پس نزد فرعون روید و بگویید ما رسولی یعنی فرستاده پروردگاری جهانیان هستیم. أن أرسل معنا بني إسرائيل. که بنی اسرائیل را با ما بفرستی تا پروردگارشان را پرستش نمایند. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين. فرعون به موسی منت کرده گفت آیا به هنگام کودکی نزد خود پروریشت ندادیم و تو چند سال از عمرت را در میان ما نگذرانیدی؟ وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. و آن کاری کرده‌ات را کردی پس تو از ناسپاسانی. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. موسی گفت آن وقت که چنان کردم از سرگشتگان بودم و آن کار از روی نادانی و اشتباه بود نه قصداً. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. و چون از شما ترسیدم به طرف مدین گریختم ولی پروردگار من به من پیغمبری داد و مرا در شمار پیامبران آورد. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. و منت این نعمت را بر من مینهی حال آن که بنی اسرائیل را غلام خود ساخته ای. قال فرعون وما رب العالمين. فرعون گفت پروردگار جهانیان کیست که تو دعوای پیامبری میکنی؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. موسی گفت اگر اهل یقین هستید پس ایمان آورید که او پروردگاری آسمان ها و زمین و هرچی میان آنهاست. قال لمن حوله الا تستمعون. فرعون به آنان که در اطرافش بودند گفت آیا نمیشنوید که این مرد چی میگوید؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. موسی گفت پروردگاری که من شما را به سوی آن دعوت می نمایم پروردگار شما و پروردگار نیاگان شماست. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. فرعون گفت به درستی که این پیامبری که بر شما فرستاده شده دیوانه است. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. موسی گفت اوست پروردگار مشرق و مغرب و هرچی میان آن دو است اگر عاقلانه بیندیشید.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. فرعون به موسی تهدید کرده گفت اگر جز من کسی دیگری را به معبودی گیری به زندانت می افکنم. قال اولو جئتك بشيء مبين. موسی گفت حتی اگر معجزه روشنی برای تو آورده باشم که دلالت کند بر صحتی آنچه آوردم، باز هم مرا زندانی میکنی؟ قال فأت به إن كنت من الصادقين. فرعون گفت پس اگر از راستگویانی آن را بیاور. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. پس موسی عصای خود را بیانداخت که ناگهان وی اژدهای آشکارا شد. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. و دستش را بیرون آورد که ناگهان در نظر بینندگان سفید و روشن می نمود. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. فرعون از ترسی که قومش ایمان نآورند به بزرگان قومش که در اطراف او بودند گفت بیگمان این مرد جادوگری دانایی است. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. که می خواهد به جادوی خود شما را از سرزمینتان بیرون کند، پس مرا چی می فرماید؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين. قومش به او گفتند او و برادرش را مهلت بده و جمع کنندگان را در شهرها بفرست. يأتوك بكل سحار عليم. تا هر جادوگری ماهیر و دانایی را که هست نزد تو بیارند. فجمع السحرة لمیقات یوم معلوم. پس جادوگران را در روز معین به وعدگاه آوردند، یعنی و آن روز روزی زینت و خوشی و شادی بود که همه به وقت چاشتگاه حاضر شدند. وقیل للناس هل انتم مجتمعون. و به مردم گفته شد آیا شما نیز جمع می شوید؟ لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. اگر جادوگران غالب شوند بود که پیروی آنها کنیم و در دینمان استوار استیم. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. چون جادوگران آمدند به فرعون گفتند آیا اگر ما بر موسی پیروز شویم برای ما مزد هست؟ قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. فرعون گفت آره با درستی که شما همه از نزدیکان من خواهید بود. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. موسی برای باطل ساختن جادوی آنها به آنها گفت هرچی میخواهید از جادوی خود بیفکنید. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. آنان ریسمانها و عصاهای خود را بیفکندند و گفتند به عزت فرعون که ما البته غالبیم. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. پس موسی عصایش را افکند ناگاه به صورت اژدهای گشت و همه آن دروغ‌های را که ساخته بودند فرا برد.
فألقي السحرة ساجدين. جادوگران حق را دیده و دانستند که این از عملیات جادوگران نیست. پس سجده کنان به زمین افتادند. قالوا آمنا برب العالمین. گفتند به پروردگار جهانیان ایمان آوردیم. رب موسی و هارون. پروردگار موسی و هارون. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. فرعون گفت آیا پیش از آن که شما را رخصت دهم به موسی ایمان آوردید؟ البته این مرد یعنی موسی بزرگی شماست که شما را جادو آموخته است. حتما عذاب مرا خواهید دید. اکنون دستها و پایهایتان را از چپ و راست خواهم برید و البته همه‌تان را بردار خواهم کرد. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. جادوگران به فرعون گفتند از آنچه که ما را میترسانی باکی نیست. به درستی که ما نزد پروردگارمان باز میگردیم. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. ما امید داریم که پروردگارمان خطاهای ما را از کفر و جادوگری ببخشد که ما نخستین کسانی هستیم که ایمان آوردیم. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. و به موسی وحی کردیم که هنگام شب بندگان مرا از مصر بیرون ببر به درستی که از پی شما بیایند. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. پس فرعون از بیرون رفتن آنها آگاه گردیده گرد آورندگانی سپاه را به شهرها فرستاد. إن هؤلاء لشرذمة قلیلون. و گفت هر آینه که اینها بنی اسرائیل گروه اندک و ناچیز هستند. و اینهم لنا لغائظون. و اینها ما را به تحقیق به خشم آورده اند. و اینا لجمیع حاذرون. هر آینه همه ما باید از آنها برحذر باشیم زیرا دشمن ما هستند. فأخرجناهم من جنات وعيون. پس آنها را یعنی فرعون و قومش را از باغ‌ها و چشمسارهای مصر بیرون کردیم. و کنوز و مقام کریم. و نیز از گنج‌ها و خانه‌های نیکو و قصرهای بزرگ بیرون راندیم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل. آره این چنین کردیم و بنی اسرائیل را وارث آنها ساختیم. فأتبعوهم مشرقین. فرعونیان به هنگام برآمدن آفتاب از پی آنها رفتند. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. چون آن دو گروه یکدیگر را دیدند یاران موسی گفتند هر آینه
ما در چنگال فرعونیان گرفتار شدیم. قال كلا إن معي ربي سيهدين. موسی برایشان گفت هرگز چنین نیست. آنچه که شما میگویید پروردگار من هر آینه با من است و مرا راهنمایی خواهد کرد. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. پس به موسی وحی کردیم که عصایت را به بحر بزن. بحر از هم بشکافت و به عدد قبیله های بنی اسرائیل 12 راه در آن باز شد و هر بخش مانند کوه بزرگی بود. وأزلفنا ثم الآخرين. و آن گروه دیگر یعنی فرعون و قومش را نیز به بحر رسانیدیم. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. موسی و همه همراهانش را نجات دادیم. ثم أغرقنا الآخرين. سپس آن دیگر را یعنی فرعون و قومش را غرق ساختیم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. البته در این حادثه های غرق شدن فرعون و قومش عبرت است، ولی اکثرشان از پیروان فرعون ایمان نآوردند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. آراین پروردگاری تو پیروزمند و بخشنده است، یعنی به عزتش کافران را هلاک ساخت و به رحمتش موسی و همراهانش را نجات داد. واتل عليهم نبأ إبراهيم. و ای رسول داستان ابراهیم را برایشان یعنی برای کافران تلاوت کن. إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. آنگاه که به پدر و قوم خود گفت چی چیز را می پرستید؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. گفتند بوتان را می پرستیم پس همیشه بر عبادتشان قایم هستیم. قال هل يسمعونكم إذ تدعون. ابراهیم گفت آیا وقت آنها را به کمک می‌خوانید صدایتان را می‌شنوند؟ أو ينفعونكم أو يضرون. یا برای شما فایده می‌دهند اگر پرستش آنها کردید یا زیان می‌رسانند اگر ترک پرستش آنها کردید؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. گفتند نه بلکه پدرانمان را دیده ایم که چنین می‌کردند. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون. ابراهیم گفت آیا می‌دانید که چی می‌پرستیده اید؟ أنتم وآباؤكم الأقدمون. شما و نیاگانتان. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. پس به درستی که همه آنها دشمنان منند ولی پروردگار جهانیان دوست من است. الذي خلقني فهو يهدين. همان کسی که مرا بیافرید سپس او راهنماییم میکند. والذي هو يطعمني ويسقين. و همان کسی که به من طعام میدهد و مرا سیراب میسازد. وإذا مرضت فهو يشفين. و چون بیمار شوم پس او مرا شفا میدهد.
والذي يميتني ثم يحيين و کسی که مرا میمیراند سپس زنده میکند. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين و کسی که امید می‌دارم که در روز قیامت خطایم را ببخشاید. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين ای پروردگار من، مرا حکمت بخش و مرا به زمره شایستگان در جنت بپیوند. واجعل لي لسان صدق في الآخرين و تا روز قیامت برای من در میان آیندگان آوازه نیک و ذکر خیر قرار بده. واجعلني من ورثة جنة النعيم و مرا از وارثان بهشتی پر نعمت قرار ده. واغفر لأبي إنه كان من الضالين و پدرم را بیامرز که همانا او از گمراهان است. این دعای ابراهیم برای پدرش بود وقتی معلوم گشت که تا دم مرگش به کفر و شرکش دوامت می کند. پس از او بیزاری جست. ولا تخزني يوم يبعثون و در روز قیامت که مردم از قبرهایشان برای حساب و جزا برمیخیزند مرا رسوا مساز. يوم لا ينفع مال ولا بنون روزی که نه مال فایده میدهد و نه فرزندان إلا من أتى الله بقلب سليم مگر آن کس که با قلب سالم یعنی خالی از شرک، کفر و نفاق به نزد الله بیاید. وأزلفت الجنة للمتقين و بهشت ها را برای پرهیزگاران نزدیک آرند. وبرزت الجحيم للغاوين و جهنم را در نظر کافران آشکار کنند. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون به آنها سرزنش کرده گویند چیزهایی که غیر الله می پرستیدید کجایند؟ من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون معبودهای غیر از الله یاریتان می کنند در برابر عذاب الله یا خود یاری می جویند. فكبكبوا فيها هم والغاوون پس آنها یعنی بتها و کافران را سرنگون در جهنم اندازند. وجنود إبليس أجمعون و نیز انداخته شود همه لشکر ابلیس را که برای مردم عمل بد را زینت می دادند. قالوا وهم فيها يختصمون آنان در دوزخ با کسانی که آنها را به ضلالت برده بودند و کشمکش می پردازند و می گویند تالله إن كنا لفي ضلال مبين به الله سوگند که ما در گمراهی آشکار بودیم. إذ نسويكم برب العالمين آنگاه که شما را با پروردگار جهانیان برابر می دانستیم. وما أضلنا إلا المجرمون و بجز این بدکاران کسی ما را گمراه نکرد. فما لنا من شافعين پس اکنون ما را هیچ شفاعت کننده نیست ولا صديق حميم و ما را دوستی مهربان نیست.
فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. کاش باری دیگر به دنیا بازگردیم تا از مؤمنان گردیم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. به تحقیق در این قصه ابراهیم عبرت است و اکثر آنها با شنیدن این قصه هم ایمان نیاوردند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. البته پروردگاری تو پیروزمند و مهربان است. كذبت قوم نوح المرسلين. قوم نوح همه پیامبران را دروغگو برآوردند. إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. آنگاه که برادرشان نوح به آنها گفت مگر پرهیزگاری نمی کنید، یعنی نمی ترسید. إني لكم رسول أمين. به تحقیق من برای شما پیامبر امین هستم. فاتقوا الله وأطيعون. از الله بترسید در آنچه شما را به آن فرمان می دهد و یا از آن نهی می کند و به من اطاعت کنید. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. من از شما در مقابل دعوت خود مزد نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. فاتقوا الله وأطيعون. پس از الله بترسید و مرا با بجا آوردن فرموده هایش و با پرهیز کردن از من کرده شده هایش اطاعت کنید. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. گفتند آیا به تو ایمان بیاوریم و حال آن که بی نوایان یعنی بی چیز و بی مقام پیروی تو هستند؟ قال وما علمي بما كانوا يعملون. نوح گفت من چی میدانم آنها چی کار کرده اند، ولی وظیفه‌دار هستم که آنها را به سوی ایمان دعوت نمایم. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. اگر بدانید حسابشان به جز بر پروردگار من بر کسی نیست. وما أنا بطارد المؤمنين. و من هرگز مؤمنان را به دعوت خود دور نخواهم کرد. إن أنا إلا نذير مبين. من به جز بیم دهنده آشکارا کسی دیگر نیستم. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. گفتند ای نوح اگر از دعوت خود بس نکنی البته سنگسار می شوی. قال رب إن قومي كذبون. نوح دعا کرده گفت ای پروردگاری من قوم من مرا دروغگو می برارند. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. پس میانی من و میانی آنها قطعی حکم کن و مرا و آنان را از مؤمنان که همراه منند نجات ده. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. پس او و همراهانش را در آن کشتی پر کرده شده از تمام نوع مخلوقات نجات دادیم. ثم أغرقنا بعد الباقين. و باقی مانده آنان را که ایمان نآوردند غرق کردیم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. البته در این نشانه روشن است و بیشتر آنها
بنابر شنیدن این قصه مؤمن نبودند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. البته پروردگار تو پیروزمند است، از انتقام گرفتن کافران و مهربان است با بندگان مؤمنانش. كذبت عاد المرسلين. قوم عاد نیز پیامبران را دروغگو برآوردند. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. آنگاه که برادرشان هود گفت آیا از الله نمی ترسید و عبادت غیر او را ترک نمی کنید؟ إني لكم رسول أمين. هر آینه من برای شما پیامبر امین هستم و شما این را می دانید. فاتقوا الله وأطيعون. از الله بترسید و آنچه را که از نزد الله آورده ام اطاعت کنید. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. من از شما برای تبلیغ رسالت خویش مزد طلب نمی کنم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. أتبنون بكل ريع آية تعبثون. آیا بر سر هر بلندی به بیهودگی نشانه از روی هوای و هوس می سازد؟ وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. و قصرهای محکم و استوار بنا می کنید گویا که در دنیا جاویدان می مانید. وإذا بطشتم جبارين. و چون انتقام گیرد به مانند ظالمان بیرحمانه انتقام می گیرد. فاتقوا الله وأطيعون. پس از الله بترسید و به آنچه که من شما را دعوت می نمایم اطاعت کنید. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. و بترسید از آن الله که آنچه را که می دانید به شما عطا کرده است. أمدكم بأنعام وبنين. و به شما چارپایان و فرزندان ارزانی داشته است. وجنات وعيون. و نیز باغ‌ها و چشمساران ارزانی داشته است. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. هود علیه السلام گفت من از عذاب روزی بزرگ بر شما می ترسم که به سبب ایمان نآوردنتان بر شما عذاب فرود آید. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. گفتند برای ما یکسان است که ما را پند دهی یا پند ندهی، هرگز ایمان نمی آریم. إن هذا إلا خلق الأولين. گفتند اینها جز همان دروغ نیرنگ پیشینیان چیزی دیگری نیست. وما نحن بمعذبين. و ما هرگز عذاب نخواهیم شد. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. پس او را دروغگو برآوردند و بر کفرشان دوامت کردند. پس ما آنان را هلاک کردیم. البته در این عبرت است و بیشترینشان ایمان نیاوردند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. هر آینه پروردگاری تو پیروزمند است، به نابود ساختن کافران و مهربان است به مؤمنان. كذبت ثمود المرسلين.
قوم سمود پیامبران را دروغگو برآوردند. إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون آنگاه که برادرشان صالح گفت آیا از عذاب الله نمی ترسید و تنها او را پرستش نمی کنید؟ إني لكم رسول أمين هر آینه من در تبلیغی رسالت الله برای شما پیامبر امین هستم. فاتقوا الله وأطيعون از عقاب الله بترسید و آنچه را که من به شما آورده ام اطاعت کنید. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين من از شما برای تبلیغ رسالت مزد نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. أتتركون فيما هاهنا آمنين آیا می پندارید که شما در این نعمتهای اینجا امین گذاشته خواهید شد؟ في جنات وعيون در این باغ‌ها و چشمسارها وزروع ونخل طلعها هضيم و در این کشتزارها و خرمازارها با آن شکوفه های نرم و لطیف وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين و سرمستی شما به حد رسیده است که ماهرانه در کوه‌ها خانه‌های می‌تراشید. فاتقوا الله وأطيعون پس از عذاب الله بترسید و به نصیحت من اطاعت کنید. ولا تطيعوا أمر المسرفين و فرمان این اسرافکاران را مپذیرید. الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون آنهایی را که در زمین به جای اصلاح فساد می کنند. قالوا إنما أنت من المسحرين سمودیان به پیامبرشان صالح گفتند جز این نیست که تو را جادو کرده اند. ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين تو نیز انسان مانند ما هستی، اگر راست میگویی نشانه بیاور. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم صالح گفت این ماده شتوره است که یک نوبت آب خوردن برای وی است و نوبت روز معین برای شما. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم با آن کمترین آزار نرسانید که عذاب روز بزرگ به سرتان می آید. فعقروها فأصبحوا نادمين پس آن را کشتند و پشیمان شدند، ولی پشیمانی برایشان فایده نبخشید. فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين پس عذاب الله آنها را فرا گرفت. البته در این هلاک شدن سمودیان عبرت است و بسیاری آنها ایمان نیاوردند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم و البته پروردگاری تو پیروزمند است بر دشمنانش و مهربان است به آنانی که ایمان آورده اند. كذبت قوم لوط المرسلين
قوم لوط نیز پیامبران را دروغگو برآوردند. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون آنگاه برادرشان لوط به آنها گفت آیا از عذاب الله نمی ترسید؟ إني لكم رسول أمين هر آینه من برای شما پیامبر امین هستم. فاتقوا الله وأطيعون از ایمان نآوردنتان از الله بترسید و به آن چیزی که شما را دعوت می کنم مرا اطاعت کنید. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين من از شما در برابر تبلیغ رسالت الله مزد نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. أتأتون الذكران من العالمين آیا به قصد قضای شهوت از میان اهل عالم به سوی مردان می روید؟ وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون ولی همسران را که پروردگارتان برای شما حلال و پاکیزه آفریده است ترک می کنید، بلکه شما مردم تجاوزکار هستید. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قوم لوط گفتند ای لوط اگر بس نکنی حتما از شهر بیرونت میکنیم. قال إني لعملكم من القالين لوط برایشان گفت به درستی که من دشمنی اشدی عمل شما هستم. رب نجني وأهلي مما يعملون بعد از آن لوط دعا کرده گفت ای پروردگار من مرا و اهلم را از عاقبت عملی که میکنند نجات بده. فنجيناه وأهله أجمعين پس او و همه اهلش را نجات دادیم إلا عجوزا في الغابرين غیر پیرزنی که خواست بماند، یعنی و او همسر لوط بود که ایمان نیاورده بود. ثم دمرنا الآخرين سپس دیگران را که از اهل کفار بودند به سخت‌ترین عذاب هلاک کردیم. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين بر آنها باران از سنگ بارانیدیم و چی بد بود بارانی بیم داده شدگان. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين هر آینه در این عذابی فرود آمده بر قوم لوط عبرت است و اکثر آنها ایمان نیاورده اند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم و هر آینه پروردگاری تو پیروزمند است بر کافران و مهربان است بر مؤمنان. كذب أصحاب الأيكة المرسلين مردم ایکه یعنی قوم شعیب صاحبان باغ‌های سردرخت و آنها اهالی مدین بودند. پیامبران الله را دروغگو برآوردند. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون آنگاه که شعیب به آنها گفت آیا بر شرک و معصیت آوردنتان از عقاب الله نمی ترسید؟ إني لكم رسول أمين هر آینه من برای هدایت شما پیامبر امین هستم. فاتقوا الله وأطيعون از الله بترسید و
و آنچه که من شما را دعوت می نمایم مرا اطاعت کنید. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. من از شما برای تبلیغ رسالت الله مزد نمی طلبم. مزد من تنها بر عهده پروردگار جهانیان است. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. شعیب برایشان گفت پیمانه را تمام بپردازید و از زمره زیان دهندگان نباشد. وزنوا بالقسطاس المستقيم. و با ترازی درست وزن کنید. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. با مردم اشیایشان را کم مدهید و در زمین با فساد مکوشید. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. از آن کس که شما و خلائق پیش از شما را آفریده است بترسید. قالوا إنما أنت من المسحرين. گفتند ای شعیب جز این نیست که تو را جادو کرده اند. وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. تو نیز انسان مانند ما هستی و میپنداریم که همانا تو دروغ میگویی. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. اگر راست میگویی پس اللهت را دعا کن که پاره عذاب از آسمان بر سر ما افتد تا نابود سازد ما را. قال ربي أعلم بما تعملون. شعیب گفت پروردگار من به هر کاری که میکنید داناتر است. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. پس او را دروغگو برآوردند و بر کفرشان دوامت کردند و گرمی سخت آنها را فرا گرفت و زیر سایه ابر قرار گرفتند و در آن روز ابرناک عذاب آنان را فرا گرفت. همانا آن عذاب روز بزرگ بود. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. البته در این عذابی که بر آنها فرود آمد عبرت است و اکثر آنها ایمان نیاورده‌اند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. البته پروردگار تو پیروزمند است بر دشمنانش و مهربان است به بندگان یکتا پرستش. وإنه لتنزيل رب العالمين. و هر آینه این کتاب نازل شده از جانب پروردگار جهانیان است. نزل به الروح الامین. آن را روح الامین نازل کرده است، یعنی جبرائیل علیه السلام است. فرشته گرامی قدر و بزرگ است که وحی الله را به پیامبران میرساند. على قلبك لتكون من المنذرین. بر دل تو ای محمد تا از بیم دهندگان باشی و به وسیله آن مردم را هدایت نمایی. بلسان عربی مبین. به زبان عربی روشن که بهترین زبان هاست. و انه لفی زبر الاولین.
و هر آینه ذکر قرآن در کتاب‌های پیامبران پیشینیان نیز هست. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل آیا این نشانه بر آنها بسنده نیست که تو ای محمد پیامبری بر حقی، حال آن که علمای بنی اسرائیل از آن آگاهند؟ ولو نزلناه على بعض الأعجمين و اگر آن قرآن را بر یکی از اعجمیان یعنی غیر عرب ها نازل کرده بودیم فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين و برایشان آن را می خواند و آن ایمان نمی آوردند. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين و انسان این کار کردن قرآن را در دلهای گناهگاران راه دادیم. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم به خاطر ظلمشان به آن ایمان نمی آورند تا عذاب دردناک را با چشم خود بینگرند. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون و در دنیا آن عذاب ناگهان و بیخبر بر آنان فرود می آید. فيقولوا هل نحن منظرون پس عذاب را مشاهده کرده می گویند آیا به ما مهلت داده خواهد شد؟ یعنی تا از شرک آوردن به الله توبه کنیم. افبعذابنا یستعجلون آیا آنها را مهلت دادن من مغرور کرده است که برای فرود آمدن عذاب ما می شتابند؟ افرأیت این متعناهم سنین مگر نمیدانی که سالها بهره‌مندشان سازیم. ثم جاءهم ما كانوا يوعدون سپس عذابی که به آنها وعده داده می شود بر سر آنها بیاید. ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون وقتی که از شریک آوردنشان توبه نکردند آن بهره‌مندی هایشان در حیات دنیا فایده برای آنها نخواهد داشت. وما اهلكنا من قرية الا لها منذرون و ما اهل هیچ شهر را هلاک نکرده ایم مگر که برایشان بیم دهندگان بودند. ذكرى وما كنا ظالمين تا پندشان دهند و مردم را از کاری بد نگه دارند و ما ستمکار نبودیم که آنها را پیش از بیم دادن نابود سازیم. وما تنزلت به الشياطين و این قرآن را شیطانها بر محمد صلی الله علیه و سلم نازل نکردند چنان که کافران گمان میبرند. وما ينبغي لهم وما يستطيعون آنان نه لایق این کارند و نه توانایی آن را دارند. إنهم عن السمع لمعزولون هر آینه شیطانها را از شنیدن وحی دور داشته اند. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين پس به الله یکتا معبود دیگری را مخوان تا مبادا در شماری عذاب شوندگان درآیی. وأنذر عشيرتك الأقربين ای پیامبر خویشاوندانی نزدیکت را بیترسان تا به سبب کفرشان عذاب بر آنها فرود نآید.
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنین. در برابر هر یک از مؤمنان که از تو پیروی می کنند خاکسار باش. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. و اگر بر تو نافرمانی کردند بگو هر آینه من از کارهای شرکی شما بیزارم. و توکل علی العزیز الرحیم. و بر الله پیروزمند و مهربان توکل کن. الذي يراك حين تقوم. همانا کسی که تو را به هنگامی که برای عبادت در تاریکی شب برمیخیزی میبیند. و تقلبك في الساجدين. و نشستن و برخاستن تو را در میان سجده کنندگان میبیند. إنه هو السمیع العلیم. البته او شنوا است و تلاوت تو و دانا است به نیت و عمل تو. هل انبئكم على من تنزل الشیاطین. آیا شما را آگاه کنم که شیطانها به نزدیکی ها می آیند؟ تنزل على كل افاک اثیم. بر هر دروغگوی گناهگار می آیند. یلقون السمع و اکثرهم کاذبون. و شنیده های خود را که از آسمان دزدیده اند به دروغگویان می پرتایند و اکثر آنها دروغگویانند. و الشعراء یتبعهم الغاوون. و شاعران کسانی هستند که گمراهان از پی آنها می روند. الم تر انهم فی کل وادی یهیمون. آیا گمراهی آنها را ندیده ای که شاعران در هر وادی یعنی از وادی های شعر سرگردانند، یعنی بعضی ها را طعنه می زنند و بعضی دیگر را تعریف می کنند یا ناموس کسی را آلوده می کنند. و انهم یقولون ما لا یفعلون. و صفت شاعران این است که چیزهای می گویند که خود عمل نمی کنند. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. مگر آن شاعرانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند و الله را بسیار یاد کردند و در وصف یگانگی الله و دفاع از پیامبر الله شعرها گفتند که مردم را به یاد الله می اندازد و چون مورد ستم واقع شدند با وسیله شعر خود از مشرکان و کافران انتقام گرفتند و ستمکاران به زودی خواهند دانست که به چی مکان باز می گردند. این ترجمه معنای پره و کامل قرآن را نمی دهد. این تنها ترجمه معنا است و هر جای اگر مؤلف کتاب و یا ما به خطا راه داده باشیم الله ما را ببخشد. امین. احکام روزه داشتن. در روزه 3 فرض است. اول نیت کردن. دوم از صبح صادق تا فرو رفتن آفتاب خوردن و نوشیدن را ترک نمودن. سوم از صبح صادق تا فرو رفتن آفتاب ترک جماع کردن است. برای روزه‌دار سحرخوری سنت است. چنانچه پیامبر گرامی قدر اسلام صلی الله علیه و سلام در فضیلت سحرخوری فرمودند:
سحری بخورید، زیرا سحرخوری دارای برکت است. و در حدیث دیگر بیان کردند فرق بین روزه ما یعنی مسلمانان و روزه اهل کتاب یعنی یهودی و نصرانی ها در خوردن سحری است. برای شخص روزه‌دار چیز خوردن به ضرورت، به نوک زبان طعم چیزی را چشیدن با مقصد تسکین حرارت، در آب نشستن، در حمام زیاده از حاجت بسیار ایستادن، در آبهای بزرگ مثل رود و حوض و کل آبازی کردن به شرطی که آب به درونش نرود. اگر آب به درون رود روزه‌اش می شکند. با مردم گپ‌های سخت گفتن و جنگ کردن، چیزهای بیهوده را تماشا کردن، تمام روز را به خواب یا بیکاری گذرانیدن، شب افطار نکرده 2 روز پی هم روزه گرفتن و یکی از سنت‌های روزه را ترک نمودن مکروه است. در این حالت‌ها روزه نشکند هم ثواب روزه کم می شود. هر کسی برقصدانه چیز بخورد، بنوشد و یا علاقه جنسی نماید روزه‌اش می شکند. به او لازم است که برای کفارت یک روزی روزه تباه شدهش بعد رمضان 2 ماه پی هم روزه داشته، سپس 1 روز روزه قضایی گیرد و یا 60 مسکین را 1 روز طعام داده 1 روز روزه قضایی نیت کند. طور در بالا گفتیم روزه با نیت صحیح می شود. اگر کس روزی دراز گرسنه و تشنه گردد و نیت روزه نکند، آن هیچ منفعتی ندارد. کوشش باید کرد که تا دمیدن صبح بعد خوردن سحرخوری نیت روزه کرده شود. مثلا این بگاه برای روزه فردا می توانید نیت کنید. روزه را پیش از خواندن نماز شام با خرما و نمک، مویز، آب یا میوه کشادن سنت است. خداوند مهربان به بندگانش آسانی را خواسته، دشواری را نمی خواهد. از این را حق تعالی عده از بندگانش را که در این ماه مبارک روزه گرفتن برایشان دشوار است موقتا آزاد کرده است. اگر زنان حامله و کودکی شیرمک داشته خوف برند که روزه‌داری به سلامتیشان یا تندرستی کودکشان زیان می آورد، پس از تولد یا تمام شدن شیرخوارگی کودک روزه می گیرند. بعد رمضان به شماره های روزهای خوردگیشان می توانند روزه قضایی نیت کنند. بسم الله الرحمن الرحیم. از عایشه رضی الله عنها روایت است که می فرمایند چون دهه آخر ماه رمضان می آمد، رسول خدا صلی الله علیه و سلم برای عبادت تلاشی زیاد می کرد. شبهایش را با عبادت می گذرانید و اهل خاندانش را برای عبادت بیدار می نمود. یعنی چون دهه آخر ماه رمضان فرا می رسید، پیامبر صلی الله علیه و سلم برای بیشتر طاعت و عبادت نمودن از همسرانش دوری جسته در مسجد اعتکاف می نشست. پیامبر صلی الله علیه و سلم شبهای آخر ماه رمضان را با عبادت گذرانیده شب زنده‌داری می کرد. همچنین تمام اهل خاندانش را برای بسیار عبادت نمودن شبهای دهه آخر رمضان بیدار می نمود. مادامی که خاندان پاکی
пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам шабҳои даҳаи охири моҳи рамазонро бо ибодат гузаронида бедорхобӣ мекарданд. пас имрӯз мо низ дар пайравӣ ба онҳо ба тоату ибодат умуман дар моҳи мубораки рамазон ниёзи бештар дорем. имрӯз падару модарон ва сарпарастонро зарурате пеш омадааст ки аҳли хонадонашонро чун расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам дар рӯҳияи зуҳду тақво ва худопарастӣ тарбия намоянд. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم аллоҳ таоло мефармояд: кори неко кунед то растагор шавед. сураи ҳаҷ ояти 77. аз ибни умар разиаллоҳу анҳу ривоят шуда ки расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам фармуд: мусалмон бародари мусалмон аст, бар ӯ зулм намекунад ва ӯро ба душманаш таслим наменамояд. касе ки дар садад яъне нияти баровардани ҳоҷати бародараш бошад, аллоҳ таоло дар садади бароварда сохтани ҳоҷати ӯст. ва касе ки гиреҳи кори мусалмонеро бикушояд, аллоҳ бар ивази он дар қиёмат мушкилие аз мушкилоташро мекушояд. ва касе ки айби мусалмонеро бипӯшад, худованд дар рӯзи қиёмат айби ӯро мепӯшонад. китоби риёзуссолиҳин, ҳадис таҳти рақами 244. сураи намл яъне мӯрча дар макка нозил шудааст ва аз 93 оят иборат аст. بسم الله الرحمن الرحيم ба номи аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين تا سین این آیاتی قرآن و کتابی روشن است که معنایش واضح و شامل علمها و حکمتها و شریعت هاست. هدى وبشرى للمؤمنين آیات قرآن رهنما است در دنیا و آخرت و خوشخبر است برای مؤمنان. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. صفت آنان این است که 5 وقت نماز را مکمل می‌گزارند و حق زکات فرضی را پوره به مستحقانش می‌دهند و به ثواب و عقاب روز قیامت یقین دارند. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. بیگمان کسانی که به آخرت ایمان نمی آورند عملهای بدی آنها را در نظرشان بیاراستیم، پس آنها در این دنیا سرگردان و حیران می شوند و گمان دارند که در عمل نیکوکاری می کنند. أولئك
أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. آنها همان کسانی هستند که برایشان در دنیا عذابی بد است و آنها در آخرت زیانکارترینند. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. تو ای رسول کسی هستی که قرآن از جانب الله حکیم و دانا به تو نازل می شود. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. به یاد آر قصه موسی را هنگامی که از مدین به مصر سفر می کرد. به خانواده خود گفت بیستید، من از دور آتش دیدم و زودی که از آن برایتان خبر از راه، یعنی موسی با خانوادهش در شب راه را گم کردند، بیاورم یا پاره آتش شاید گرم شود. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. چون به نزد آتش رسید الله ندایش داد که مبارک باد کسی که درون آتش است، مراد فرشتگان است و آن که در کنار آن است و پاک است الله یکتا، آن پروردگاری جهانیان است. یا موسی انه انا الله العزیز الحکیم. الله با او خبر داد ای موسی من الله پیروزمند هستم بر دشمنانم و حکیم هستم در کارها و آفرینش خود. و الق عصاک فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. ای موسی عصای خود را بیفکن، چون عصا را دید که مانند مار می جنبد گریز آن بازگشت و به عقیب ننگریست. الله به او خبر داد ای موسی مترس، هر آینه پیامبران نباید که در نزد من بترسند. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحیم. مگر کسی که گناه کرده باشد و پس توبه کند و بدی را به نیکی تبدیل نماید، پس بیگمان من آمرزنده و مهربان هستم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. و دست خود را به گریبان خود درآر تا سفید شده به هیچ عیب بیرون آید، با 9 معجزه، یعنی عصا، دست، قحطی، آفت میوه ها، طوفان، ملخ، شبوشک، قورباغه و خون. نزد فرعون و قومش برو که آنها مردم فاسقند. فلما جاء
جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. چون نشانه های روشنی ما را دیدند که بر حق دلالت میکرد گفتند این جادوی آشکارا است. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. و آن معجزات الهی را از روی ستمگری و سرکشی انکار کردند و حال آن که دلهایشان به یقین داشت که اینها معجزات الهی هستند. پس بینگر ای رسول که آخری کار فسادکاران چگونه بود؟ یعنی الله آنها را نابود کرد و در دریا غرقشان کرد. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. ما به داوود و سلیمان دانشی بزرگ دادیم. آن دو گفتند سپاس از آن الله است که ما را بر بسیاری از بندگان مؤمن خود برتری داد. یعنی در این آیت دلیل است بر بزرگی علم و منزله اهل علم. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. و سلیمان وارث داوود شد، یعنی در پیامبری علم و ملک. و سلیمان گفت ای مردم به ما زبان پرندگان آموختند و از هر نعمت ارزانی داشتند. بیگمان این فضل آشکار است که از دیگران ما را برتری دادند. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. لشکرهای سلیمان از جن و آدمی و پرندگان گرد آورده شدند. آنگاه نگاه داشته شدند تا همه آنها به یکدیگر بپیوندند. حتی اذا اتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. پس حرکت کردند تا به وادی مرچگان رسیدند. مرچه گفت ای مرچگان به لانه های خود درآیید تا سلیمان و لشکریان شما را پایمال نکنند در حالی که نمیفهمند. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. سلیمان از سخنی آن مرچه به تبسم کرد و گفت ای پروردگار من مرا توفیق ده تا شکر نعمت تو را که بر من و پدر و مادر من ارزانی داشته ای به جای آورم و توفیق عطا فرما تا کارهای شایسته کنم که تو خوشنود شوی و مرا به رحمت خود در شمار بندگان شایسته درآر. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. و سلیمان میان پرندگان جستجو کرد و گفت
چرا هدهد را نمی بینم؟ یا او از غایبان است؟ پس یقین دانست که او غایب است. گفت لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. حتما هدهد را به سخت‌ترین طرز عذابش میکنم یا سرش را میبرم مگر آن که برای من دلیل روشنی بیاورد. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. دیری نگذشته بود که هدهد بیامد و گفت به چیز دست یافتم که تو دست نیافته بودی و از سرزمینی سبع، یعنی یکی از مضافات‌های دیرینی من، برایت خبری درست آوردم. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. زنی را یافتم که بر آنها پادشاهی می کند و از هر نعمت برخوردار است و تختی بزرگ دارد. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. دیدم که خود و مردمش به جای الله یکتا آفتاب را سجده می کنند و شیطان اعمالشان را در نظرشان بیاراسته است و از راه الله گمراهشان کرده است، چنان که رای هدایت نخواهند دید. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. شیطان این کار و راه و رویش باطل را که در آن قرار داشتند برایشان آراسته بود تا سجده نکنند برای الله که چیزی پوشیده را در آسمان ها و زمین بیرون می آورد، از باران و نباتات و آنچه مخفی است آشکار می کند و هرچی را پنهان می دارد یا آشکار می سازد می داند. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. الله که جز او معبودی بر حق نیست، پروردگار عرش عظیم است. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. گفت یعنی سلیمان برای هدهد اکنون بینگریم که راست گفته ای یا در شمار دروغگویانی. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. این نامه مرا ببر و بر اهل سبا بیفکن، سپس یکسو شو و بینگر که چی جواب می دهند. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. ملکه سبا گفت ای بزرگان، نامه گرامی به سوی من افکنده شد. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. همان نامه از سلیمان است و سرآغاز آن چنین است: به نام الله بخشاینده مهربان. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. بر من تکبر نکنید در آن چیزهایی که شما را به آن دعوت می نمایم و تسلیم شده نزد من بیایید.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. ملکه گفت ای بزرگان در کار من رأی بدهید که من هیچگاه به رأی و مشورت شما کار نکرده ام. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. گفتند ما قدرتمندان و صاحبان نبرد سخت هستیم. کارها به دست توست. بینگر که چی فرمان میدهی و ما همیشه فرمان برداری تو هستیم. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. ملکه گفت پادشاهان چون به شهر درآیند با کشتن و اسیر گرفتن مردم ویرانش میکنند و عزیزانش را خوار میسازند و همچنین میکنند. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. ملکه گفت من حتما هدیه نزدشان میفرستم و مینگرم که فرستادگان چی جواب می آورند. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهدیتكم تفرحون. چون فرستاده ملکه نزد سلیمان آمد سلیمان گفت آیا می خواهید به مال مرا یاری کنید؟ آنچه الله به من داده بهتر است از آنچه به شما داده است، بلکه این شما هستید که به هدیه‌تان شادمان می شوید، اما من به آن دلخوش نمی شوم و به مال دنیا نیاز ندارم. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. سلیمان به فرستاده ملکه می گوید اکنون همراهی هدیه‌ات به نزدشان باز کرد. پس البته با لشکرانی به سوی آنها خواهیم آمد که هرگز طاقت آن را نداشته باشند و آنها را از آن سرزمین با خواری و پستی بیرون خواهیم کرد. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. سلیمان گفت ای بزرگان کدام از شما تخت او را پیش از آن که فرمان بردار شده نزد من آید برایم می آورید؟ قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. عفریت یعنی جن بسیار چالاک و قوی از میان جنها گفت من قبل از آن که از جایت برخیزی آن را نزد تو حاضر می کنم که من بر این کار هم توانایم و هم امین و چیزی را از آن کم و عوض نخواهم کرد. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. و آن کس که از علم کتاب الهی بهره داشت گفت البته من پیش از آن که چشم بر هم زنی یعنی میشه زنی آن را نزد تو می آورم. پس سلیمان به او رخصت داد. او دعا کرد و تخت ملکه آورده شد. چون آن را نزد خود دید گفت این بخشش پروردگاری من است تا مرا بیازماید که سپاس گذارم یا ناسپاسی میکنم. پس هر کی سپاس گوید برای خود گفته است و هر کی ناشکری کند هر آینه پروردگار من بی نیاز و کریم است. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. گفت تختش را برای امتحان دیگرگون کند ببینیم آن را میشناسد یا از آنهاست که باز نتوانند شناخت. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. چون ملکه سبا آمد برایش گفتند آیا تخت تو چنین بود؟ گفت گویا این همان است و ما پیش از این آگاه شده بودیم به قدرت الله و حق بودن پیامبری سلیمان علیه السلام و مسلمان و فرمان بردار هستیم. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. و آنچه به جای الله یکتا می پرستید یعنی آفتاب پرستی او را از راه اسلام باز داشته بود زیرا او یعنی ملکه حقیقتاً در زمره کافران بود. قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. گفتند یعنی به بلقیس یعنی نام ملکه سبا به صحن قصر درآی. چون آن را بدید پنداشت که حوضی پر از آب است. دامن از ساقهایش برگرفت. سلیمان گفت این صحنه است صاف از شیشه پس حاجت به دامن برزدن نیست. ملکه گفت ای پروردگار من هر آینه من با شریک آوردن به خویشتن ستم کردم و اینک با سلیمان در برابر پروردگار جهانیان تسلیم شدم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. و به قوم ثمود برادرشان صالح را فرستادیم که الله یکتا را بپرستید و با الله شریک میارید. هنگامی که صالح آنها را به یکتا پرستی دعوت کرد ناگهان دو گروه شدند. بعض مؤمن شدند و بعض کافر شدند و با یکدیگر به خصومت برخاستند. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. صالح و گروه کافران گفت ای قوم من چرا پیش از نیکی بر بدی می شتابید؟
و به جای رحمت عذاب الهی را می طلبید. چرا از الله آمرزش نمی خواهید تا شاید مورد رحمت قرار گیرید؟ قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. به صالح گفتند ما تو را و یارانت را به فال بد گرفته ایم. صالح به آنها گفت آنچه از نیک و بد به شما می رسد آن بر شما تقدیر کرده شده است و فال بد شما نزد الله است، بلکه شما گروهی هستید که مورد آزمایش قرار می گیرید. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. در شهر هیجر یعنی شهر صالح علیه السلام که در شمال غربی جزیره عرب واقع بود 9 مردی ناصالح بودند که در آن سرزمین فساد می کردند و اصلاح نمی کردند. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. گفتند با الله سوگند خورید که حتما بر او یعنی صالح و خانواده‌اش شب خون میزنیم و آنها را میکشیم و چون کسی بر طلب خونش برخیزد بگویم ما به هنگام هلاکت و نابودی خانواده‌اش حاضر نبودیم و از آنها خبر نداریم و بیگمان ما راست گفتاریم. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. و آنها برای قتل صالح و پیروانش حیله و نیرنگ بکار بردند و ما نیز حیله و تدبیر برای هلاک آنها و نجات صالح و پیروانش اندیشیدیم در حالی که آنها نمیدانستند. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. بینگر ای رسول که عاقبت مکرشان چی شد؟ هر آینه ما آنها و قومشان را به تمامی هلاک کردیم. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. آن خانه های آنهاست که به جزای ظلم یعنی شرکی که می کردند خالی از ساکنانش مانده است. هر آینه در این قصه مذکور عبرت است برای گروهی که می دانند. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. آنهایی را که ایمان آورده بودند و پرهیزگار بودند نجات دادیم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. و لوط را به یاد آر آنگاه که به قوم خود گفت کارهای زشت یعنی لواطه می کنید در حالی که خود سرانجام و زشتی آن را می بینید. أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. آیا شما از روی شهوت به جای زنان به سراغ مردان می روید بلکه شما مردم نادان هستید. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. جواب قوم او این بود که به یکدیگر مسخره آمیزانه گفتند خاندان لوط را از شهر خود بیرون کند که آنها مردمان پاک دامن
و پاکیزه‌جو هستند. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. پس او و خانوادهش را نجات دادم مگر زنش که مقدر کردم او از بازماندگان در آن شهر باشد. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. و بارانی از سنگ بر سر آنها بارانیدم و بارانی بیم داشته شدگان چی بد باران است. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. بگو ای پیامبر سپاس الله را و سلام بر بندگان انتخاب کرده او. آیا الله بهتر است یا آن چیزهایی که شریک او قرار می دهند؟ آنها نه برای خود و نه برای دیگران نفع یا ضرر رسانیدن می توانند. أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. آیا این معبودان باطلی شما بهترند یا کسی که آسمان ها و زمین را آفرید و از آسمان برایتان آب فرستاد و با آن آب باغ‌های خرم و زیبا رایانیدم که شما هرگز توان رایانیدن درختان آن را نداشتید؟ آیا معبودی دیگری هست با الله؟ نه، بلکه آنها مردمی هستند از حق کج می روند و بت‌ها را با الله شریک می آورند. أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. آیا این بت‌ها بهترند یا کسی که زمین را آرامگاه ساخت و در میان آن دریاها پدید آورد و برای زمین کوه‌ها را ثابت و استوار ساخت و میان دو بحر مانعه قرار داد؟ آیا معبودی دیگری هست با الله؟ نه، بلکه اکثر آنها نمی‌دانند. أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ. آیا این بت‌ها بهترند یا کسی که دعای درمانده را چون بخواندش اجابت میکند و رنج از او دور میکند و شما را در زمین جانشین پیشینیان میسازد؟ آیا معبودی دیگری هست با الله؟ چی اندک پند میگیرد؟ أَمَّن يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَن يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ تَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ. آیا این بت‌ها بهترند یا کسی که شما را در تاریکی های بیابان و دریا راه می نماید و آن که پیش از باران و رحمتش بادها را
با مژده می‌فرستد؟ آیا معبودی دیگری هست با الله؟ الله بهتر است از هر چی شریک او می‌سازند. أَمَّن يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَمَن يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. آیا این معبودان باطل بهترند یا کسی که مخلوقات را می آفریند سپس آنها را بار دیگر باز می گرداند و کسی که از آسمان و زمین به شما روزی می دهد؟ آیا معبودی دیگری هست با الله؟ ای پیامبر بگو اگر راست می گوید دلیلتان را بیاورید. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. ای پیامبر بگو هیچ کس در آسمان ها و زمین غیب را نمی داند مگر الله و نیز نمی داند چی وقت زنده می شوند. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. بلکه علم مشرکان در آخرت تکامل می یابد و حال و احوال قیامت را در آخرت به چشم سر می بینند اما کمال علمشان در آخرت هیچ سود به حالشان ندارد، بلکه آنها در دنیا از وجود آخرت در شک قرار دارند، بلکه آنها در مورد آن کردیلند و چیزی از دلیل های آخرت را درک نمی کنند. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون. کافران گفتند آیا هنگامی که ما و پدرانمان خاک شدیم آیا باز زنده می شویم و از گورها بیرون آورده می شویم؟ لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. به درستی با ما و پدرانمان هم پیش از این چنین وعده، یعنی وعده به وقوع قیامت داده بودند. اگر این امر راست بود می آمد. اینها چیز جز افسانه های پیشینیان نیست. قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبت المجرمین. ای پیامبر برای آنها بگو در زمین سیر کنید و بینگرید که پایان کار گناهگاران چگونه بوده است و الله نیز به شما چنین کند اگر از کفرتان باز نگردید. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. و بر ایمان نآوردن آنها اندوهگین مباش و از حیله که می اندیشیدند دلتنگ مشو. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. و ای پیامبر مشرکان قومت به تو می گویند اگر راست می گوید آن وعده قیامت چی وقت خواهد بود؟ قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. ای پیامبر بگو شاید بعضی از آنچه را که به شتاب می طلبید به شما نزدیک شده باشد.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. و بیگمان پروردگار تو فضل خود را بر مردم ارزانی می دارد و بر معصیت کردنشان آنها را زود به عذاب گرفتار نمی کند، ولی اکثر آنها شکر نمی گذارند. وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ. و هر آینه پروردگار تو می داند که چی چیز را در دل نهان کردند و چی چیز را آشکار می سازند. وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. و هیچ پنهان در آسمان و زمین نیست مگر آن که در کتاب روشن لوح محفوظ نوشته شده است. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. هر آینه این قرآن بسیاری از چیزهای را که بنی اسرائیل در آن اختلاف دارند برایشان حکایت می کند. وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. و براستی قرآن برای مؤمنان هدایت و رحمت است. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. البته پروردگار تو در قیامت به حکم خود میانشان داوری می کند که او پیروزمند است. حکم او را بازگردانیده نمی شود و داناست که حق را از باطل جدا می کند. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. پس ای پیامبر به الله توکل کن که بیشک تو بر دین راستی روشن هستی. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. ای پیامبر هر آینه تو نمی توانی سخنت را به مردگان بشنوانی و به گوش کارانی که از تو روی می گردانند سخنت را برسانی. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. تو نمی توانی کوران را از گمراهیشان باز گردانی و راه نمایی. تو تنها می توانی سخن خود را به کسانی بشنوانی که به آیات ما ایمان دارند، پس آنها در برابر حق تسلیم شدگان هستند. وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِّنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ. و هنگامی که سرکشی مردم زیاد گردید فرمان عذاب بر آنها واقع شود و حادثه های قیامت نزدیک شود برایشان جنبنده از زمین بیرون می آوریم که با آنان سخن بگوید که آن مردم هر آینه به آیات ما یقین نمی آوردند. و یوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. روزی که از هر ملت گروه را از آنان که آیات ما را دروغ می برآوردند گرد می آوریم و آنان را تا رسیدن دیگران نگاه داشته می شود. بعد از آن برای حساب برده می شوند. حتی اذا جاء
كذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. تا چون به سرزمین محشر برسند الله می فرماید آیا شما آیات ما را دروغ می برآوردید که آن آیات دلالت بر توحید من بود و حال آن که دانش شما آن را فرا نگرفته بود؟ آن چی کاری بود که می کردید؟ ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. به خاطر ستمی که کرده اند حکم عذاب بر آنها واقع می شود، پس آنها هیچ سخنی نمی گویند چون که دلیل و حجت ندارند. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. آیا نمی بینند که شب را پدید آوردیم تا در آن بیارامند و روز را روشنی بخشیدیم تا برای کسب معاش بیرون آیند؟ البته در این امور برای مؤمنان نشانه های روشن است. و یوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. به یاد آر ای پیامبر روزی که در سور دمیده شود و همه کسانی که در آسمان ها و زمین هستند مگر آن که الله بخواهد از حول سور بترسند و همه خار و ذلیل به پیشگاه او تعالی بیایند. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. و کوه‌ها را ببینی و آنها را بر جای ایستاده پنداری حال آن که آنها به صورت ابر می روند. این کار الله است که هر چیزی را محکم و استوار ساخته است. البته او به هر چی می کند از نیک و بد آگاه است. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. هر کس که کار نیکو کند یعنی چون ایمان به الله و اخلاص در طاعت بهتر از آن را مکافات گیرد که رضا و خوشنودی پروردگار است و نیکوکاران از وحشت آن روز که قیامت فرا می رسد و از ترس و خوف مردم را فرا می گیرد در امان باشند و غم و اندوه و نگرانی ها از آنها دور باشد. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. و آنان را که کارهای بد می کنند یعنی چون شرک و معصیت سرنگون در آتش اندازند و با آنها سرزنش کرده گفته شود آیا جز موافق کارهایی که در دنیا کرده اید جزا داده می شود؟ انما امرت ان اعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وامرت ان اكون من المسلمين. ای پیامبر بگو هر آینه به من فرمان شده است که تنها پروردگار این شهر مکه را بپرستم، شهری را که الله که همه چیز از آن اوست حرمتش نهاده و آن را حرم امن
و امان ساخته است و در آن کشتن انسان یا ظلم به کسی و یا ذبح حیوان یا کندن گیاه و درخت آن حرام حکم گردیده است و امر شدم که از مسلمانان باشم. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. و به من فرموده شد که این قرآن را تلاوت کنم. پس هر کی هدایت یافت به نفع خود هدایت یافته است و هر کی گمراه شد بگو هر آینه من از بیم دهندگان هستم. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. و بگو ای پیامبر برای مشرکان قومت سپاه الله راست آیات خود را در وجود شما و در آسمان و زمین به شما خواهد نمود تا آنها را بشناسید و پروردگار تو از هر کاری که میکنید بیخبر نیست. از قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیری میسر به زبان تاجیکی. این ترجمه معنای پره و کامل قرآن را نمیدهد. این تنها ترجمه معنا است و هر جای اگر مؤلف کتاب و یا ما به خطا راه داده باشیم الله ما را ببخشد. امین. بسم الله الرحمن الرحیم. ما این دم نیز ادامه میدیم صحبت را با شما. از عبدالله ابن عمر رضی الله عنه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند برای روزدار هنگام افطار کردن دعایی است که رد نمی شود. شرح حدیث چنین است: برای اجابت دعا وقتها و لحظه هایی است که اگر انسان در آن فرصت ها با اخلاص دعا نماید دعایش مستجاب می شود. از جمله روز عرفه، روز جمعه، 3 شب، وقت باریدن باران، وقت افطار و بین اذان و قامت از لحظه های به شمار می روند که در آنها دعای مخلصانه پذیرا می شود. از این را روزدار اگر هنگام افطار نمودن با اخلاص و محبت دعا نماید دعایش مستجاب می شود. از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند نمازهای 5 وقته از جمعه تا جمعه، از رمضان تا رمضان سبب آمرزش گناهان بین این هاست. اگر مسلمان از گناهان کبیره دوری جوید، یعنی نمازهای فرضی 5 وقته، نماز جمعه تا جمعه آینده و روزه ماه رمضان تا رمضان آینده معاف کننده گناهان صغیره می باشند، مادامی که بنده مومن از گناهان کبیره دوری جسته باشد، چطوری که در حدیث های نبوی ذکر شده است عمل های نیک پوشاننده و سبب مغفرت عمل های بد است. سوره روم یعنی رومیان در مکه نازل شده است و از 60 آیت عبارت است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. الف لام میم. الف
لام میم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. رومیان شکست خوردند از دست فارسیان در نزدیکترین سرزمین، ولی آنها بعد از شکستشان به زودی غالب خواهند شد. في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. در مدت چند سال پیش از این پیروزی و پس از این پیروزی فرمان از آن الله است و آن روز که رومیان غالب شوند مؤمنان شادمان می شوند. بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. به سبب یاری الله هر کس را که بخواهد یاری می کند و هر کس را که بخواهد خار می کند و او پیروزمند است، مغلوب نمی شود و مهربان است به بندگان مؤمن خود. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله به مؤمنان پیروزی رومیان بر فارسیان را وعده قطعی داده است و الله وعدهش را خلاف نمی کند، ولی بسیاری مردمان یعنی کافران مکه نمی دانند که وعده الله حق است. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. آنها فقط به ظاهر زندگی دنیا و آرایش آن آگاهند و از امور آخرت بیخبرند. اولم يتفكروا في انفسهم ما خلق الله السماوات والارض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. آیا کسانی که به دیدار الله ایمان ندارند و پیامبرشان را باور ندارند در خودشان اندیشه نکردند که الله آسمانها و زمین را و هرچی در میان آنهاست جز به حق و تا زمان معین ناآفریده است و هر آینه بسیاری از مردم به دیدار پروردگارشان ایمان ندارند. اولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. آیا این کافرانی از آخرت بیخبر در زمین نگشتند تا بینگرند که عاقبت کسانی که پیش از آنها بودند چگونه بوده است؟ آنها در جسم بس نیرومندتر از آنها بودند و زمین را شدگار کردند و در آن زراعتها کاشتند و بیش از آنچه اینها یعنی اهل مکه آبادش کردند آن را آباد ساختند، ولی عمارت‌های آنها و عمر درازشان به آنها فایده نکرد و پیامبرانشان با معجزه ها به سویشان آمدند، ولی با وجود این آنها ایمان نیاوردند. پس الله
بر آنها ستم نکرده است، بلکه آنها با شرک و معصیت خود در حق خویش ستم می‌کردند. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. سپس عاقبت آن کسانی که کارهای بد کردند بدتر شد، زیرا آنها آیات الله را دروغ برآوردند و آن را به مسخره می گرفتند. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. الله آفرینش موجودات را آغاز می کند، سپس آن را دوباره برمیگرداند. آنگاه همه خلق به سوی او بازگردانیده می شود. پس نیکوکاران را به سبب نیکوکاریشان و بدکاران را در برابر بدکاریشان جزای مناسب می دهد. و روزی که قیامت برپا شود، گناهکاران آن روز برای نجات یافتنشان از عذاب حیرت زده و ناامید بمانند. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. و برای آن مشرکان از معبودانشان که آنها را در دنیا به جای الله عبادت کرده اند هیچ شفاعت کننده نخواهد بود و خود نسبت به معبودانشان باور ندارند، بلکه در این وقت معبودانشان از آنها بیزاری می جویند و آنها نیز از معبودانشان بیزاری می جویند. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. و روزی که قیامت برپا شود، در آن روز اهل ایمان و اهل کفر از یکدیگر جدا شوند. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. اما آنهایی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته کردند، پس آنها در باغ‌های جنت در شادی و سرخوشی مورد اکرام و انعام قرار می گیرند. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. و اما کسانی که کفر ورزیدند و آیات ما را که پیامبران برایشان آورده بودند و دیدار آخرت را دروغ برآورده اند و انکار کرده اند، پس به سبب ایمان نیاوردنشان در دنیا آن گروه در عذاب دائمی حاضر ساخته می شوند. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. پس ای مؤمنان هنگام شام و صبح الله را به پاکی یاد کنید. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. و سپاس و ستایش او راست در آسمان ها و زمین هنگام عصر و به هنگامی که نیمروز می رسد. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. الله تعالی زنده را از مرده بیرون می آورد، به مانند بیرون آوردن انسان از نطفه و بیرون آوردن چوجه از تخم، و مرده را از زنده به مانند بیرون آوردن نطفه از انسان و بیرون آوردن تخم از چوجه
و زمین را پس از مردنش نیز زنده می سازد و شما نیز اینچنین از قبرها برای حساب و کتاب بیرون کرده می شود. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. و یکی از این نشانه‌های بزرگ و کمال قدرت الله این است که پدر شما آدم علیه السلام را از خاک بیافرید تا آنگاه انسان‌های زیاده شدید و به هر سو پراکنده گشتید. و من آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. و از نشانه‌های دلالت کننده بر بزرگی او و کمال قدرتش آن است که برایتان از جنس خودتان همسران آفرید تا با آنها آرامش یابید و میان شما دوستی و مهربانی نهاد. البته در این آفرینش عبرت‌هایی است دلالت کننده بر قدرت الله و یگانگی او برای مردمی که می اندیشند. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. و از نشانه‌های دلالت کننده بر بزرگی و کمال قدرت او آفرینش آسمان‌ها و زمین و گوناگونی زبان‌ها و رنگ‌هایتان است. بیشک در این امر نیز برای دانشوران عبرت‌های است. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. و از نشانه‌های دلالت کننده بر بزرگی و کمال قدرت او خوابیدن شماست در شب و روز برای استراحت و طلب رزق و روزی شما از فضل اوست. البته در این امر عبرت‌هایی است برای مردمی که میشنوند. و من آیاته یریکم البرق خوفا و طمعا و ینزل من السماء ماء فیحیی به الارض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. و از این نشانه‌های دلالت کننده بر بزرگی و کمال قدرت او که برق را برای ترسانیدن و امیدوار ساختن به شما نشان می‌دهد و از آسمان باران می‌فرستد، پس زمین مرده را با آن زنده می‌سازد. البته در این عبرت‌هایی است دلالت کننده بر کمال قدرت و حکمت و احسان او برای کسانی که به عقل در میابند. و من آیاته ان تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. و از نشانه‌های دلالت کننده بر بزرگی و کمال قدرت او که آسمان و زمین به فرمان او برپایند، پس نه به جنبش درآیند و نه آسمان بر زمین افتد. سپس الله تعالی شما را از زمین با ندای فرا می‌خواند و شما ناگهان به شتاب از زمین بیرون می‌آیید. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. از آن اوست هرچی در آسمان ها و زمین است،
از فرشتگان، انسان، جین، حیوان، نباتات و جمادات و همه فرمانبردار او هستند. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. و اوست که آفرینش را آغاز می کند، سپس آنها را پس از مرگ زنده باز می گرداند و این کار بر او آسان تر است و بالاترین مثل در آسمان ها و زمین از آن اوست. هیچ چیز مانند او نیست و او شنوا و بیناست و او تواناست که هرگز مغلوب نمی شود و در گفتار و کارهایش و تدبیر امور خلقش با حکمت است. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. الله برایتان ای مشرکان از خودتان مسئله زده است. آیا بندگانتان یعنی غلامانتان در آنچه به شما رزق و روزی داده ایم با شما شریک هستند تا شما در آن برابر باشد، همان گونه که شما از شریکان آزاد خود بیم دارد از آنها هم بیم داشته باشد. حقیقتا هرگز شما به این تقسیمات راضی نمی شود. پس چگونه راضی می شود که برای الله کسی را از مخلوقش شریک می آورد؟ این چنین آیات را برای گروهی که خیرت می ورزند بر روشنی بیان می کنیم. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. بلکه ستمکاران به هیچ دانش از هوای نفس خود به پدرانشان پیروی کردند و آنها را در جهل و گمراهی همشریکی نمودند. آنها را از الله گمراه کرده است. چه کسی هدایت می کند؟ آنها را هیچ یاری دهنده نیست که از عذاب الله نجاتشان دهد. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. پس ای رسول خود و پیروان تو رای خود را به حق گرایی و اخلاص به سوی دین بگردانید و همیشه پایدار باش بر این دین اسلام که این فطرت الهی است که الله تعالی مردم را بر آن آفریده است. دیگرگونی در آفرینش الله نیست. این است دین استوار که بر راه مستقیم و به سوی خوشنودی پروردگار جهانیان و جنت او راه می نماید. ولی اکثر مردم این حقیقت را نمی دانند که دین حق اسلام است، نه دیگر دین ها. منیبین الیه واتقوه واقیموا الصلاة ولا تکونوا من المشرکین. به سوی الله با توبه و اخلاص و عمل باز گردید و از او بترسید با انجام دادن امرهایش و دور بودن از نافرمانی‌هایش و نماز را با ارکان، واجبات و شرطهایش برپا دارد و از گروه مشرکان مباشد که برای او شریک می آورند. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب
بما لديهم فرحون. مباشد از کسانی که دینشان را پراکنده ساخته و گروه گروه شدند. هر گروه به آنچه که نزد خود دارند خرسندند و میپندارند که آنها بر حقند و دیگران ناحق. وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُم مُنِيبِينَ إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا أَذَاقَهُم مِّنْهُ رَحْمَةً إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُم بِرَبِّهِمْ يُشْرِكُونَ. و هر زمان به مردم رنج و زیان برسد با اخلاص پروردگارشان را دعا و التجا کنند و توبه کنان به سوی او باز می کردند. سپس چون رحمت خیش به آنها بچشاند آنگاه گروه از آنان باری دیگر به پروردگارشان شرک می آورند. لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ فَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ. عاقبت نعمت را که به آنها داده ایم ناشکری کنند. پس در دنیا اندک از فراخ دستی و وسعگی رزق بهره‌مند شوید. ای مشرکان به زودی خواهید دانست چی عذاب شما را در آخرت انتظار است. ام انزلنا علیهم سلطانا فهو یتکلم بما كانوا به یشرکون. آیا برهان و دلیل بر آنها نازل کردیم پس آن دلیل از چیزی که به الله شریک می سازند سخن می گوید. و اذا اذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. چون به مردم رحمت بچشانیم شادمان می شوند با سرمستی و گردن کشی و چون به سبب کارهایی که کرده اند رنج یا کمبغلی یا قحطی یا بیماری بر آنها رسد ناگاه آنان مایوس و ناامید می گردند. یعنی بیماری کمبغلی و سختی آنها را ناامید می کند. اولم یروا ان الله یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر ان فی ذلك لآیات لقوم یؤمنون. آیا ندیدند که الله رزق هر کس را که بخواهد برای امتحان کردن فراوان می کند و برای هر کسی که بخواهد برای آزمایش کردن تنگ و کم می گرداند؟ البته در این فراوانی و تنگی نعمت عبرت‌هایی است برای مردمی که ایمان می آورند. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. پس ای مومین حق خویشاوندان مسکین و در راه مانده را ادا کن. این بهتر است برای کسانی که خوشنودی الله را می جوید و اینهایند که از عذاب نجات یافتگانند. و ما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. و آن مالی که به قصد ربا می دهید تا فایده شما از مال مردم بیفزاید پس نزد الله هیچ نیفزاید و مالی که برای خوشنودی الله از باب زکات و صدقه می دهید برکت آن بیفزاید. کسانی که چنین کنند پس اینها پاداش دوچند دارند. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم
هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. الله ذات است که شما را بیافرید، سپس رزق داد، سپس میراند، سپس دوباره زنده میکند. آیا کسانی را که شریک الله میسازد هیچ از این کارها تواند انجام داد؟ الله تعالی پاک است و از هر چی برایش شریک می آورند بالاتر است. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. به سبب اعمال مردم فساد در خشکی و دریا آشکار شد تا به آنها جزای بعضی از کارهایشان را که در دنیا کرده بودند بچشاند، شاید که آنها از گناهانشان توبه کرده بازگردند. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. بگو ای پیامبر، به دروغ برآوردگان رسالتت در زمین بگردید و به چشم عبرت بنگرید که عاقبت کاری پیشینیان، یعنی مانند قوم نوح، عاد و ثمود که اکثر آنها از مشرکان بودند چگونه بوده است. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. پس به دین درست و پایدار که همانا اسلام است روی بگردان با انجام دادن امرهایش و دور بودن از نافرمانی هایش، و پیش از آن که روز قیامت فرا رسد که رد کردنش را هیچ کس نتواند. در آن روز مردم به گروه ها تقسیم می شوند تا اعمال خیش را ببینند. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. کسانی که کافر باشند کفرشان به زیانشان باشد و آنها که کاری شایسته کرده باشند پس برای خود پاداش نیکو آماده کرده اند. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات من فضله انه لا يحب الكافرین. تا کسانی را که ایمان به الله و رسولش آوردند و کارهای شایسته کردند از فضل خود پاداش دهد. به تحقیق الله کافران را دوست نمی دارد. و من آیاته ان يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. و از نشانه های دلالت کننده بر بزرگی قدرت او آن است که بادهای مژده دهنده را می فرستد تا رحمت خود را به شما که همانا باران، فراوانی، سرسبزی است برساند و تا کشتی ها به فرمان او روان باشند و از فضل او روزی بجوید. باشد که شکر گوید و او را به یگانگی پرستش کنید. ولقد ارسلنا من قبلك رسلا الى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين اجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. و براستی ای رسول پیش از تو پیامبران را به سوی قومشان به عنوان بشارت دهنده و بیم کننده فرستادیم. آنها با معجزه ها و دلیل های روشن خود نزدشان آمدند. پس ما
از کسانی که گناه کردند انتقام گرفتیم و هلاکشان ساختیم و یاری دادن مؤمنان بر عهده ما بود. این چنین میکنیم تا تکذیب کنندگان تو مادامی که بر دروغشان پایدار باشند و ایمان نهارند. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. الله ذات است که بادها را میفرستد تا ابرها را برانگیزد و چنان که خواهد بر آسمان پهن و پریشان کند و آن را پارچه پارچه کند. پس بینی که باران از درون ابرها بیرون می آید و چون باران را به هر کی خواهد از بندگانش برساند آنها شادمان شوند. و این كانوا من قبل ان ينزل عليهم من قبله لمبلسین. و اگر چی پیش از آن که باران بر آنها ببارد ناامید بودند. فانظر الى آثار رحمت الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. پس ای نظر کننده به آثار رحمت الله بینگر که چگونه زمین را پس از مردنش زنده می کند. در حقیقت الله بیشک زنده کننده مردگان است و هر کار تواناست و هیچ چیز او را ناتوان کرده نمی تواند. ولئن ارسلنا ریحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده یکفرون. و اگر باده بفرستیم که آفتزا گرم و سوزان باشد و کشتزارها را زیان رساند پس آن کشتزارها را زرد شده ببینند قطعاً پس از آن همه ناسپاس می شوند. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرین. به تحقیق تو ای رسول نمی توانی سخنت را به دل مردگان بشنوانی و نمی توانی سخن حق را به کاران یعنی کار از شنوانی حق بشنوانی هنگامی که روی برمیگردانند و میروند. پس از ایمان نیاوردن مشرکان غمگین مباش زیرا آنها مانند کاران و مردگان نمیشنوند و پیخست نمی کنند اگر چند حاضر باشند. پس چگونه است حال کسانی که از تو روی برمیگردانند و نزد تو حاضر نیستند؟ وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. تو ای رسول هدایت کننده نابینایان از گمراهیشان نیستی؟ تو صدایت را تنها به گوش کسانی میرسانی که به آیات ما ایمان آوردند پس آنها فرمان بردارند. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. الله ذات است که شما را از ناتوانی یعنی از نطفه بیافرید و پس از ناتوانی نیرومند ساخت و آن جوانی است
آنگاه پس از نیرومندی ناتوانی و پیری آورد. هرچی بخواهد می آفریند و او به خلقش دانا و بر همه چیز تواناست. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. و روزی که قیامت برپا شود و همه از قبرهایشان برخیزند، کافران سوگند خورند که جز لحظه در دنیا نایستادند. این چنین از حقیقت و راه حق برگردانیده می شوند، یعنی آنها از فهمیدن حقیقت و پیمودن راه درست باز داشته می شوند، چه طوری که در دنیا دروغ می گفتند. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. آنان که دانش و ایمان داده شدند از فرشتگان، پیامبران و مؤمنان گویند: همانا شما ای کافران بر موافق کتاب الله تا روز قیامت در گور آرامی دهید و این روز قیامت است ولی شما نمیدانستید حق بودن این روز را. فیومئذ لا ينفع الذین ظلموا معذرتهم ولا هم یستعتبون. پس آن روز کسانی که ستم کردند عذرخواهیشان به حالشان فایده ندهد و به آنها مهلت توبه داده نخواهد شد، بلکه به سبب بدیها و گناهانشان عذاب داده می شوند. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. و همانا ما در این قرآن برای مردم هر گونه مثل آوردیم و ای رسول چون آیات برایشان بیاوری که دلالت بر حقیقت پیامبری تو میکند، کافران حتما خواهند گفت شما بیهودگویان بیش نیستید. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. این چنین الله به دلهای کسانی که نمیدانند حقیقت آنچه را که به سویشان آوردی از عبرتها، آیات و روشنیها مهر می نهند. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. پس صبر کن ای رسول از آزار قومت که البته وعده الله حق است که تو را بر آنها پیروز می گرداند و هرگز کسانی که بر روز آخرت ایمان یقین ندارند تو را خشمگین و سبکسار نکند. شما سوره روم یعنی رومیان را شنیدید، در مکه نازل شده است و از 60 آیت عبارت است. این تنها معنای قرآن کریم و این سوره است. ترجمه آن به زبان تاجیکی معنی پوره آن را به زبان عربی نمی دهد و اگر کجای ترجمان و یا ما به خطا راه داده باشیم الله ما را بیامرزد. روزه داشتن آداب مخصوص را طلب می کند. در حال روزه داری به تماشای لهو و معاب یعنی بازی و مشغولیت های بیفایده بیهوده‌گردی نرود. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم فرمودند: نگاه تیره از تیرهای زهراگین ابلیس است. کسی از ترس خداوند چشمش را از نگاه های ناجا محفوظ دارد، خداوند در بدر آن به آن نور از ایمان عطا خواهد کرد که لذت و حلاوت این را
در دلش احساس خواهد کرد. دوم، حفظ کردن زبان از دروغ و سخنچینی، لغو و بیهودگویی، غیبت و بدگویی، تهمت، دشنام، جاسوسی و خیانت نگاه دارد. سیوم، حفظ گوش از شنیدن لفظ بی‌معنی و صحبت‌های نالایق، زیرا غیبت کننده و غیبت شنونده، دروغگوی و دروغ شنو در گناه برابرند. چهارم، حفظ همه اعضای بدن از گرفتاری به گناه، مثلا نگهداری دست از دزدی و لطوکوب شخص بیگناه، نگهداری پای از رفت مجلس و محفل های ناروا، حفاظت شکم از خوردن چیزهای شبهناک. کسی که روزه میگیرد و با مال حرام افطار میکند به شخص مانند است که میخواهد خود را از بیماری تبابت نماید، اما همراهی داروها زهر نیز استفاده کرده خود را به هلاکت میرساند. پنجم، هنگام افطار از پرخوری خودداری نمودن. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند آدمیزاد هیچ ظرفی را پر نمی سازد که بدتر از شکمش باشد. برای آدمی چند لقمه ای که با واسطه آن قوت میانش را راست کرده تواند کافی می باشد. اگر شخص بیشتر از این را خوردن خواهد باید معده‌اش را 3 تقسیم نماید، 1 حصه برای خوراک و حصه دومی برای نوشاکی و حصه سومی را خالی بگذارد تا نفس گیریش خوب باشد. امام غزالی میگوید اگر آدمی هنگام افطار آنقدر بخورد که آنچه را نصف روزی نخورده بود، مقصود روزه را که سرکوب کردن ابلیس و شهوت است چگونه میتواند حاصل نماید؟ در واقع شخص پرخور با چنین روزه‌داری غیر از تغییر دادن وقت خوراک چیز دیگری را انجام نداده است. ششم، روزه‌دار در پایان روزه امیدوار باشد که روزه‌اش به مقام قبول رسیده است و نیز بیمناک و ترسان باشد که مبادا روزه‌اش قبول نشده باشد چه کار خواهد کرد. پس از خداوند بی‌نیاز با التجا و زاری بخواهد تا روزه او را قبول فرماید. بسم الله الرحمن الرحیم. از علی رضی الله عنه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند روزه ماه صبر یعنی رمضان و از هر ماه 3 روز روزه گرفتن کینه دل را دور می کند. پیامبر صلی الله علیه و سلم ماه رمضان را ماه صبر نامیده است، زیرا انسان در این ماه از صبح صادق تا غروب آفتاب نه تنها از خوردن و آشامیدن و جماع خودداری می نماید، بلکه از غیبت و تهمت، دروغ و بهتان و سخنان فحش و بیهوده نیز خودداری می کند و برای این همه انسان نیاز به صبر دارد. به این خاطر روزه ماه رمضان و از هر ماه هجری قمری 3 روز به ویژه 13، 14 و 15 هر ماه قمری را روزه داشتن ریشه کینه را از بین میبرد. از ثوبان رضی الله عنه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند روزه ماه رمضان ثواب 10 ماه را دارد و روزه 6 روز بعدی آن ثواب 2 ماه را دارد و این به یک جایگی ثواب روزه سال است. در شرح حدیث چنین آمده است روزه ماه رمضان ثواب 10 ماه را دارد
зеро дар шариати ислом барои амалҳои нек ҳадди ақал 1 ба 10 савоб дода мешавад. ҳамчунин 6 рӯз аз моҳи шаввол рӯза доштан ҳадди ақал савоби 60 рӯзро дорад. аз ин рӯ инсоне ки моҳи рамазонро бо ихлос рӯза медавраду баъд аз он 6 рӯзи моҳи шавволро рӯза мегирад, бо изни худо савоби 1 соларо ноил мегардад. сураи фатир яъне офаринанда дар Макка нозил шуд ва 45 оят аст. ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. алҳамдулиллаҳи фатирис самавати вал арди ҷаъилил малаикати русулан ули аҷниҳатин مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ستایش از آن الله است که آفریننده آسمان ها و زمین، آن که فرشتگان را رسولان گردانید، فرشتگانی که بالهای دارند، 2 و 3 و 4 در آفرینش هرچی بخواهد، یعنی فرشتگان، آدمان و دیگر مخلوقات جهان می افزاید. هر آینه الله به هر کار تواناست. ما یفتح الله للناس من رحمت فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم. رحمتی که الله بر مردم بکشاید کسی نتواند که بازش دارد و چون چیزی را دریغ دارد کس نتواند که جز او روانش دارد و اوست پیروزمند و حکیم. یعنی از این رو نه در کار عاجز میماند و نه کار را بدونی یعنی به حکمت انجام میدهد. یا ایها الناس اذکروا نعمت الله علیکم هل من خالق غیر الله یرزقکم من السماء والارض لا اله الا هو لا اله الا هو فأنا تؤفکون. ای مردم، نعمتی را که الله بر شما ارزانی داده است یاد کنید، یعنی با بجای آوردن شکر و ادای حق آن و ناسپاس نباشد و از کنار این همه نعمتها و امکانات و برکات حیات بی‌پروا نگذارید، بلکه از خود بپرسید آیا جز الله آفریننده دیگری هست که شما را از آسمان و زمین روزی دهد؟ یعنی نه، اصلا نه. الله برحق جز آن نیست، پس چگونه از حق براحت آن میکنید؟ و این یکذبوک فقد کذبت رسل من قبلك و الی الله ترجع الامور. اگر تو را دروغگو شماریدند، پیامبران را هم که پیش از تو بودند دروغگو برآوردند
و همه کارها به الله بازگردانیده شود. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. ای مردم، وعده الله حق است. زندگی دنیا شما را نفریبد و آن شیطان فریبنده به خدا مغرورتان نگرداند. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. شیطان به تحقیق دشمن شماست. او را دشمن گیرد. البته او فرمانبران خویش را دعوت می کند تا همه از دوزخیان باشند. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. و کافران را عذاب است سخت و برای کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته کردند آمرزش یعنی بخشش و ثواب بزرگ است. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. آیا آن که کرداری بدش در نظرش آراسته شده چنان که نیکویش پنداشت مانند کسی است که چنین نیست؟ پس الله به تحقیق هر کی را خواهد گمراه می کند و هر کی را خواهد هدایت می کند. نباید که جان تو به خاطر آنها دچار اندوه شود. البته الله به کارهایی که می کنند آگاه است. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. الله که بادها را فرستاد تا ابرها را برانگیزند و ما آنها را به سرزمین‌های مرده می‌رانیم و زمین مرده را با آن زنده می‌کنیم. زنده گشتن در روز قیامت نیز چنین است. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. هر کی خواهان عزت است بداند که عزت همگی از آن الله است. سخن خوش و پاک به سوی او بالا می رود و کردار نیک است که آن را بالا می برد و برای آنان که از روی مکر به فسادکاری می پردازند عذاب است سخت و مکرشان نیز از میان می رود. والله خلقكم
نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. الله شما را از خاک و سپس از نطفه بیافرید. آنگاه جفت‌های یکدیگرتان قرار داد. هیچ زن حامله نمی شود و نمی زاید مگر به علم او و عمر هیچ سال خورده به درازا نکشد و از عمر کسی کم نگردد جز آن که همه در کتاب نوشته شده است و بیشک این کارها بر الله آسان است. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. این دو بحر یکسان نیستند. یکی آب شیرین و گواراست و یکی شور و تلخ. از هر دو گوشت تازه می خورد، ماهی یعنی، و از آنها چیزهای برای آرایش تن خویش بیرون می کشد، یعنی در و مرجان. و می بینی کشتی ها را، یعنی در چهارچوبه قانون وزن مخصوص اشیا، که آب را می شکافند تا شما از فضل الله روزی طلبید و باشد که سپاسگزار باشد. یولج اللیل فی النهار و یولج النهار فی اللیل و سخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. از شب کم می کند و به روز می افزاید و از روز کم می کند و به شب می افزاید و آفتاب و ماه را رام می کند، یعنی برای سود انسانها به چرخش انداخته است. هر یک تا زمان معین در حرکتند. این است الله پروردگار شما، فرمان روایی از آن اوست. چیزهایی را که غیر او به خدایی میخواند مالک پشت میان دانه خرمای هم نیستند. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. و اگر آنها را بخوانید صدایتان را نمیشنوند و اگر بشنوند پاسختان نمیگویند و در روز قیامت شرک آوردنتان را انکار میکنند و کس مانند خدای آگاه خبر دارد نسازد. یا ایها الناس
مردم همه شما به الله محتاجید. اوست به نیاز و ستودنی. يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. اگر بخواهد شما را از میان می برد و مردم دیگر را می آورد، یعنی جایگزین شما می سازد. وما ذلك على الله بعزيز. و این کار بر الله دشوار نیست. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. هیچ کس باری گناهی دیگری را برداشت نکشد و اگر گرانبار کسی را بر برداشتن بار خود صدا کند، هرچند خویشاوند او باشد، از برداشتنی یعنی باری گناه او روی گرداند. هر آینه تو فقط کسانی را می ترسانی که از پروردگارشان را نادیده بیمناکند و نماز می گذارند. هر کی پاک شود البته برای خود پاک شده و بازگشتی همه به سوی الله است. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. نابینا و بینا برابر نیستند و تاریکی و روشنی و نه سایه و حرارت آفتاب و زندگان و مردگان برابر نیستند. البته الله هر کی را خواهد میشنواند و تو نمیتوانی سخن خود را به مردگانی که در گور خفتند بشنوانی. تو جز بیم دهنده نیستی، یعنی تو فقط بیم دهنده هستی. هر آینه ما تو را به حق به پیغمبری فرستادیم تا مژده دهی و بیم دهی و هیچ ملت نیست مگر که در میانشان بیم دهنده بوده است. وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُم بِالْبَيِّنَاتِ وَبِالزُّبُرِ وَبِالْكِتَابِ الْمُنِيرِ ثُمَّ أَخَذْتُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ. اگر تو را دروغگو شماریدند کسانی هم که پیش از آنان بودند، پیامبرانشان را که با معجزات و با نوشته ها و کتابی روشن به میانشان آمده بودند دروغگو برآوردند. سپس آنهایی را که کفر می‌ورزیدند فرو گرفتند، یعنی به سبب گناهایشان. عقوبت من چگونه بود؟ ألم تر
ونزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. آیا ندیده ای که الله به تحقیق از آسمان باران فرستاد و با آن میوه های گوناگون رویانیدیم و از کوهها راه ها پدید آوردیم، سفید و سرخ و رنگارنگ و به غایت سیاه. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. همچنین از مردم و جنبندگان یعنی جانوران و چهارپایان گوناگون، البته از میان بندگان الله تنها دانشمندان از او میترسند و هر آینه الله پیروزمند و آمرزنده است. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. به تحقیق آنان که کتاب الله را یعنی قرآن را میخوانند و نماز میگذارند و از آنچه به آنها داده ایم پنهانی و آشکارا صدقه میکنند، امیدوار به تجارتی هستند که هرگز زیان نمیکنند. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. إنه غفور شكور. زیرا الله مکافاتشان را به تمامی میدهد و از فضل خود چیز بر آن می افزاید. به تحقیق الله آمرزنده و پذیرنده سپاس است. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. هرچی از آن کتاب به تو وحی کردم بر حق است که کتاب‌های پیش از خود را تصدیق می‌کند و البته الله بر بندگانش آگاه و بیناست. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. سپس کتاب را یعنی قرآن را به کسانی از بندگانمان که برگزیده بودیم یعنی امت محمد صلی الله علیه و سلم به میراث دادیم. بعضی بر خود ستم کردند و بعضی راه میانه را برگزیدند و بعضی با فرمان الله در کارهای نیک پیشی گرفتند و این است بخشایش بزرگ. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. به بهشت هایی که
جایگاه جاویدانه آنهاست داخل می شوند. در آنجا به دستبندهای زر و مروارید آنها را می آرایند و در آنجا جامه هایشان از حریر است. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. و می گویند سپاس الله را که اندوه از ما دور کرد. به تحقیق پروردگار ما آمرزنده و شکرپذیر است. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. آن الله که ما را از فضل خویش به این سرای جاویدان درآورد که در آنجا نه رنج یعنی جسمانی بر ما می رسد و نه خستگی یعنی روحانی. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. و کافران را آتش جهنم است، نه حکم کرده شود بر آنها تا بمیرند و نه عذابشان کم کرده شود. ناسپاسان را چنین جزا می دهیم. و هم یصطرخون فیها ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی كنا نعمل اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. و از درون آتش فریاد زنند ای پروردگار ما را بیرون آر تا کارهای شایسته کنیم غیر از آنچه کردیم. آیا آنقدر شما را عمر نداده بودیم که پند گیرندگان پند گیرند و شما را بیم دهنده آمد پس بیچشید که گناهکاران را یاور نیست. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. البته الله دانای نهان آسمان ها و زمین است و هر آینه او به آنچه در دل هاست آگاه است. هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. اوست که شما را در روی زمین جانشینی پیشینیان کرد پس هر کس که کافری کند کفرش بر زیان است و کفر کافران در پیشگاه پروردگارشان جز بر خشم نیفزاید و جز زیان چیز نصیب کافران نمی نماید. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات
السماوات أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا. بگو آن شریکان را که به جای الله یکتا می خواندید دیدید؟ به من بینماید که از زمین چی چیز را آفریدند یا در آفرینش آسمان چی شریکی داشتند؟ آیا بر آنها یعنی مشرکان کتاب یعنی کتاب آسمانی فرستاده ایم که آن را حجت خود یعنی در کار شرک و بت پرستیشان سازند؟ بلکه ستمکاران به یکدیگر جز فریب وعده نمیدهند. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. به تحقیق الله آسمان ها و زمین را نگه می دارد تا از آنجا بجا نشود و اگر از جا بجا شوند هیچ یک از شما جز آن نمی تواند آنها را نگه دارد. البته الله بردبار و آمرزنده است. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. به الله قسم های سخت خوردند یعنی کفار مکه که اگر بیم دهنده بیاید بهتر از هر امت دیگر هدایت یابند، ولی چون بیم دهنده آمد بدبینیشان افزود. استکبارا فی الارض و مکر السیء ولا یحیق المکر السیء الا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. بسرکشی در زمین و نیرنگ های بد و این نیرنگ های بد جز نیرنگ بازان را در بر نگیرد. آیا جز سنتی که بر گذشتگان رفته است منتظری چیز دیگری هستند؟ در سنت الله هرگز تبدیل نمیابی و در سنت الله هرگز تغییر نمیبینی. اولم یسیروا فی الارض فینظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. آیا در زمین نمی گردند تا ببینند که عاقبت مردمی که پیش از آنها بودند و نیروی بیشتر داشتند به کجا کشید؟ هیچ چیز در آسمان ها و زمین نیست که الله را ناتوان سازد. هر آینه او دانا و تواناست. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة
و اگر خدا بخواهد مردم را به سبب کارهایی که کردند، یعنی فوراً و بدون دادن کمترین مهلت برای اصلاح شدن و تجدید نظر و خودسازی بازخواست کند، برای زمین هیچ جنبنده باقی نگذارد، ولی الله با لطف و کرم خود جزای آنها را تا زمان معین، یعنی روز قیامت، به تأخیر می اندازد و چون مدتشان تمام شد، البته الله به اعمال بندگان خیش آگاه است و از گفتار و کردار و پندار آنها باخبر است. از این رو چنان که سزاوار است پاداش اعمالشان را می دهد. پایان سوره فاطر یعنی آفریننده. این سوره در مکه نازل شده است و از 45 آیت عبارت می باشد. برای روزگیران آتش دوزخ حرام است. سپاس و ستایش خداوند مهربان را که باز ما را به استقبال ماه مبارک رمضان مشرف گردانید. خوشا به عاشقان جمال خداوند که با آمدن این ماه شریف بوی وصال به دماغشان می رسد و با یک شور و هیجان خاص او را پیشواز می گیرند. ماه رمضان ماهی است که در آن قرآن فرود آمده است و در آن شب است که طاعتش به عبادت 1000 ماه برابر است. چنانچه حق تعالی در سوره بقره آیت 185 می فرماید: رمضان ماهی است که در آن قرآن فرستاده شده است تا که برای مردم راهنما، نشانه های هدایت و جدا سازنده حق از باطل باشد. پس کسی که از شمایان این ماه را دریافت باید روزه بگیرد. اگر کسی بیمار یا در سفر باشد پس عده روزه را در ایام دیگر ادا نماید. خداوند با شمایان آسانی را می خواهد و خواهانی دشواری نیست. طوری از این آیت برمی آید خداوند برای افزودن برکات ماه رمضان روزه آن را به مؤمنان فرض گردانیده است. ماه رمضان برای مردم مسلمان سلطان دیگر ماه ها محسوب می یابد. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در یک حدیث مبارک خود فرمودند: اگر امتان من فضیلت های ماه رمضان را پوره می دانستند آرزو می کردند که تمام سال ماه رمضان باشد. به امر خداوند در این ماه مبارک درهای بهشت گشاده شده، درهای دوزخ بسته می شوند و شیطان ها زنجیر بند می شوند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در فضیلت این ماه چنین گفتند: رمضان این ماه پربرکت به شمایان فرا رسید، ماهی که خداوند شما را در زیر پوشش نوازش های خود قرار می دهد، رحمتش را به شما فرو می ریزد و دعایتان را اجابت می نماید و اعمال نیک و رقابت های خیر شما در این ماه نظر می افکند و با شمایان در میان فرشتگان که آفریده اویند افتخار می نماید. پس شمایان از خود خیر و نیکی را به خداوند نشان دهید. بدبخت حتما همان کسی است که در این ماه از رحمت خداوند عز و جل محروم گردد. مردم مسلمان
همه ساله خیلی بر وقت به آمدن رمضان آمادگی می‌بینند و از علما کی فرا رسیدن این ماه را پرسان می‌شوند، زیرا دعاهای این ماه مستجاب بوده، کارهای ثوابی آن حتی از 700 برابر زیادتر اجر داده می شود. چنانچه در یک حدیث قدسی آمده است: هر عمل نیکی که فرزند آدم انجام می دهد از 10 نیکی تا 700 برابر زیاد کرده می شود و این روزه برای من یعنی خداوند است و پاداش آن را من خواهم داد، چون که روزه‌دار شهوت و طعامش را از برای من ترک نموده است. همچنین در حدیث دیگری پیامبر صلی الله علیه و سلم تاکید شده است: کسی ماه رمضان را از روی ایمان و به امید اجر و ثواب خداوند برپا دارد، گناهان گذشته او بخشیده می شوند. سلمان فارسی رضی الله عنه نقل می کند که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم در آخران روز ماه شعبان خطبه ایراد نمودند که مضمونش چنین است: ای مردم، اینک ماهی بزرگ و مبارک در سر شمایان سایه افکنده است، ماهی که یک شب آن یعنی لیلة القدر از 1000 ماه بهتر می باشد، ماهی که خداوند روزش را فرض و قیام شبش را نفل گردانیده است. کسی در این ماه عمل نیکی را به جا آورد، ثوابش برابر آن است که فریضه را در دیگر ماه‌ها انجام داده باشد. کسی 3 فریضه را در آن به جا آورد برابر 70 فرض در ماه‌های دیگر است. رمضان ماه صبر است و مکافات صبر بهشت است. این ماه دستگیری است، ماه است که در رزق بنده مومن افزایش و برکت به وجود می آید. کسی روزه‌دار را افطار دهد، آن باعث مغفرت گناهان و سبب آزادی او از آتش دوزخ می گردد و برابر آن روزه‌دار به او اجر داده می شود، به آن که از ثواب آن روزه‌دار چیزی کم شود. عده از صحابگان گفتند: ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم، نه همه ما امکان افطاردهی داریم. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم چنین پاسخ دادند: خداوند برای کسی که روزه‌دار را با خرما یا با جرعه آب و یا شیر افطار دهد، این ثواب را عطا می کند. رمضان ماه است که 10 روز اول آن رحمت، میانه آن مغفرت و آخرش خلاصی از آتش است. کسی که به خدمتگار خود در این ماه سبوکی آورد، خداوند او را می آمرزد، گناهانش را می بخشد و از آتش آزادش می نماید. در این ماه 4 عمل را بیشتر کنید که با 2 تای آن پروردگارتان را خوشنود می سازد و 2 خصلت دیگرش برای خودتان ضروری می باشد. آن 2 خشتی که باعث خوشنودی پروردگارتان می شود، یکی گواهی دادن است بر این که هیچ خدای بجز الله یگانه وجود ندارد و دیگر از او مغفرت خواستن است. اما آن 2 خصلتی که برای خودتان ضروری می باشند، اول این که جنت را از خداوند بخواهید و دوم این که از آتش دوزخ به او پناه برید. هر کسی روزه‌دار را آب دهد، خداوند او را از حوض شربت بنوشاند که تا وارد شدن به جنت دیگر تشنه نگردد.
ماه رمضان برای عبادت، دعا و عملی شدن نیت‌های نیک بهترین فرصت به شمار می رود، چون که در حدیث نبوی ذکر شده است دعای شخص روزه‌دار هرگز رد کرده نمی شود. پروردگار به همه مایان بهره‌ور شدن از فضیلت‌های این ماه مبارک را نصیب و روزی گرداند. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. یاسین والقرآن الحکیم إنك لمن المرسلين على صراط مستقیم. یا سین، سوگند به قرآنی حکمت آمیز که تو از پیامبران هستی بر راه راست. تنزیل العزیز الرحیم. قرآن از جانب آن غالب مهربان نازل شده. لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون. تا مردم را بیم دهی که پدرانشان بیم داده نشدند و در بیخبری بودند. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. عذاب الله برای بیشترینشان واجب شده است و ایمان نمی آورند. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. و ما بر گردنهایشان تا منحها، طوقها یعنی زنجیرها نهادیم، چنان که سرهایشان به بالاست و پایین آورده نتوانند. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. در برابرشان دیوار کشیدیم و در پشت سرشان دیواره و بر چشمانشان نیز پرده افکندیم تا نتوانند دید. و سواء علیهم اانذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون. فرقشان نکنند چی آنها را بیترسانی و چی نترسانی ایمان نمی آورند. انما تنذر من اتبع الذکر و خشی الرحمن بالغیب فبشره بمغفرة و اجر کریم. تنها تو کسی را می ترسانی که به قرآن پیروی کند و از الله رحمان در نهان بترسد. چون این کس را به بخشایش و مزد نیک خوش خبر بده. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. ما مردگان را زنده می کنیم و هر کاری را که پیش از این کرده اند و هر اثر را که پدید آورده اند می نویسیم و هر چیز را در کتاب مبین شمار کرده ایم. واضرب لهم مثلا اصحاب القرية اذ جاءها المرسلون. داستانی مردم آن دیه را بر آنها بیاور
آنگاه که رسولان به آنجا آمدند. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. نخست دو تن را به نزدشان فرستادیم و دروغ برآوردند. پس با سیومین قوتشان دادیم و گفتند ما به سوی شما فرستاده شده ایم. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. گفتند شما انسانهای مانند ما هستید و الله رحمان هیچ چیز نفرستاده است و شما دروغ میگویید. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. گفتند پروردگار ما میداند که ما به سوی شما فرستاده شده ایم و بر عهده ما غیر پیام رسانیدن آشکارا هیچ چیزی دیگر نیست. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. گفتند و ما شما را به فال بد گرفته ایم. اگر بس نکنید سنگسارتان خواهیم کرد و شما را از ما شکنجه سخت خواهد رسید. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. گفتند فال بدی شما با خود شماست. آیا اگر پندتان دهند چنین میگویید؟ نه، مردم از حد گذشته هستید. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. مرد از دوردست شهر دوان دوان آمد و گفت ای قوم من به این رسولان پیروی کنید. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. با کسانی که از شما هیچ مزد نمی طلبند و خود مردم هدایت یافتند پیروی کنید. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. چرا الله را که مرا آفریده است و به نزد او بازگردانیده می شود نپرستم؟ أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. آیا غیر او خدای را اختیار کنم که اگر الله رحمان بخواهد به من زیان برساند شفاعتشان مرا هیچ سود نکند و مرا خلاصی نبخشند؟ اینی اذا لفی ضلال مبین. و در این حالت من در گمراهی آشکار باشم. اینی آمنت بربکم فاسمعون قیل ادخل الجنة
قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. من به پروردگارتان ایمان آوردم، سخن مرا بشنوید. گفته شد به بهشت درآی. گفت ای کاش قوم من می‌دانستند که پروردگار من مرا ببخشاید و در گروه گرامی شدگان درآورد. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. و از آن پس بر سر قوم او هیچ لشکری از آسمان فرو نفرستادیم و ما فرو فرستنده نبودیم. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. یک بانگ سخت بود که ناگاه همه بر جای سرد شدند. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ای دریغ بر این بندگان، هیچ پیامبری بر آنها فرستاده نشد که مسخره‌اش نکرده باشند. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. آیا ندیدند که چی مردمی را پیش از آنها هلاک کرده ایم که دیگر به نزدشان باز نمیگردند؟ وَإِن كُلٌّ لَّمَّا جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ. و کسی نماند که نزد ما حاضرش نآرند. وَآيَةٌ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ. نشانه عبرت است بر آنها زمین مرده که زنده اش ساختیم و از آن دانه که از آن میخورند بیرون آوردیم. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. و در آن باغ‌های از درختان خرما و تاک‌ها پدید آوردیم و چشمه‌های روان ساختیم. لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. تا از میوه‌های آن و دست و رنج خود بخورند، چرا شکر نمیگویند؟ سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. پاک است آن الله که همه جفتها را بیافرید، چی از آنچه زمین می رایاند و چی از خودشان و چی آن چیزهایی که نمی شناسند. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. شب نیز برایشان عبرت دیگر است که روز را از آن بر می کشیم و همه در تاریکی فرو می روند. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. و آفتاب به سوی قرارگاه خود روان است. این فرمان الله پیروزمند و داناست. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. و برای ماه منزل‌های اندازه کردیم تا مانند شاخه خشک خرما باریک شود. لا الشمس ينبغي لها أن
ليدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. آفتاب را سزاوارتر نیست که به ماه رسد و شب را سزاوار نیست که بر روز پیشی گیرد و همه در فلک شناورند. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. عبرت دیگر برای آنها که پدرانشان را در آن کشتی پر کرده شده سوار کردیم. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. و برایشان مانند کشتی چیزی آفریدیم که بر آن سوار شوند. وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ. و اگر بخواهیم همه را غرق می سازیم و آنها را هیچ فریادرس نباشد و خلاصی نیابند. إِلَّا رَحْمَةً مِّنَّا وَمَتَاعًا إِلَىٰ حِينٍ. غیر رحمت ما و برخورداری تا هنگام مرگ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. و آنگاه که به آنها گفته شود که از آنچه در پیش روی دارید یا پشت سر می گذارید بترسید، شاید بر شما رحمت آرند، شاید روی بگردانند. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. و کدام آیات از آیات پروردگارشان بر آنها نازل شود البته از آن روی گردانند. و اذا قیل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. و چون گفته شود که از آنچه الله راضیتان کرده است صدقه کنید، کافران به مؤمنان گویند آیا کسانی را طعام دهیم که اگر الله میخواست خود آنها را طعام میداد؟ شما در گمراهی آشکار هستید. و یقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین. و میگویند اگر راست میگویید این وعده کی خواهد بود؟ ما ينظرون الا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. اینها انتظار یک بانگ سخت را میبرند تا به آن هنگام که سرگرم خصومت هستند فرا گیردشان. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. آنچنان که توانی وصیت نداشته باشند و نتوانند نزد کسان خود باز کردند. و نفخ فی الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. و در صور دمیده شود و آنان از قبرها بیرون آیند و شتابان به سوی پروردگارشان روند. قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن
وصدق المرسلون. میگویند وای بر ما، چه کسی ما را از خوابگاه هایمان برخیزاند. این همان وعده الله رحمان است و پیامبران راست گفته بودند. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فقط یک بانگ سخت خواهد بود که همه نزد ما حاضر می آیند. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. آن روز به کس ستم نمی شود و جز مانند کاری که کرده اید مکافات نمی بینید. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. بهشتیان آن روز به شادمانی مشغول باشند. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. آنها و همسرانشان در سایه ها بر تخت ها تکیه زده اند. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. در آنجا هر میوه و هر چیزی دیگر که بخواهند فراهم است. سلام قولا من رب رحیم. و سلامی که سخن پروردگار مهربان است. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ای گناهگاران، امروز جدا شوید از مؤمنان. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ای فرزندان آدم، آیا با شما پیمان نبستم که شیطان را نپرستید، زیرا دشمنی آشکار شماست، و مرا بپرستید که راه راست این است. ولقد اضل منكم جبلا كثيرا افلم تكونوا تعقلون. بسیاری از شما را گمراه کرد، مگر به عقل در نمیافتید. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. این است آن جهنمی که به شما وعده داده شده بود، به جزای کفرتان اینک در آن داخل شوید. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. امروز بر دهانهایشان مهر می‌نهیم و دستهایشان با ما سخن خواهند گفت و پاهایشان شاهدی خواهند داد که چی می‌کرده اند. ولو نشاء لطمسنا على اعینهم فاستبقوا الصراط فأنا یبصرون. اگر بخواهیم چشمانشان را محو میکنیم، پس شتابان آهنگ راه کنند، اما کجا را توانند دید. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. و اگر بخواهیم آنها را بر جایشان تغییر کنیم که نتوانی آن داشته باشند که به پیش قدم بردارند و نه
باز پس کردند. ومن نعمره ننكسه في الخلق افلا يعقلون. هر کی را عمری دراز دهم در آفرینش دیگرگونش کنیم، چرا عقل نمی کنند؟ وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. با او شعر نیاموخته‌ایم و شعر لایق آن نیست. آنچه با او آموخته‌ایم پند و قرآن روشنگر است. لینذر من كان حیا ويحق القول على الكافرین. تا مؤمنان را بیم دهد و سخن حق بر عذاب کافران واجب شود. اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون. آیا ندیدند که به ید یعنی دست قدرت خود بر آنها چارپایان را آفریدیم و اکنون مالکشان هستند؟ و ذللناها لهم فمنها رکوبهم و منها یأکلون. و آنها را رامشان کردیم، بر بعض سوار می شوند و از گوشت بعض می خورند. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. و آنها را در آنجا فایده هاست و آشامیدنی ها. چرا شکر نمی گویند و به جای الله خدایان اختیار کردند و آن امید که یاریشان کنند؟ لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. آنها را قدرت آن نیست که به یاریشان برخیزند، ولی اینها یعنی کافران مانند لشکر به خدمت آنها آماده‌اند. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. سخنشان تو را اندوهگین نسازد. ما می‌دانیم هرچی را پنهان می‌دارند یا آشکار می‌سازند. اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفة فاذا هو خصیم مبین. آیا آدمی که اکنون خصم آشکار است نمی‌داند که او را از نطفه آفریده ایم؟ وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. در حالی که آفرینش خود را از یاد برده است برای ما مثال می آورد که چی کسی این استخوان‌های پوسیده را زنده می کند؟ قل یحییها الذی انشأها اول مره وهو بكل خلق علیم. بگو کسی آنها را زنده می کند که اولین بار آفریده است و او به هر آفرینش داناست. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. آن الله که از درخت سبز برایتان آتش پدید آورد و شما از آن آتش می افروزید. اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلهم بلا وهو الخلاق العلیم.
آیا کسی که آسمان ها و زمین را آفریده است نمی تواند مانندشان را بیافریند؟ آره می تواند که او آفریننده داناست. انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. چون بخواهد چیزی را بیافریند فرمانش این است که می گوید موجود شو، پس موجود می شود. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. پاک است آن الله که ملکوتی یعنی قدرتی هر چیز به دست اوست و همه به سوی او بازگردانیده می شود. پایان سوره یاسین از 83 آیت عبارت است. و دایر به ماه شریف رمضان با شما صحبت میکنیم. به تحقیق خداوند نعمت بزرگی را برای ما و شما ارزانی نموده است. چون ما و شما به ماه مبارک رمضان رسیدیم که برپا داشتن آن با طاعت و عبادت نعمت بزرگ و برتری زیاد دارد برای شخصی که بر آن موفق گردد. چون که در این ماه مبارک سبب‌های مغفرت گناهان و سبب‌های آزاد شدن از آتش دوزخ وجود دارد. پس شخصی را که خداوند عمرش را دراز نموده به این ماه مبارک رساند به شب‌های پربرکت و روزهای پرفیض آن را دریافت. در حقیقت آن شخص را خداوند با بسیار فضیلت‌های اکرام نموده است که غیر او را از آن محروم گردانیده است. کلام خداوند: ماه رمضان که در آن برای راهنمایی مردم و بیان راه روشنی، هدایت و جدا ساختن حق از باطل قرآن نازل شده است. پس هر کس که ماه را ببیند باید که در آن روزه بدارد و هر کس که بیمار یا در سفر باشد به همان عدد از روزهای دیگر. خدا برای شما خواستگار آسایش است، نه سختی و نه تا آن شما را کامل سازد. خدا را به آن سبب که راهنماییتان کرده است به بزرگی یاد کنید و شکر گویید. سوره بقره آیت 185. در مورد رمضان روایت وجود دارد که خداوند در هر شب به وقت افطار هزار بنده را از آتش دوزخ آزاد می نماید. چون آخرین شب فرا رسد خداوند به مقداری که از اول ماه تا آخر ماه آزاد نموده بود به همان مقدار بندگان را باز آزاد می نماید. پس بیایید برای دریافت رضای خداوند کوشش نماییم، زیرا که او توبه بندگانش را می پذیرد. در فضیلت ماه مبارک رمضان از حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم روایت شده است: هر وقتی که ماه رمضان می درآید درهای جنت گشاده و درهای دوزخ بسته می گردد و شیطانها همگی بسته می شوند. دروازه های رحمت باز می گردد و هیچ یک از آن پوشیده نمی شود و شیطانها به زنجیر کشیده می شوند. همه این فضل و رحمت خداوند به خاطر آن است که شیطانها در این ماه مبارک برای از راه راست دور نمودن امت محمد صلی الله علیه و سلم امکانیت نداشته باشند. در هر روز از روزهای ماه مبارک رمضان ندا کننده ندا می کند: ای جوینده خیر بشتاب و استقبال کن، از جوینده شر کوتاه دست شو. و در هر شب از شبهای این ماه خداوند متعال بندگانش را از آتش دوزخ نجات می دهد. پس برای مسلمان لازم است
که توبه نموده توسط کارهای نیکی که خداوند اجرای آن را از بندهش دوست می دارد روی به درگاه خدای بی نیاز بیارد و به سبب توبه بندگان خدا گناهانش را بخشیده از آتش دوزخ نجات می دهد. از این رو بندگان در این ماه مبارک باید به خداوند نزدیکی جویند و رضای او را دریابند. ماهی رمضان آمد از سوی بهشت، آمد به مشام مومنان بوی بهشت. هر کس که در این ماه دلازاری کرد نیروی بهشت بیند و نیبوی بهشت. ماه شریف رمضان مبارک. بر ما لازم است که در ماه مبارک توبه نموده از خطاها و کوتاهی هایی که صادر نموده ایم پشیمان گردیم. همچنین بر مسلمانان لازم است که با پروردگارشان عهد نمایند که تا آخر حیاتشان به عملهای نیک ادامه می دهند تا به این وسیله خداوند عملها و طاعت و عبادت آنها را بپذیرد و گناهانشان را بیامرزد. بشک او رحیم و کریم است. هر مسلمان باید در این ماه مبارک بیشتر به کارهای خیر مشغول باشد و توبه نماید تا خداوند از عذابی که نتیجه گناههای بنده هستند آزادش نماید. خداوند متعال مسلمانان را به شتافتن به سوی کارهای خیر در ماه شریف رمضان امر نموده فرموده است: بر یکدیگر پیشه گیرید برای آمرزش پروردگار خویش و رسیدن به آن بهشت که پهنایش به قدر همه آسمان ها و زمین است و برای پرهیزگاران مهیا شده است. آن کسان که در توانگری و تنگدستی انفاق می کنند و خشم خویش فرو می برند و از خطای مردم در می گذرند. خدا نکوکاران را دوست دارد و آن کسان که چون کاری زشت کنند یا به خود ستم می کنند خدا را یاد می کنند و برای گناه های خویش آمرزش می خواهند. و کیست جز خدا که گناهان را بیامرزد؟ و چون به زشتی گناه آگاهند در آنچه می کردند پای نفشورند. پس بر هر مسلمان لازم است که وقتهای پرفیض و پربرکت این ماه را غنیمت شمارد، زیرا این ماه مبارک جانشین ندارد که چنین فضیلت ها را داشته باشد. سوره دخان یعنی دود در مکه نازل شده است و از 59 آیت عبارت است. ترجمه معنا: از استفاده کتاب قرآن کریم و ترجمه معنای آن در روش تفسیری میسر به زبان تاجیکی. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. حمیم. ها میم. ذکر حرفهای مقطعه در اولی سوره بقره گذشت. والکتاب المبین إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. الله سوگند یاد می کند، سوگند به این کتاب روشنگر، هم در لفظ و هم در معنا. هر آینه ما قرآن را در ماه رمضان در شب مبارک که شب قدر است نازل کردیم. هر آینه ما بیم دهنده بودیم
مردمان را از چیزهایی که آنها را فایده و ضرر میرساند. فيها يفرق كل أمر حكيم. در شب قدر هر فرمان موافق حکمت صادر می شود و هر چیزی که در یک سال بعد روی می دهد، از زندگی، مرگ، توانگری، فقر، خیر و شر و غیره، همه را می نویسد. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. این فرمان از جانب ما بود و هر آینه ما پیامبران را فرستاده بودیم که مردم را از دستورات الله خبر دهند. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. فرستادن پیامبران رحمت است از جانب پروردگارت و البته پروردگار تو ای رسول شنوا و داناست که همه صداها را می شنود و همه امور ظاهری و باطنی را می داند. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. پروردگار آسمان ها و زمین و هرچی میان آنهاست اگر اهل یقین هستید. لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين. بدانید که نیست معبود برحق بجز او، کسی سزاوار عبادت نیست، زنده می کند و می میراند. پروردگاری شما و پروردگاری پدران پیشین شماست. پس معبودی برحق را عبادت کنید که او تنها می تواند ضرر یا فایده برساند، نه معبودان باطل شما. بل هم فی شک یلعبون. بلکه آن مشرک ها از حقیقت قرآن در شکند و بازی می کنند و به آن باور ندارند. فارتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین. ای رسول، چشم انتظار روز باش که آسمان دودی آشکار را پدیدار می کند. یغشی الناس هذا عذاب علیم. و آن دود همه مردم را در خود فرو باشد و برای مشرکان گفته شود این عذابی دردآور است. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. بعد از آن میگویند ای پروردگار ما، این عذاب را از ما دور گردان که هر آینه ما ایمان آوردگانیم. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. از کجا پند میپذیرند بعد از آن که عذاب بر آنها فرود آمد، حال آن که چون پیامبر روشنگر بود بر آنها فرستاده شده بود. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. از محمد صلی الله علیه و سلم روی گردان شدند و گفتند او دیوانه است تعلیم یافته. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. هر آینه ما عذاب را اندکی بر می داریم و به زودی که شما البته باز به کفر و شرک خود
برمیگردد. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. روز همه آن کافرها را در قیامت به گرفتاری بزرگ سخت فرا گیریم که هر آینه ما از آن کافران انتقام گیرنده ایم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول کریم. و هر آینه پیش از آن مشرک ها قوم فرعون را آزمودیم و پیامبر بزرگوار موسی علیه السلام نزدشان آمد ولی او را دروغ برآوردند و هلاک گشتند. پس این چنین انتقام میگیریم از دشمنان تو ای رسول اگر ایمان نآورند. ان ادوا الی عباد الله انی لکم رسول امین. موسی برایشان گفت که بندگان الله را به من بسپارید تا الله یگانه را عبادت کنند که هر آینه من بر رسالت پروردگارم پیامبر امینم. و الا تعلوا علی الله انی آتیکم بسلطان مبین. و نیز بر الله برتری مجاید که هر آینه من با حجت روشن نزد شما آمده ام. و اینی عذت بربی و ربکم ان ترجمون. هر آینه من به پروردگار خود و پروردگار شما پناه میبرم از آن که مرا سنگ باران کنید. و این لم تؤمنوا لی فاعتزلون. و اگر به پیامبری من ایمان نمی آورید از من کنارگیری کنید و مرا آزار و اذیت ندهید. فدعا ربه ان هؤلاء قوم مجرمون. چون فرعون و قومش به او ایمان نآوردند پس موسی پروردگارش را به دعا خواند که این مشرک ها مردمی گناهکارند. فأسر بعبادی لیلا انکم متبعون. الله به موسی امر نمود که بندگان مرا هنگام شب روانه کن. هر آینه شما از طرف فرعون و لشکرش دنبال گیری کرده می شود. واترک البحر رهوا انهم جند مغرقون. بحر را که آرام است پشت سر گذار، یعنی بحر را بر همان شکلی که بعد از گذشتنت از آن قرار دارد واگذار تا فرعون و قومش